خیلی ممنون آقای غفوری از برنامه خیلی خوبی که شما از 6 صبح ما اینجا اداره کردین و بسیار عالی بود. من تو تظاهرات بودم چندین ساعت، ولی هر فرصتی که پیدا می کردم می آمدم برنامه رو از یوتیوب می دیدم. دستون درد نکنه، نه تنها به خاطر کار امروزتون بلکه به خاطر تمام تلاش ها و سعی ها و فداکاری هایی که در راه نه به اعدام انجام دادید. موفق و پیروز باشین. نیم ساعت شما میتونین برین یه سیگاری بکشین، یه قهوه‌ای بخورین و میاین دیگه. خیلی ممنون، لطف کردین. خب فکر کنم برای اروپا و سایر جاها الان دیگه 12 شب. توی آمریکا تقریبا 6 بعد از ظهره، یعنی تقریبا یه 7 8 ساعت دیگه تا خواب ما مونده. اه، نیم ساعت بعدی رو در کنار شما خواهیم بود. ما مهمان ارزنده ای رو داریم، آقای هجار علیپور، که خودشون از فعالین هستن، برادرش هست دادن. و فکر میکنم وقتی که ما راجع به اعدام در ایران صحبت میکنیم، نه تنها ایران نسبت به جمعیتش مدال طلا در مورد تعداد اعدامی ها رو داره، در مورد انواع اعدام هم مدال طلا میگیره. یعنی اعدام فقط اون چوبه دار و تناب به گردن نیست. ما خاطرمون هست که رژیم جمهوری اسلامی دست به اعدام خیابانی میزد. دهه 60، 30 خرداد 60، دختران و پسران جوان رو کنار خیابون به تیرباران میبستن و حتی اسمشون هم نمیدونستن. اسامیشون رو در روزنامه چاپ میکردن که پدر و مادر رو بیاین بچه هاتون رو ببرین. اعدام هایی که انجام میدن، اعدام صحرایی رو هممون یادمون هست که چگونه اه، هموطنان کرد ما رو با دست باند پیچی شده و روی برانکارد اینها اعدام کردن در فرودگاه. اعدام های دیگه که صورت میدن واقعا از لحاظ تنوع اصلا نمیشه روش انگوش گذاشت. کولبران ما، سوختبران ما، کسانی که جانشون رو به خاطر معیشت از دست میدن. و رژیم جمهوری اسلامی با این تعدد اعدام هایی که داره، انواعی که در چنته خودش داره، فقط و فقط دست به سرکوب و ارعاب و این هست که مردم رو به عقب بکشونه. من از هجار عزیز میخوام که در مورد تجربه خودشون، تجربه برادرشون و فعالیتاشون برای ما صحبت کنن. بفرمایید هجار. با عرض سلام و درودهای بی پایان خدمت شما آقای امید اخوی عزیز، همه دستاندرکاران و همه کنندگان این کارزار، این تور اینترنتی در واقع که علیه اعدام هاست در ایران در واقع و در حمایت از شنبه های اعتراضی که 37مین هفته خودش رو پشت سر گذاشت در داخل زندان های ایران، زندان های از شهرهای مختلف و موضوعی از شکوه و ابهت در ارتباط با مبارزات سراسری که از داخل زندان ها در حال حاضر شکل گرفته با اعتصابات خودشون و نمایش علیه اعدام برای برسیدن تنابهای داد. من خسته نباشید میگم به همه عزیزانی که تا این ساعت قبل از ما عضو سخنرانان بودن، شرکت کنندگان بودن و همه کسانی که از دور و نزدیک شاهد این برنامه زنده هستن و میبینن و میشنون بحث ها رو. امیدوارم که این ادامه این بحث ها و این کارزار مشترک عکس العمل جدی رو به دنبال داشته باشه برای خیز بیشتر علیه برسیدن حکومت اعدامی در ایران و در نهایت سرنگونی جمهوری اسلامی برای رسیدن به آزادی و برابری و یک دنیای بهتری که شایسته همه ماها، همه مردم ایران و مردم منطقه هم هست اگه شر این رژیم کم شد. من همانطور که شما عرض کردید، من هجار علیپور هستم، برادر زندانی سیاسی سابق هوشمند علیپور. در واقع میخوام از اینجا شروع کنم که برادرم قبلا محکوم به اعدام بود، در سالهای سال 5-6 سال در زندان بود
و با همین کارزار علیه اعدام اومدیم جلو. اون دوره مبارزه چشمگیری رو برای نجات جان 2 انسان که برادرم و یکی دیگه همراهشون بود با موفقیت تونستیم پشت سر بذاریم. پایه های حکومت اعدام رو تونستیم یه بار به زانو در بیاریم. در واقع اون تناب‌های دار رو بالاخره رژیم حکومت اسلامی نتونست برگردن برادرم بندازد که اسمش هوشمند علیپور بود آن دوره، که ما تلاش های زیادی رو کردیم برای نجات جانشون و همچنین در کنار اون برای نجات زندانیان سیاسی دیگه. کلا در طول سالیان سال همراه و همگام با مبارزات داخل ایران بودیم، در حمایت از مبارزات از کارگران، معلمان، بازنشستگان علیه اعدام، مخصوصا این قتل حمد دولتی، قتلی که این رژیم با همانطور که دوستان زیادی از اول برنامه امروز صحبت کردن با همون تناب‌های دار به قدرت رسید تا امروز هم با همون ابزار ارهاب و سرکوب و کشتار تونسته در حاکمیت ننگینش باقی بمونه و جانهای زیادی رو، عزیزان زیادی رو از خانواده‌هاشون گرفت. و این در مورد اون و من به عنوان کسی که دقیقاً الان وارد 3مین سال از یک جنایت گذشته که میگذره، اون هم قتل حمد حکومتی دیگری، این بار نه با تنابدار، که در 22 مهر ماه سال 1400 بعد از موفقیت کمپین برادر دیگرم جیان هوشمند علیپور، قاتلان حکومت اسلامی برادرم جیان علیپور را که در مرز کردستان در شهر سردشت در حین کولبری در تردد بود، از فاصله نزدیک قلبش را با گلوله شکافتن و به زندگیش پایان دادن. جیان، خب خیلی ها شاید الان که این برنامه رو میبینن کلمه از همون شعار جیان آزادی ازان زندگی آزادی است به معنی زندگی بود. اون جنایتکاران زندگی رو از ما، از خانوادهش و از تا فرزندانش که الان دیگه پدر ندارن گرفت و اون در واقع یک قتل حمد حکومتی بود، چون یه انتقامی از خانواده سیاسی بود، خانواده‌ای که تاریخی داره و من نمیخوام اینجا وارد این جزئیات بشم و به هر شکل در اون منطقه خودمون در اونجا و بسیار زادگاه ما در واقع آخرین سنگر مبارزه بود قبل از اینکه کلیه احزاب از کردستان از همه طیفات چپ و راست حکی اون منطقه الان که معروف هست در واقع در سردشت آخرین سنگر مبارزه علیه دیکتاتوری حکومت استبدادی اسلامی بود قبل از اینکه به اقلیم کردستان و اروپا و غیره برن. و این روستایی منطقه کلا همیشه زیر ضرب حکومت اسلامی بود. ده ها و صدها کولبر تو این مناطق به بهانه های واهی به خاطر هیچ مورد تعرض واقع شدن، سرکوب شدن، کشته شدن. الان صدها کولبر رو من میشناسم در همون منطقه، اگر نریم به شهرهای دیگر کردستان تو همون منطقه الان سردشت روستاهایش و دوربرش نقص حوض شدن، معلول شدن، بی سرپرست شدن، به جرم لقمه نون. نانآوران زیادی رو این رژیم اعدام کرده، اعدام صحرایی با گلوله نه با تنابدار و اونم دیگه هیچ فرقی نداره. این رژیمی رو که ما شاهدش هستیم، شاهد یک تاریخ از جنایت و کشتار و در واقع نقض آشکار حقوق بشر، کشتار و در واقع نسل کشی آشکار حکومتی هستیم علیه کلیه مردم ایران. مناطق محروم مثل بلوچستان که از محروم ترین منطقه ایران مردمش از بی حقوق ترین هستن، کردستان به همین شکل و فرقی نداره. بارها گفته ایم و زیاد وارد این بحث نمیشیم، چون در صورت از قلب تهرانش که نگاه کنید تو خیابونهاش میبینید سه وضعیتی فلاکت و اثر پول اون زمین میبره، بیکاری، گرسنگی، کارتون خوابی، همه اینها هر صورت پشت زمینه جمهوری اسلامیه. سیاست هایش یعنی حکومت مافیایی که در اوج قدرت هستش و همه چیز، همه امکانات، ثروت در واقع همه چیز اون جامعه رو قبضه کرده با ابزار سرکوب و کشتار و علیه مناطق حاشیه محروم مثل بلوچستان و سیستان. هم به صورت سیاست‌های همیشگیش این بوده، تبعیضات آشکار، دامن زدن به سیاست‌های قومی و به صورت به جون انداختن مردم منتسب به اقوام کرد و ترک و فارس و همه و این بخشی از سیاستاش بوده. بخش دیگه اتهامات همیشگیش مثل خب میدونیم انگ تجزیه طلبی و
اینها و منافق و وطن فروش و اینا بخشی از بوده حتی ابزار سرکوبش. و کولبرانی هستن، یه نمونهش هم ادریس علی هست از همون شهر سردشت، دوروبر سردشت. یه کولبر محکوم به جاسوسی شده برای اسرائیل. یه کولبران رو میارن این رژیم. مثلا همین امروز و دیروز یکی از مسئولین بلندپایه حکومتی که از دستور دهندگان یعنی چراغ سبزی داده به مزدورانشون در مرزها که شلیک کنن، هر کسی از مرزها تردد کرد شلیک کنن، بکشن. و قبلا ها اینطور نبود. الان اگه روستاها رو خیلی ها نمیدونن اونجا چه خبره، که یکم دقیق بشیم تو این مسئله. به ازای هر روستا در حال حاضر مثلا بین 10 تا 20 پاسگاه مرزی اونجا دایر شده. مرزی به عنوان مرز منبع درآمد وجود نداره. قاچاقی تنها مثلا اسمشو گذاشتن قاچاقی. حالا کسی که داره تلاش میکنه یه لقمه نون رو بیاره سر سفره خانواده‌اش، بهش میگن قاچاقی. حالا اون قاچاقی چطوری بایستی باش برخورد بشه؟ میان به هر صورت اونجا میانگذاری شده مناطق صعب العبور کوهستانی و همه این داستان‌های این تراژدی ها رو که دیدیم و بارها تو سوشیال میدیا، فضای مجازی و تو هر پلتفرمی که دیدیم شاهد اون تراژدی ها بودیم. اگه از روی اون مثلا مینها عبور کنن اینا، بالاخره قلبشون، سینهشون، مغزشون هدف گلوله اون مزدورانی قرار میگیره که اونجا مستقر شدن برای آدم کشی، برای جنایت. خب در هر صورت 22 مهر بود و اون روز سیاه و تاریک و فراموش نشدنی قتل برادر عزیزمون جهانی علی پور بود. و از اون دوره ما سعی کردیم پرسمی از مبارزه رو، یا مسیری از مبارزه و همزمان دادخواهی برای کولبران، برای همه قربانیان حکومتی، همه کولبران و در واقع سوخبران هم که اونایی که مرگ شدن، یه زندگی، یه بردگی که متحمل شدن رو صدایشون رو انعکاس بدیم. تلاش با برای انعکاس دادن صدایشون و صحبت‌هاشون و اهمیت مبارزه، اهمیت و معطوف کردن افکار عموم. سازمان‌های حقوق بشری در واقع خب بالاخره اونها رسانه‌ای ندارن، دسترسی به جایی ندارن و بعضا میترسن. کلا در سکوت مطلق، در سکوت کامل هر روز ما شاهد حوض وحشیگری و جنایت هستیم علیه کولبرانی که به خاطر لقمه نون به هر صورت روزانه دارن کشتار میشن. و برای متوقف کردن و پایان دادنش به هر صورت نیاز هست که مثل این کارزار جهانی که مثلا برای نبه اعدام در سطح هموم و گسترده افکار دنیا رو الان متوجه کرده، در زندان‌های اعتصاباتی علیه اعدام دایر شده و این حرکت بسیار مهم و فوریت و ضرورت مبارزه مردم امروز مخصوصا بعد از انقلاب به زندگی آزادی است. و شاهد این هستیم در هر روز دارن طیفی از زندانیان سیاسی، زندانیان که محکوم به اعدام بودن در طول این مدت، در پشت میله های زندان در صف این هستن که نوبتی در سپید دمها تنابهای در رو با گردنشون ببندن، آویزون کنن. همین الان که ما اینجا داریم در مورد یک جنایت، یک تراژدی، یک نسل کشی در شهرهای مختلف ایران صحبت میکنیم. معلوم نیست فردا اسم کدوم یک از انسانهای حالا به هر جرمی که تازه مرتکب شده باشه یا نه، خب ما مخالف اعدام هستیم در هر شکلش که بایستی برسیده بشه. معلوم نیست فردا اسم و قرعه به اسم کی هست. و اهمیت و جایگاه این مبارزه امروز، این کارزاری که اینجا هستش، پایان دادن نه تنها برای برسیدن تنابهای دار حکومتی است، برای هر نوع جنایت و متوقف کردن کشتار و شلیک کردن به سینه کولبران و همون سوخبرانی هست، به پایان دادن به همه جنایت جمهوری اسلامی. در واقع این یک مبارزه و یک فشاری خواهد بود که افکار دنیا رو، مخصوصا اگه این مسئله حالا مسئله اعدام ها بالاخره خوشبختانه در حال حاضر گستردگی و ابعاد خودش رو در کل دنیا به خود گرفته. الان مردم دنیا میبینن که این رژیم اعدامی است، با حکومت اعدامی طرف هستن و بایستی اهرم‌های فشار رو بیشتر و بیشتر کرد برای مقابله بیشتر، برای فشار بیشتر، برای اینکه انسجام و همبستگی و اتحاد بین همه مردم و همه اقشار جامعه برای تعرض نهایی بر علیه جمهوری اسلامی رو بیشتر و گسترده تر کنیم. من در هر صورت این بخشی از کار ما بوده تا امروز اومدیم جلو
و با خانواده های کولبران دادخواه، خانواده که قربانی هستن به هر شکلی در این کارزار، در این مسیر. خب ما هم بخشی از این کار هستیم، بخشی از این مبارزه هستیم و داریم کار میکنیم، تلاش میکنیم که انعکاس دهنده صدای بی‌حقوقی و صدای همه این قربانیان حکومتی باشیم. من با اجازهتون در واقع من میخوام از همینجا هم به همین مناسبت که روز 22 مهر در واقع روز کولبر اعلام شد و واقع دو سه سال روز بیشتر نمونده به سومین سالگرد قتل حمد حکومتی برادرم جهانی علیپور، اطلاعیه خودمون به عنوان خانواده علیپور رو هم اینجا به سامان نظر عزیزان و همه کسانی که میشنون و میبینن برسونم. اطلاعیه به این شکل است: 22 مهر روز کیفرخواست کولبران و خانواده های دادخواه کولبران. 22 مهر 1400 روز ترور و قتل حکومتی جهانی علیپور در منطقه مرزی گاکه واقع در منطقه آلان سردشت است. جهانی علیپور در عین کولبری توسط مزدوران حکومتی و با شلیک مستقیم پاسداری با اسم سید باقر موسوی که معاونت فرماندهی هنگ مرزی روستای بتوش واقع در آلان سردشت را بر عهده داشت و قتل جهان جنایت آشکاری بود که با هدف و نقشه قبلی و تهدیدات مکرر از سوی قاتل یعنی سید باقر موسوی از روستای محل سکونت جهان و در حضور اهالی روستای مزناباد علنا گفته بود اگر جهان میخواهد بچه هایش یتیم نشوند این روستا را هر چه زودتر باید ترک کند. بستگان جهان و فرزندانش دادخواه قتل حکومتی وی هستند. قاتلان جهان موسوی و مزدوران همراهش در آن روز شوم و سیاه هنوز بعد از 3 سال از ترور جهان نه محاکمه شدند نه مجازات و بلکه ترفیع درجه شده و به شهرهای دیگر انتقال یافتند. دادخواهی خانواده کولبران با قتل جهان، جنبش دادخواهی کولبران از طرف خانواده جهانی علیپور و دیگر خانواده های کولبران قربانی شکل گرفت. دادخواهی به منظور محاکمه قاتلان کولبران و جلب افکار عموم، سازمانها و نهادهای حقوق بشری و احزاب سیاسی در سطح سراسری و در خارج کشور وظیفه هر یک از ماست که به حمایت از آنان برخیزیم. جنبش دادخواهی کولبران بیش از 3 سال است با انتشار بیانیه‌های اعتراضی توسط کولبران با اهداف حمایت از کولبران و خانواده‌های کولبران جانباخته و افشاگری‌های پیگیرانه از جنایت‌های جمهوری اسلامی علیه کولبران یعنی کارگران بیکار اعلام موجودیت کرده است. کولبران به مناسبت این روز خواستهای خود را بار دیگر اعلام می کنند. کارگران، معلمان، تشکل‌های زنان، پرستاران، دانشجویان و فعالین اجتماعی همگی شما را به حمایت از خواستهای خودمان فرا می‌خوانیم. کولبری شغل نیست، یک بردگی در خدمت سرمایه‌داران و باندهای رانتخوار حکومتی است. پایان دادن به کولبری مستلزم بالا رفتن موقعیت‌های شغلی در کردستان است. مطالبه بیمه بیکاری با تأمین هزینه‌های زندگی استاندارد، تحصیل رایگان برای فرزندان ما، رایگان بودن هزینه‌های پزشکی و دارویی، پرداخت خسارت به خانواده‌های کولبران که توسط نیروهای حکومت سرکوبگر اسلامی جان باخته‌اند و یا معلول شده‌اند و توقف فوری تیراندازی به سوی کولبران توسط نیروهای سرکوبگر حکومتی خواست فوری ما کولبران و اکثریت مردم کردستان است. مردم مبارز کردستان، روز 22 مهر روز کولبر با ما برای گرامی داشت این روز از خواستهای کولبران حمایت کنیم. با تشکر از شما و این وقتی که در اختیار من قرار دادید، به امید پایان دادن به حکومت اعدامی و لغو فوری احکام اعدام در ایران و آزادی کلیه زندانیان سیاسی و عقیدتی در زندانهای جمهوری اسلامی. خیلی ممنون. خیلی ممنون از صحبتاتون هجا جان. من فقط یه سوال دارم، فکر کنم بابک جانم یه سوال دارن. سوال من این هستش که در رابطه با
جنایاتی که جمهوری اسلامی مشخصاً در مورد کولبران انجام داده، آیا آماری، ارقامی، اسنادی، تاریخچه‌ای وجود داره که این رو ما بتونیم مثلا تو آمریکا، تو خارج کشور این رو برای نیروهای مترقی، حالا البته خب کشورهای دیگه میدونن دولتاشون اینا چه جنایتی میکنن، شاید زودتر از خود اینا بدونن، ولی نیروهای آزادیخواهی در سراسر دنیا هستن که واقعا با شنیدن این واقعه ها خیلی احساس همدردی میکنه و حس انسان دوستیشون وادارشون میکنه که قدم بردارن و بتونن توی این کارزار با شما همراه باشن. اگر وسیله‌ای هست، نکته‌ای هست، طریقی هست، این رو حتما یک جوری به دست ما برسونین و امیدوارم که باشه. بله، خیلی ممنون از توضیحتون و این امر همه ماست و محزل و پدیده کولبری و سوخبری مسئله همه انسان های باشره و با وجدان و با قلب های انسانی است که این رو معطوف کنیم به این مسئله. کمتر از اعدام ها، یعنی کولبر کشته، بیشتر از اعدام ها در واقع کولبر کشته شده، ترور شده و در واقع در یک شکل هستند، در یک شهر واسه اونهایی که اعدام شدن با تنابدار و اونهایی که اعدام شدن با گلوله مستقیم و یا مزروع و معلول شدن بسیار زیاده. من فقط یه سریع آماری میدم و اینو میتونیم بعدا صحبت کنیم و حتما به اطلاع شما میرسانم و میتونیم بیشتر در این ارتباط صحبت کنیم. و در صورت در کردستان سایت های حقوق بشری و احزاب و نهادهای دیگه فعال هستند در ارتباط با کولبران، در ارتباط با اعدام ها، در ارتباط با کلیه اشکال جنایت، ستم و تبعیض و هر کدوم آمارهای خودشون دارن. با استناد به آمارهایی که مثلا در طول 12 سال گذشته، مثلا از بین سال 390 تا همین سال گذشته وجود داره، در واقع نزدیک به 2500 کولبر، فقط کولبر کشته و مجروح شده در بین این 10 سال، مثلا 1390 تا سال گذشته. و از این میان مثلا اگه اینطوری بگم نزدیک به 700 کولبر فقط مستقیما کشته شدن و در بین این کولبران کشته شده و حتی در بین این کولبرانی که از روی نیاز، از روی اجبار و از روی گرسنگی مجبور به تحمل کردن چنین راه مشقت باری هستند، بسیاریشون زنان بودن، کودکان زیر 16 سال و در میانشون افرادی بودن با تحصیلات آکادمیک خیلی بالا که بارها دیدین حتما شما خیلی از رفقا و بینندگانی که این برنامه رو میبینن. معزل و پدیده کولبری یه جنایت علیه بشریت است و امیدوارم مثل اعدام ها کار زیادی کرد و بالاخره این کار یک نفر یا گروه نیست، کار همگی هست، همه ما با هم، همگی، هر کدوم که دغدغه‌شون و مسئلهشون جان انسان هست، از رنگ و نژاد و اینا، این مسئله نیست، مسئله انسان و انسانیت است، مسئله به سر جان انسانات که روزانه در حاکمیت جمهوری اسلامی به خاطر فقر و گرسنگی محکوم به مرگ هم هستند، به خاطر لقمه نان. نگاه کنید چه وحشتناک اونجا، چه تراژدی های در حال اتفاق افتاده است که خیلی جهان نمیدونه اصلا کولبر و اینا یعنی مثلا من قبلا اینو گفتم. و این انسان های شریف و زحمتکش متحمل چنین رنج و درد و زندگی پر از فلاکت و مشاقت باری هستند و آمارهای زیادی وجود داره. امیدوارم که اینو به عنوان بروشور، مدرک و اسناد خیلی حساس و اساسی طبقه بندی کرد، دسته بندی کرد این سالها و میشه این کارها رو کرد، میشه یک گروه تماس، یک گروه کاری به وجود آورد، همگی کار مشترکی روی انجام داد و این رو برد مستقیما رو بحث و رو به پارلمان اروپا، سازمان حقوق بشر و کمیسیون حقوق بشر اروپا و غیره. خیلی ممنون. قربان شما. من یه سوال دیگه هم دارم ولی بابک جان بفرمایید. آره ممنون، خیلی ممنون. من با خود هجار تقریبا برای کارزار نجات برادرش هوشمند اینجا در سرمایه زیر 30 درجه یا گرمای بالای 30 درجه خیلی تلاش کردیم در برف و بوران و گرما و خوشبختانه هوشمند آزاد شد. یعنی ما این طرف داریم از درد و رنج میگیم، شاید یکم بیشتر از چگونگی آزادی هوشمندم میگفت و همچنین ما
کولبران و سوختبران درد مشترکی دارن که سوختبران بیشتر در بلوچستان هستن و کولبران در کردستان و باید ما مشخصا به سوختبران هم اشاراتی بکنیم و امیدواریم که یه سخنرانی هم در این ارتباط پیدا میکردیم. اگر در این ارتباط میدونم همکاری هایی بوده، اگر نکاتی در این مورد هم هست اجازه بگم ممنون میشم. بله در واقع خب از مناطق سیستان و بلوچستان هر روز شاهد هستیم که اونجا اصلا وضعیت وحشتناکه، وضعیت مرگ و زندگی هر ثانیه هر لحظه در حال اتفاق افتادن جنایت هایی هستش که مستقیما به افرادی شلیک میشه که حامل دبه سوخت هستن و در زمان منفجر میشن و میبینیم که میسوزن ماشین هاشون خودشون و این جنایت آشکاری هستش. یعنی مردم سیستان و بلوچستان سوختبران از محروم ترین قشر جامعه ایران هستند. یعنی اینطوری اگه بگیم از معلوم ترین طبقه کارگر در ایران هستند. چه اصلا در شأن هیچ انسانی نیست سوختبر. یعنی چی؟ تو هیچ جای دنیا هیچ همچین چیزی وجود نداره. کولبری اصلا اهانت به بشره. اصلا مسئله ما اصلا اینه که اصلا باعثی برداشته بشه، ولی در حاکمیت جمهوری اسلامی وقتی که هیچ مناسبات شغلی، تامین بیمه بیکاری، امکانات و فرصت‌های شغلی یا هیچ چیزی وجود نداره و بعضا از روی اجبار و از روی بالاخره فقر و گرسنگی و همه اون محصولات. الان ما مثلا خارج کشور هستیم، نگاه کن همین الان من اسم نمیبرم، با یه خانواده در دوران انقلاب زندگی آزادی رو بودم، بچه‌هاش 17 روز فقط نون و آب خشک خوردن، نون و آب خشک. مسیر کولبری رو هم وجود نداشت که برن کولبری کنن تو سرما. یادمون نرفته سمبل کولبران و سوبران، سمبل که در واقع اون روز اون شب سیاه که مثلا یلدا بود، دو تا برادر آزاد و فرهاد خسروی رو هیچ وقت از یاد و اذهانمون پاک نمیشه. تا صبح بیدار بودیم، خیلی همون میدونم که فرهاد با اون دسته کوچیکش سنگ زده بود به کوهستان، دستاش خونی بود عکسا که زون برادرشون نزد بره، پسر نوجوان 14 ساله. اون دو برادر در اون سرماتون تنهایی قربانی به خاطر یه لقمه نون قربانی شدن. سیاست های تبعیض آمیز فقر بیکار، بزن که اونها در دانشگاه و کالج اینا درس و تحصیل میکردن، درس میخوندن، به خاطر یه لقمه نون تو کوهستان گیر افتاده بودن و زونشون رو اونجا دادن، دست در دست برادرش با هم دیگه زون دادن. در مورد سوبران یه سال گذشته، فقط سال گذشته اون آماری که از کمپین فعالین بلوچ و دوستان و رفقایی که بعضا باهاشون در ارتباط بودیم اعلام کردن، فقط سال گذشته نزدیک به 180 سوختبر کشته شده. آمار زخمی‌ها معلوم نیست. اون فقط این آماری هم هست که بیرون اومده، ولی بیشتر از اینا هست. مثلا خب ما نمیایم، کار ما اینجا نیست که بیایم آمار بگیریم و آمار کی کشته شد چرا کشته شد. مسئله ما مسئله نزاع دادن و اقدام عملی، کار عملی و میدانی و جدی و پیگیرتر برای پایان دادن به این معضل، به این پدیده، به این کشتار و جنایت حل این کولبران و سوبران است. آقای علیپور خیلی ممنون، واقعا صحبتاتون خیلی جالب، مطلع شدیم. یه بحث دامنه داره و امیدوارم که این بحثا ادامه پیدا بکنه و اقلن یه سری سوالاتی که در رابطه با این که آیا مخالف کولبری هستیم یا مخالف کشتن کولبرا هستیم، اینا رو بشه به صورت خیلی روشن باز کرد. آقای غفوری عزیز در اتاق هستن، فکر کنم که استراحت کافی کردیم 22 دقیقه و آماده ایم برای یک 12 ساعت دیگه. موفق باشین. من دیگه اداره این اتاق به این خوبی رو در اختیار شما میذارم. خیلی ممنونم از شما آقای اخوی گرامی، از مهمانشون آقای حجار علیپور و همینطور آقای بابکی یزدی. خیلی استفاده کردیم. من مدت جلو دوربین نبودم ولی میشنیدم بحث ها رو. خیلی ممنونم. برای کسانی که از الان به ما پیوستن احیانا در هر گوشه از دنیا که هستید، ما 12 ظهر به وقت اروپای مرکزی، ساعت 1:30 بعد از ظهر روز 8 اکتبر بود که این اتاق رو شروع کردیم، این پخش زنده لایو رو 24 ساعت بدون وقفه. در این 24 ساعت
بسیاری از کنشگران، یعنی من فکر می‌کنم گزارشش رو باید در وبسایت های ما بخوانید حتما بعدن که بدانید که این لیست بلند بالا شامل چه نهادهایی بوده، کسانی که زحمت کشیدن، داوطلبانه آمدن، وقت گذاشتن، مهمانهایی که داشتیم از حقوقدانان، کنشگران مدنی، کنشگران سیاسی، خانواده های آسیب دیدگان، همه اون کسانی که به نوعی حرف برای گفتن داشتن، کسانی که زیر معرض حکم اعدام هستن. و اینها خیلی جالب بود برای من. 24 ساعت دوستان عزیز ما باز کم میاریم، باز کم میاریم، هنوز هم حتما کمه و این خیلی مسئله مهمه. من یک بار اشاره کردم در طول صحبت‌های پیشینم به این موضوع که همین مدتی که ما داشتیم صحبت میکردیم، یعنی از زمانی که من لایو رو شروع کردم تا همکنون که در خدمت شما هستیم، ما در سازمان حقوق بشر ایران یک کانتوری، یک کانتر، یک شمارنده ای داریم که امیدوارم بتونید این رو ببینید در روی صفحه هاتون. ببینید ما این کنترل داریم، هر زمان که وارد سایت بشید این شروع میکنه برای شما میشماره، میگه از اول سال میلادی، هر سال میلادی که باشه تا اون لحظه‌ای که شما اینو می‌بینید چند نفر اعدام شدن، چند نفر زیر 18 سال بودن، چند نفر زن بودن. و از سال 2010 که ما شروع کردیم به گرفتن آمار چند نفر کشته شدن. غیر از این که این 8344 دست کم آمار حد اقلی است، غیر از اون این مسئله برای من تکان دهنده بود که زمانی که من شروع کردم این لایو رو این عدد 513 تا بود. من نشان دادم این عدد رو به دوستان، در لایو ثبت است. و همین مدتی که ما داشتیم صحبت میکردیم دست کم 2 نفر در زندانهای ایران اعدام شدن، به دار آویخته شدن. ما اینا عدد نیستن، 550 نفر هر کدومشون زندگی داشتن، هر کدوم خانواده دارن، هر کدوم جان عزیزی بودن، عزیزانی دارن که الان دیگه، یعنی در همین مدت چند ساعتی که ما صحبت میکنیم دیگه کنار ما نیستن. بنابراین واقعا 24 ساعت کم است. هر 24 ساعت که میگذرد، در ما حساب کرده بودیم در چند هفته گذشته به طور متوسط روزی 5 نفر اعدام شده، اما تا روزی 11 اعدام رو هم ثبت کردیم. و این اعدام نیست، این کشتار. عرفان ثابتی مهمان ما بود در ساعتهای گذشته و به مسئله اشاره کرد. آمار کل اعدام شدگان در رژیم آپارتاید آفریقای جنوبی 40 و چند سال رو برد و ما متوجه شدیم که فقط در تابستان 67 بیش از کل 46 سال رژیم نژاد پرست آپارتاید آفریقای جنوبی انسان در ایران اعدام شده، فقط در یک تابستان. و این فکر میکنم که به ما نشون میده ماهیت داستان رو، به ما نشون میده که داستان چیست. اما اعدام فقط آنی نیست که کسی را به دار میکشند یا به جوخه میسپارند و جانش را میگیرند. اعدام خودش که شکنجه است، هیچ گاهی وقتا به عنوان ابزار شکنجه هم استفاده میشه. من با خودم جواد عباسی توللی رو دارم اینجا، خوش آمد میگم بهش. جواد هم از همکاران قدیمی روزنامه‌نگار ماست که به هر حال تحقیق کرده روی این مسائل، در سازمان حقوق بشر هم پا به پای ما هست. در مورد اعدام‌های مصنوعی، چیزی که کمتر در موردش صحبت میشه، جواد تحقیق کرده. امیدوارم که میکروفون تو بتونی باز کنی جواد و در اختیار شماست. در مورد این موضوع هم برای ما بگو تا ادامه بدیم برنامه. خواهش میکنم. سلام میکنم به همه و به همه بینندگان. الان میکروفون من باز هست، صدا میاد کامل جان؟ بله بفرمایید. خواهش میکنم. ببینید من سعی میکنم خلاصه عرض کنم. به طور کلی جمهوری اسلامی از اعدام همیشه به عنوان نه فقط ابزاری حالا برای حذف مخالفان سیاسی، بلکه به عنوان یک پکیجی برای وحشت افکنی، شکنجه و به قولی ایجاد ارعاب توی جامعه استفاده کرده. نمونه اعدام مصنوعی که شما اشاره کردید، حالا با توجه به اون نمونه هایی که خودم به صورت مستقیم باشون در ارتباط بودم، یکی از نمونه ها سهند نور محمدزاده است که از زندانیان خیزش زن زندگی آزادی در ایران هست و هنوز هم زندانه، علیرغم اینکه حکم اعدامش شکسته شد و تمام اون
اتهاماتی که بهش زده بودن، اتهامات واهی، از بین رفت، یعنی تبرئه شد از اون اتهامات، اما همچنان در زندان. این طبق اعلام نزدیکانش، من متاسفانه هنوز موفق نشدم با خود ایشون صحبت کنم با توجه به شرایطی که دارن، حتی زمانی که اومدن مرخصی. اما نزدیکان، منابعی که از ایشون اطلاع داشتن، گفتن که بارها در دوران بازداشت ایشون تحت اعدام مصنوعی قرار گرفتن برای اخذ اعتراف اجباری علیه خودش. یا نمونه دیگری داریم که خیلی خبرساز شد در رسانه ها، نمونه سامان یاسین رو ما داریم، هنرمند زندانی که باز هم در خیزش زن زندگی آزادی بازداشت شده. اون هم خودش چند بار از زندان پیام داده که من رو اعدام مصنوعی کردن. ما میدونیم که این اعدام های مصنوعی که حالا روی سامان یاسین پیاده شده، اعمال شده، این اعدام ها چه تبعات روانی داشته، این شکنجه چه آسیبی به این هنرمند زندانی زده. نکته دیگری که هست، یک وجه دیگری از این تهدیدی که یعنی اعدام رو به مثابه تهدید استفاده کردن برای جمهوری اسلامی، در صف اعدام نگه داشتن زندانیان محکوم به اعدام هست. ما داریم که در همین اخیراً یک تحقیق در سازمان حقوق بشر ایران انجام شد. یکی از زندانیان 10 سال بود که تحت محکومیت به اعدام بود و منتظر روز مرگش بود. این شکنجه مضاعفیه که جمهوری اسلامی چه بر خود زندانیان و چه بر خانواده ها و بستگان و هر کسی که اون زندانی رو میشنوه اعمال میکنه، این وحشت افکنی رو توی جامعه اعمال میکنه که با توسل به حالا مجازات اعدام هر لحظه ممکنه جان یک زندانی رو بگیره و از این طریق نه تنها خود زندانی بلکه خانواده اون زندانی رو هم کنترل میکنه. اعدام به نظر من اعدام و حالا تمام اون پکیجی که جمهوری اسلامی از اعدام ساخته برای بقای خودش، یکی از اصلی ترین سنگرهای ایدئولوژیک حکومت، اگر درست بگم، میشه محسوبش کرد. این سنگر در صورتی که به دست مردم، به دست دموکراسی خواهان، به دست حالا پس از سرنگونی فتح بشه، جمهوری اسلامی یا حکومت بعدی دیگه ابزاری نخواهد داشت. منظور از فتح شدن این هست که اعدام برای همیشه در ایران لغو بشه در هر صورت، در مورد هر جرمی، و این باعث میشه که حتی حکومت بعدی هم نتونه دست به این کار بزنه. ما میدونیم که اگر اعدام رو بعضی از این حالا کسانی در بیرون از کشور اعدام رو در مورد بعضی از جرائم خیلی سعی میکنن که حتما اعمال بشه، 100% با اعدام مخالف نیستن یا نهایتا با اعدام های سیاسی مخالفن. اما باید گفت این همون راهیه که جمهوری اسلامی رفته. جمهوری اسلامی، من خیلی خلاصه عرض میکنم، در اول انقلاب مثلا رئیس ساواک رو اعدام کردن، چرا که افکار عمومی هم باهاش همراه بود. اول اعلام کردن که این جنایتکاره و افکار عمومی رو با خودشون همراه کردن. بعد با همون اتهامی که دقیقاً رئیس ساواک رو اعدام کرده بودن، تا امروز مردم معترضی که به سیاست‌های جمهوری اسلامی معترض هستند رو دارن اعدام میکنن. منظور این هست که اگر اولین قدم مخالفت نشه با اعدام، در مورد هر جرمی اعدام لغو نشه، این مسئله تا امروز هم میتونه پیش بیاد. این در طی 45 سال ما دیدیم که این از رئیس ساواک تا امروز، که حتی گروه‌هایی که سازمان‌های سیاسی که قربانی شدن، تا امروز چطور این مجازات رو تعمیم داد یک حکومت دیکتاتوری، یک حکومت استبدادی مثل جمهوری اسلامی، چطور این مجازات رو تعمیم داد به همه مخالفانش، به حتی خوشنامترین ها و اونهایی که افکار عمومی باهاشون بودن. یک مسئله دیگه هست، جمهوری اسلامی همیشه برای اعدام کردن انسان زدایی میکنه. یعنی ما نمونه های متفاوتی در جامعه داریم که حالا اسمای مختلفی هم هست. مثلا اگر میخواد مواد مخدری اعدام کنه، اسمشو میذاره سوداگر مرگ مثلا، یا نمونه های زیادی از این دست، و از این طریق سعی میکنه همچنان این افکار عمومی رو با خودش همراه کنه. اعدام های مصنوعی هم که توی زندان اعمال شده برای اخذ اعتراف اجباری، باز راهی بوده برای اینکه جمهوری اسلامی بتونه این مخالفان سیاسی خودش رو وادار به اعتراف اجباری کنه، بیاره پشت تلویزیون و به زعم خودش بتونه افکار عمومی رو راضی کنه که این فرد متهم هست، مجرم هست، و از این طریق بتونه اون سیاست خودش رو پیش ببره.
خیلی ممنونم. جواد لطفا با ما بمون، ممکنه که باز هم برگردیم به تو. الان میل دارم که گوش کنیم به صحبت‌های رجینا پاولوس، وکیل بین المللی کیفری در واقع. ما زبان رو ممکنه که برای مدتی تغییر بدیم. مهمانان داریم که از حوزه بین الملل میان. برای همین دوستانی که با ما هستن بمونن. بسیاری از ویدیوهای از پیش ضبط شده زیرنویس فارسی دارن، اما ممکنه که مصاحبه‌های لایو البته کوتاهن به انگلیسی باشند. اما اولی رو ببینیم که رجینا پاولوس، وکیل شناخته شده که بسیاری از شما ممکنه او رو در دادگاه آبان در نقش دادستان دیده باشید، چه میگوید به ما؟ Hello, my name is Regina Palos, and I'm an international criminal law attorney. I am speaking today to join the campaign No Death Penalty Tuesdays to call for the abolition of the death penalty in Iran. The World Justice Project defines the rule of law as a durable system of laws, institutions, norms, and community commitment that delivers four universal principles: accountability, just law, open government, and accessible and impartial justice. In many places around the world, there are many governments that pretend that they are committed to the rule of law and claim that there is accountability, just law, and impartial justice in their countries. However, we can see from the way people are treated, from the moment they are detained by police all the way until their sentencing, whether or not the rule of law is real. In the Islamic Republic of Iran, we have more than enough evidence to clearly see there is no rule of law. The evidence of this is overwhelming. Peaceful protesters are detained and arrested without any cause. People belonging to religious and ethnic minority communities, or those who have different political beliefs or because of their sexual orientation, are arrested, tortured, disappeared, raped, and if they show up to a courtroom, they face sham trials where they may then receive the death penalty, not because of a crime they have committed, but because of who they are. The death penalty is a complete violation of human dignity. Human dignity is a foundational value and a legal right that can be found in the Universal Declaration of Human Rights. Many constitutions around the world stress the importance of human dignity, including the Constitution of the Islamic Republic of Iran, where it says the dignity, life of the individual are inviolate. Yet, despite the Constitution, the Islamic Republic of Iran uses its kangaroo courts to violate its own constitution when it sentences people to death because the rule of law means nothing. It is important for the international community to understand that the death penalty in Iran is not a security measure that is utilized to protect its citizens from criminal offenders who pose a danger to society. The death penalty is a tool for annihilation for those who do not subscribe to the religious, moral, and political edicts of the regime. This tactic started in the 1980s and has continued until this day. The death penalty is intended to send a signal to the people of Iran that they must fall in line with the regime or face the ultimate punishment. The Islamic Republic of Iran takes advantage of international distractions to continue its murder spree at home. The international community must demand that trial observers be allowed into the country to report on trials and gather data on how prisoners are treated in and out of prisons and in the courtroom. Further, the international community must take its role under the responsibility to protect more seriously and consider pathways in holding the Islamic Republic of Iran accountable for the crimes that it is committing. Thank you. Yeah, I would like to invite now the Honorable Judge Delisa Ridgway from the United States. Thank you very much for your time, Your Honor. Could you please unmute your microphone? We don't hear you. Could you please unmute your microphone? I believe I am unmuted. Yes, now, yeah. Thank you. Thank you very much. The floor is yours. Thank you. I'm Judge Delisa Ridgway of the U.S. Court of International Trade, the only court in the United States
that handles only international cases. I'm a federal judge based in New York, now a senior judge, and I've been on the bench for 25 years. I now serve on the council of the ABA International Law section and am on the board of the Center for Human Rights, as well as the council of the ABA's Rule of Law initiative. Most relevant here today, though, perhaps, is the fact that I have extensive experience working with judges and lawyers in other countries on capacity building programs. For example, in the Middle East, North Africa region alone, I've worked in Iraq, Libya, Tunisia, Morocco, Jordan, Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman, Yemen, the United Arab Emirates, Egypt, Lebanon, and Turkey. And I've also worked in Pakistan and Afghanistan. I'm sorry, I'm having difficulty here. Please take your time, no problem. I want to thank our hosts very much for the opportunity to contribute to this global international 24-hour marathon videocast, which pays tribute to the courageous individuals in prisons across Iran who are protesting every week, united in the movement known as No to Execution Tuesdays. We've come together to mark the 2024 World Day Against the Death Penalty by casting a spotlight on the Islamic Republic of Iran. The clear, compelling, worldwide global trend is toward abolishing the death penalty. As of December 31st, 2023, 55 countries still had the death penalty, I'm sad to say, including the United States, while 144 countries have abolished it, either in law or in practice. Last year, in 2023, the countries with the highest number of executions were China, Iran, Saudi Arabia, and Somalia, in that order. China remains the world's leading executioner, but the true extent of its use of the death penalty is unknown because China claims that the information is a state secret. Iran has the ignominious distinction of being the world's #2 executioner. Iran is a glaring outlier in the international community. The figures are simply mind-numbing. The number of executions last year, 2023, was the highest recorded since 2015. That marked an increase of 48% from 2022 and 172% from 2021. IRI authorities have escalated the killing spree dramatically in 2024. The authorities have executed 249 people in the first half of the year alone. As of September of this year, that figure had risen to at least 402, with at least 100 of those executions carried out in a single month, August. A disproportionate number of those sentenced to death are religious and ethnic minorities. And those who have been executed over the past year or so include demonstrators who were convicted in the context of the ongoing Women Life Freedom uprising in Iran. The numbers alone shock the conscience and demonstrate that the IRI's use of death penalty constitutes nothing less than a policy of state-sponsored terror. Now, a few facts. An extraordinarily wide range of offenses are punishable by death in Iran, ranging from a number of sexual offenses, fornication, adultery, sodomy, lesbianism, incest, rape, to drinking, theft, drug trafficking, and murder. Offenses that are punishable by death also include certain other crimes, apostasy, and cursing the prophet, and waging war on people or God, and corruption on earth, offenses that may extend from armed robbery to political opposition or espionage. Even some economic offenses, for example, smuggling and corruption, are punishable by death in Iran.
Executions are frequently implemented publicly and in large numbers. Another issue is the use of the death penalty in cases where the individual in question was under the age of 18, a minor at the time of the alleged offense. Since 1990, Amnesty International has documented use of the death penalty in cases involving minors in 10 countries: China, the Democratic Republic of the Congo, Iran, Nigeria, Pakistan, Saudi Arabia, South Sudan, Sudan, the US, and Yemen. Of these 10 countries, though, Iran is exceptional. Listen to this. Iran has executed more than twice the number of minors as all of the other countries combined. There are also a number of cases well documented of the execution of the mentally ill. Won't go into those details. What do the trials look like? Well, criminal trials in Iran are sham affairs conducted behind closed doors before tribunals that lack the independence that's mandatory under judicial norms and standards. Fundamental standards of due process are ignored. Trials are at best summary, sometimes lasting mere minutes. Those charged are typically deprived of their right to counsel of their choice, and they're accorded little, if any, opportunity to present their defense. Often the sole evidence against them is a confession, but that was extracted by torture. The court's verdict, conviction, is largely preordained, and sentencing is draconian. That's why we are all here today. At present, international law does not absolutely prohibit the death penalty, although worldwide there is just an overwhelming trend toward abolition. Moreover, international law permits the death penalty only in certain very limited cases. The IRI's use of the death penalty reflects gross, blatant violations of international law. Offenses subject to the death penalty are perhaps the first issue. Iran has been a party to the International Covenant on Civil and Political Rights, the ICCPR, since 1975. Article 6 of the covenant enshrines the right to life and provides that, quote, in countries which have not abolished the death penalty, sentence of death may impose only for the most serious crimes. Under international law, most serious crimes is basically limited to intentional crimes leading to death. As I outlined earlier, however, in Iran, there are a very wide range of claims, even up to economic claims and economic crimes and the exercise of free speech and freedom of association that are punishable by death. The IRI is just in blatant violation of international law. Another issue is the execution of minors. International law also bars imposing the death penalty on individuals who were under the age of 18, minors at the time of the alleged crime. Specifically, Article 6 of the International Covenant on Civil and Political Rights, the ICCPR, stipulates that the sentence of death shall not be imposed for crimes committed by persons below 18 years of age. The IRI has also ratified the UN Convention on the Rights of the Child. That was in 1994. Article 1 of the convention defines a child as every human being below the age of 18 years. And Article 6 of the recognizes that every child has the inherent right to life. Article 37, in turn, expressly and explicitly prohibits the imposition of the death penalty for offenses committed by persons below 18 years of age. As I discussed earlier, however, Iran is the world's leading executioner of children.
The IRI's use of the death penalty violates not only international law with respect to fair trials, but also Iran's own domestic law. Iran's constitution enshrines various rights closely connected to the right to a fair trial, equal protection by the law in Article 20, Section A1, the right to recourse to the courts, Article 34, the right to counsel, Article 35, sentencing in accordance with the law, Article 36, the presumption of innocence, Article 37, and the prohibition of torture, Article 38. Similarly, Article 14 of the International Covenant on Civil and Political Rights sets forth a series of rights that the state must honor to afford the accused process of law and a fair trial. As I noted earlier, however, executions in Iran just flout the fair trial rights of the accused. I want to thank again the organizers for presenting this event, and I want to say to those who are participating in the ongoing Tuesday protests that we stand with you. The lawyers of the United States stand with you, and the lawyers of the world stand with you. We call on Iran to institute an immediate moratorium on the use of the death penalty, with to lead to the complete abolition of the death penalty. Nothing short of that will bring Iran into compliance with international law. Thank you. Thank you very much, Your Honor. Thanks for your time, and many thanks for your support. The Honorable Judge Delisa Ridgway was with us. At this moment, I would like to play a pre-recorded video from an Amnesty International official, Chiara San Giorgio. This message was recorded a few hours ago, and I'd like to share it with you. On 29th of January 2024, the Iranian authorities arbitrarily executed Kurdish dissidents Pejman Fatehi, Wafai Adzarbar, Mohammad Fararmarzi, and Mohsen Mazloum after a grossly unfair trial. The authorities have subjected the four men to enforced disappearances since their arrest on 20 July 2022 and harassed and intimidated their families. In a public statement on 2nd of February 2024, Bayane Azimi, Pejman Fatehi's wife, said the authorities had denied the men access to lawyers and refused to return their bodies to their families, denying them the right to bury their loved ones in accordance with their tradition. Bayane Azimi said the following in her public statement. The Islamic Republic of Iran extracted forced confessions from these four beloved ones, denied them the right to a lawyer. They denied their families access to their case files. The Islamic Republic executed them and refused to give their bodies to their families. The authorities did not give them a trial. A judge called them for 1 minute, asked them to give their names, and then told them, "Go away, we have issued your death sentence. Now you have to wait for your death." How should I tell my son that his father has been executed? What the Islamic Republic is doing is a crime. It is a violation of human rights. Now that my husband and these 3 other beloved ones have been executed, we must become the voices of other people to stop the Islamic Republic from executing them. We are reading our words, not only because the arbitrary executions of her husband and 3 other Kurdish dissidents are emblematic of the deeply distressing human rights violations carried out by the Iranian authorities, as documented in the use of the death penalty in Iran. Her statement also puts the spotlight on the cruelty of each execution and the irreversible impact that each execution has on the families, which is never forgotten. Since the Woman Life Freedom Uprising, the Iranian authorities have doubled down on their use of the death penalty to terrorize the public and tighten their grip on power. Victims include protesters, dissidents, and members of oppressed ethnic minorities.
In 2023, at least 481 people, 56% of all executions, were carried out for drug-related offenses in violation of international law. Members of the oppressed Baluchi minority were disproportionately impacted. Baluchis make up about 5% of Iran's population, but accounted for 29% of drug-related executions in 2023. The execution spree continues in 2024. On 6th of August, the authorities arbitrarily executed in secret غذای in connection with the Woman Life Freedom Uprising of September-December 2022, without providing prior notice to him, his family, or his lawyer. As Amnesty International, we have been denouncing the use of the death penalty in Iran at every opportunity we have. The executions crisis in Iran both stems from and exacerbates a wider crisis of systemic impunity for the arbitrary deprivation of life. The Iranian authorities' ongoing assault on the right to life underscores the urgent need for the international community to press the Iran authorities for an immediate moratorium on all executions pending full abolition of the death penalty. Our commitment as Amnesty International to the abolition of the death penalty remains unwavering and is inspired by so many countless people calling for a halt to executions in Iran and globally, despite all present challenges. At Amnesty International, we oppose the death penalty unconditionally for all crimes and under any circumstances. We believe that it is a violation of the right to life and the ultimate cruel, inhuman, and degraded treatment. Thank you. Yes, as you have heard so far, we have supports from all around the world, and I would like to play some more for you. They also have Persian subtitles, so I would like to invite my Iranian Persian-speaking friends also to watch the videos. ممنونم از همه کسانی که تا الان با ما بودند. از اینجا به بعد ما ویدیوهایی داریم برای حمایت از سه‌شنبه های نب اعدام و اینها زیرنویس فارسی هم دارند. به چند تا از اونها نگاه کنیم. سلام، اسم من بهار هست. Hello, my name is Bahar Mir Hosseini. I am a criminal defense and human rights lawyer. I work at the Cornell Center on the Death Penalty worldwide. و این ویدیو واسه شما هست. To the people, the women and the men inside the prisons in Iran, I want to say we are thinking about you. The video is rolling, so I'll keep speaking. We are thinking about you. You are never forgotten. We are trying to find ways to use the skills, the resources, the access to different global spaces that we have to advocate for you globally. What you are surviving is one of the worst things in the world that is happening at this time, and we want to continue to bring visibility to the struggle that you are leading. I personally think it is absolutely amazing that there are people in prison in horrific conditions in Iran who have the courage and the bravery to put together a campaign that will change the world. We heard the recording of women in Evin prison chanting. We've been reading about the No to Death Penalty Tuesdays campaign, and we are sending it out to our listservs. We are sharing it with lawyers and advocates we know, and it is inspiring people. It is moving people because you are showing such courage and determination under such difficult circumstances. So most of all, I want to say that you are not forgotten, and we are thinking about you, and your campaign is igniting a fire in this world
to really push people to pay attention to what is happening in Iran and to end executions everywhere. I would like to thanks again many of our supporters from all around the world. Now I have Yi Bimni. I hope that I pronounced your name correctly. Otherwise, please correct me. Convening Council member from CNS Convening Council. The floor is yours. Hello, good evenings from North Carolina. My name is Bimni, a member of the Congress, Nation, and State. The Congress. I'm sorry. I'm sorry to interrupt you. Could you please tilt your camera a bit down so we could have your face? So yeah, great. Please continue. Thank you very much. Thank you. Yeah. Thank you again. My name is Bimni, a member of the Nation's State Council Governing Congress. The Nation Governing Congress is the international, independent, and the permanent forum created to bring people worldwide to discuss and resolve the issues and to bring equality and promote the harmony between all parties. I was born into the Valley tribe in the central highland of Vietnam. I have lived a change to live before, during, and after the Vietnam War in which the United States participated. I am a survivor and could be the last members of my people Friday still hold the legacy, literature, culture. During my lifetime, I have survived bombing, fighting, torture, incarceration, even attempting assassination. I have experienced the killing of my family members and having my home village nowhere anymore. Devastation, desolation everywhere. It is completely wiped off the map due to the invasion of Vietnamese colonial settlers, thus destroying way of life that it took 1,000 years to create and form. It did listen to lose our land. They destroy our history, culture, language, and identities. Our children are no longer speak our language. They are zombified. They know nothing about our people, which is entering a sense of loss connecting with the frameworks of human continuities. Very people still on the land, majority forced to become enslaved, object poverty, and turned into exotic museum object by Vietnamese oppressor. Our people very white is really nice. I want to thank you for organizer for putting this event together to bring global attention to what is going on the death penalty in Iran. The death penalty everywhere in the world. It violates the person, the fundamental right to life. The International Commission about Death Penalty say that there are risks associated with the death penalties, which make a death penalty a horrible tool. First, innocent people being executed. Second, it's incompatible with the human right and human dignity, and though it does not deter crimes. It has been conception that the death penalty will stop crimes. However, we see many cases that not only it does not to stop crime, but it's that used arbitrarily against the people around the world, particularly the group indigenous and the minority groups, such as indigenous people in the central highland of Vietnam. We are facing with the most complexly modern genocide in the 21st centuries, and its nature is an act of anti-creation that prevents us from stop becoming, unlike the Holocaust that came gas oven chambers as tool to kill Jews in the World War II, or the Cambodian genocide, the killing fields as a tool
by which more than 2 million Cambodians have been executed. Our people are fighting with the intentional destruction of whole part, the combination of the physical killing, cultural identity eradication, and language abolition, and ultimately entire our people land dispositions. This insidious genocide, it occurs slowly, certainly, silently, but slowly. It does not alarm the majority of our peoples and the rest of the world because its catastrophic is less horrific. Still, it was the genocide in human histories. The CNS stands solidarity with the people who have been sentenced unjustly in the Islamic Republic of Iran, and those who are executed without fair trials and adequate presentation. The world community must stop this barbaric act. Thank you so much for listening and solving concerning. Many thanks for your time, Mr. Yi Bimni from CNS Convening Council. Thanks for your time. خیلی ممنونم از خیلی ممنونم از دوستانی که تا اینجا تحمل کردن انگلیسی ها رو بدون زیرنویس فارسی اونهایی که لایو بود دیدند. من اینجا یک ویدیوی دیگه هم مایلم پیش از اینکه کاملا سویش کنم به فارسی برای شما پخش بکنم از کسانی که ساپورت کردند این سه‌شنبه های نحو اعدام رو از واقعا سرتاسر جهان. و انقدر ما ویدیو داریم که گاهی اوقات نگران میشیم آیا میتونیم تو این 24 ساعت همشون رو پخش کنیم یا نه. کماکان امیدواریم که بتونیم چنین کاری رو بکنیم. با هم بشنویم. Hi, my name's Imogen. I'm from the Rights Practice. We're based in the UK, and I just wanted to say that me and also my colleagues stand in solidarity with all the courageous hunger strikers campaigning and bravely standing up against the death penalty on No Death Penalty Tuesdays. و موارد دیگری هم هستند. من سعی می‌کنم به تدریج اینها رو لابلای سخنرانی ها بیارم. یکی از این موارد دوستانمون در وین اتریش یک مراسمی داشتند. امروز سه‌شنبه ما به طور زنده رفتیم اونجا، باهاشون صحبت کردیم. متاسفانه وقتمون کم بود و برخی از صحنه‌های این مراسم رو برای این لایو 24 ساعته زحمت کشیدن برای ما ضبط کردن. قسمتی از اون رو هم می‌بینیم و برمی‌گردیم. And we are very optimistic about it. So I'm going to give the microphone to you. You're going to introduce her. Thank you, Sean. I'm very grateful to speak here a few words. My name is Elisabeth Kittel, and I'm a senator in the Austrian Parliament. And I'm always coming here from time to time with Heidi Sequence. She is a green colleague of mine and is working in the town hall. She will tell that afterwards. And she's very engaged here. But my big thank you is to the people, to the exiled Iranian people who are here, who were here 700 days, 24 hours a day, and now every Tuesday as well. Tuesday. And it's so important because it's also quite dangerous what they're doing, because the arm of the terror regime is also going to Europe and to Austria. So I
took my hat and say very much thank you to all the exiled Iranian people who keep the struggle of the people in Iran alive. And this is so important. And the people of the Green Party in the Austrian Parliament, they also took godfathership for the imprisoned women and men in Iran. And they write also to the ambassador to free them and to put away the death penalty of them. But there's, since almost 2 years, absolutely no answer from the ambassador with what is very shaming. So I thank you again very much that you're here, that you keep alive the big fight from the people in Iran and for the people in Iran. And I hope there's now also a window of opportunity that maybe something is changing in Iran. And now I give it to Heidi Sequence, who is doing a lot for the Iranian exile community. Thank you. Thank you, Elizabeth. Again, my name is Heidi Sequence. I'm a member of the Viennese legislative body and a city councillor. And as Elizabeth said, we are speaking here from the very side where activists from the Iranian diaspora camped out for 700 days and they keep up the struggle. I think this is probably a worldwide record, and I think first of all deserve applause for this immense achievement. But why was this so important? I mean, you made the random verdicts, the random executions, the arrests, you made it public. You made the criticism of the Iranian government very public. The media was here, lots of politicians were here, and believe me, everybody knows now. And it's not, you don't have to be very brave to join a protest here in Austria, but you have to be very brave if you do this in Iran, and it could cost your life. And this is why I think if we keep silent, then the voices of the victims become silent as well. And I know that many of us are a bit disappointed that, we didn't achieve more, but I would like to give you 4 reasons why I'm hopeful. One of them is, as Karam Gaderi said when he came back from prison, he said, knowing that the camp here, the activists here, remembered him, it was so important for him. And the second example I would like to give, I was at the conference last Saturday, and there was an Iranian professor for culture and religion of Islam, and he gave statistics and data that will not surprise you, but he had the data of what you know from, your guts, that in the Islamic Republic, the vast majority of people are completely detached from the religion. In the Islamic Republic, for various reasons, because they even see that the religious people are corrupt down to their bones. They send their children to study in the United States, and they tell the people that this is the devil's land, and that people have removed, and that this myth that the poor people support the government is also not true. And he gave a few examples, and the conclusion of this was that Iran probably has the best chance to become a secular country in all of the Middle East. So for me, this was very, very comforting, and it was good news. And the third example why I'm positive is we all met here, and we will keep in touch. And I would like to point out one more thing that you can be really proud of. The tent that stood here for 700 days was given to the National Museum, and it will remain part of the Austrian heritage. So this is quite a success, and thank you so much for allowing me here to speak. Yeah,
This was earlier today recorded from a demonstration in Vienna, in Austria, in front of the UN building. Our friends and colleagues were there to draw the attention of people from Vienna to the no death penalty cause, no death penalty Tuesdays. We had them live also. And before I switch completely to the Persian language, I would like to draw your attention to our website, Iran Human Rights. You can find a counter over here, a horrible one, of course. You could see that we have a we have number of executed people over here and articles regarding the death penalty in Iran. And in report section, we have annual reports on the death penalty in Iran. Every year from 2023, you can go 2022, and many other reports, reports about drug executions in Iran, about human rights defenders situation in Iran 2023 and 2022. Thanks you for your patience. خیلی ممنونم از دوستانی که بعضی از انگلیسی های بدون زیرنویس فارسی رو هم تحمل کردن با ما بودن. الان روی لایو زنده برنامه زنده لایو زنده نه برنامه زنده یوتیوب هم با ما هستن. الان وقتشه که فکر میکنم زبان رو عوض بکنیم تا حد بسیار زیادی. شورا مکارمی با ماست، فعال دادخواه و نویسنده. خیلی خوشحالم که وقت تونستید پیدا بکنید و دعوت ما رو پذیرفتید. در ایران میبینیم این روزها در کنار آمار واقعا تکان دهنده اعدام هایی که میبینیم، جنبش قوی هم که از همون روزهای اول بعد از انقلاب هم شکل گرفته بود، اما میشه گفت که آجر به آجر، خشت به خشت همینطور داره میره بالا و این روزها میبینیم از داخل زندان هر سه شنبه اعتصاب غذای زندانیان رو داریم در اعتراض به اعدام ها. میخواستم برداشت شما رو از این رویدادها بدونم. لطفا میکروفونتون هم میوت کنید. بفرمایید. خیلی ممنونم از دعوتتون و از این فعالیت واقعا مهم. بسیار سپاسگزارم. من هم روی این موضوع سعی میکنم کار بکنم با یک زاویه جامعه شناسی و تاریخی که به چیزی که به اسمش رو میذارم سیاست های کرولتی. واژه خشونت یک کمی ضعیفه، ولی سیاست های خشونت بگیم در جمهوری اسلامی بهش کار کنم که چجوری مخصوصا اعدام و ایجاد کردن یک نوع بی‌تفاوتی شهروندها از روزهای اول بعد از انقلاب یه نوع سیاست حکومتی بود و به این دلیل هم خیلی خیلی مهمه که یه نوع مبارزه با این بی‌تفاوتی نشون داده بشه و اعلام همبستگی بشه و در مقابله با این سیاست‌های خشونت چگونه یک نوع affective resistance یا مبارزه به طریق همبستگی در واقع واقعا شکل گرفته، ریشه پیدا کرده در جامعه ایران و کم کم به طوری که خودتون گفتید کم کم این دوباره شکل گرفته بعد از اولین دهه بعد از انقلاب. من میتونم از تجربه شخصی خودم و خانواده‌ام حرف بزنم. فقط روی این در واقع سوار نیستم برای پژوهشام و این نوع انالیسیس، ببخشید که
واژه انگلیسی رو به کار میارم، یکم دیره و به زبان انگلیسی و فرانسه کار میکنم. من بیشتر متاسفانه در فرانسه بزرگ شدم، اما به تجربه خانوادگیم تمام این کار سوار شده، تجربه خصوصیم. و اگر به اجازه بدید که به این اشاره بکنم، من میتونم بگم که در واقع بعد از انقلاب 57 خاله خودم فتانه زارعی سال 61 در واقع دستگیر شد و برای که در واقع به عنوان کسی که سیمپاتی داشت با حزب مجاهدین خلق و سال 61 چند ماه بعد از دستگیریش با اینکه خودش اون موقع 8 ماه حامله شد، اعدام شد در زندان بندرعباس. پدر بزرگم یک یادداشتی نوشت که منم به زبان فارسی اینو و فرانسه و انگلیسی در واقع ترجمه کردم و چاپ کردم به زبان فارسی هم. و توی این یادداشتی که همون موقع تو همون سالهای تاریک در واقع دهه خون نشست، این پدر بزرگم، پدر فتانه زارعی عزیز داره، این یادداشت رو می نوشت که دردناکترین موقع به عنوان پدر براش اون موقعی بود که میرن صبح، یعنی بهشون تلفن میکنن، میرن زندان بندرعباس، هیچ بهشون نمیگن که چی به چیه، میرن فقط دخترشون رو ببینن و اونجا فقط وسایل دخترشون رو بهشون میدن و بهش میگن که دخترش اعدام شد. و وقتی که از در زندان میاد بیرون، که اونجا صف بسته شده بود، تمام خانواده‌های زندانی اومدن میبینن که بچه هاشون در چه حالی هستن. اون موقع که از زندان بیرون میاد میگه مردم از من دور شدن، مثل برفی که زیر آفتاب داره آب میشه، و خیلی احساس تنها بودن میکرد و تنها شده. و جاهای دیگه یادداشتش مینویسه که در واقع کسی جرئت نمیکنه باهاش حرف بزنه، هیچ خانواده‌ای جرئت نمیکنه همبستگیشو نشون بده. و خودش هم اون موقع میگه مردم از من دور شدن. و البته که من میفهمم عکس العملشون رو، برای که خودشون که بچه‌هاشون در زندان بود جرئت نمیکردن که برای بچه‌هاشون که هیچ همبستگی نشون بدن. یه موقع دیگه میگه که هیچ کدوم از دوستامون، همسایه‌هامون خیلی کم جرئت میکردن نه به ما زنگ بزنن، نه اصلا به طرف خونمون، نزدیک خونمون رد بشن. و یه اصطلاحی هم، واژه‌ای هم استفاده میکنه، میگه اصلا گنجیشکم برای خونمون، پرنده هم برای خونمون دیگه جرئت نمیکرد پرواز بکنه. یعنی همینو میگم برای که بگم چقدر اون موقع و به دلایل واقعا که قابل فهم زیر اون تروری که به کار برده شده بود، همبستگی کم کم آب شده بود. این در واقع پارچه جامعه شکاف پیدا کرده بود و در روبرو با تمام اون آمارای اعدام و لیستای اعدام که هر شب توی تلویزیون پخش شده میشد، دیگه مردم کم کم توی یک نوع بی‌تفاوتی خودشونو قفل کرده بودن که کاملا هم آدم میتونه بفهمه از کجا میاد. و این ایجاد اون فراموشی تاریخی که ازش حرف میکنیم اونو ایجاد کرد. و بعد مادر خودم هم فاطمه زارعی که در واقع خرداد سال 60 دستگیر شد، اونم در کشتار 67 کشته شد و اون موقع هم خیلی سخت بود و اصلا اطلاع در واقع اون کشتار اصلا شناخته نبود اون موقع. و اگر یادتون باشه میگفتن که اصلا اینا شایعه غیر انقلابیه، اصلا مردم باور نمیکردن، نمیدونستن.
همه اینا رو میگم برای که تفاوت رو بفهمیم با این روزها و با اتفاقی که امروز داره پیش میاد. و فقط 2 چیز بگم که راستش رو بخوایم، من مثلا یک خبرنگاره برای که یه فیلم ساختم، کتاب نوشتم راجع به خشونت دولتی بعد از انقلاب 57، راجع به دهه 60 در ایران و در واقع اثری که این سیاست‌های ترور و خشونت گذاشت روی جامعه مدنی ایران و نوع شهروند ایرانی رو که این نوع سیاست‌ها ساختن در واقع، و چگونه ساختار در واقع اثر این سیاست‌های خشونت و ترور واقعا یه اثر خیلی مهمی داشت روی سوشال پکت، روی در واقع رابطه بین جامعه مدنی و دولت و حکومت و تمام نوع شهروندی که از دهه 70 باز ساخته شد و خطوط قرمز، در واقع خطوط قرمز رو شکل داد که در اون خطوط قرمز جامعه مدنی ایران فعالیت کرد و تمام و جنبش زن زندگی آزادی در واقع تمام این رابطه بین جامعه مدنی و حکومت دولت رو شکست یا دوباره زیر سوال برد. و این چیزی که به نظر من خیلی مهمه اینه که جواب جامعه مدنی ایران، جواب شهروندان ایران به تمام خشونتی که بعد از سال 1401 به کار برده شد، یک جواب مثلا مسلحانه نبود. و این خیلی مهمه برای که در بلوچستان و کردستان واقعا دسترسی به سلاح زیاد هست و به جای اینکه در واقع یک نوع جواب مسلحانه یا یک نوع مبارزه از طریق رزیستنس، از طریق سلاح یا این نوع عملیات شکل بگیره که واقعا میتونست با اون در واقع فضایی که وجود داره در منطقه، به جای این یک نوع مبارزه از طریق همبستگی و نه به اعدام شکل گرفت که خیلی مهمه که بفهمیم که ریشش کجاست در ایران. و فقط با این نکته تموم میکنم حرفمو که یک خبرنگار ازم پرسیده بود که آیا شما در واقع با فعالیتاتون، با کار نوشتن و مثلا فیلم ساختن دارین انتقام مادرتون رو میگیرین؟ و من بهش جواب دادم که نه، من این کارا برای من انتقام مادرم رو نمیگیره. چیزی که انتقام مادرم رو میگیره مردم شجاع، بی نظیر شجاع است که جلوی زندان در تهران، در اهواز جمع میشن و فریاد میزنن نه به اعدام، که جلوگیری بکنن از یک اعدامی که اعلام شده که قراره که فردا صبحش شکل بگیره. و این فعالیت مردم در ایران در واقع این واقعا فکر کنم انتقام مادرمو میگیره، تمام اعدامیای دهه 60 رو میگیره، نه به طور انتقام خشونت انگیز، ولی این همبستگی دقیقاً چیزی هست که دولت و سیاست‌های ترور سعی کردن از بین ببرن و چیزی هست که ازش دوباره میتونیم یک مبارزه شهروندانه رو شروع بکنیم. خیلی ممنونم، متشکرم از وقتی که گذاشتید به ما دادید. سخنان خیلی خوبی بود. میدونم که در مورد این انتقام گفتید، واژه شاید دادخواهی باشه. واقعا یکی از اون اهداف دادخواهی همون است که اتفاق نیفته دیگه. این آن چیزی که بر شما گذشت، اون رنجی که شما متحمل شدید رو دیگر انسان ها متحمل نشن. واقعا از زمانی که گذاشتید سپاسگزارم. ما امروز از ساعت 12 ظهر به وقت اروپای مرکزی 1:30 تهران شروع کردیم یک ماراتون 24 ساعته رو لایو از وین تا ونکوور، از آلمان تا هلند. دوستان رو لایو داشتیم که در سراسر دنیا، زمانی که روز بود آنجا که الان شب شد و الان در ونکوور روز است. فکر میکنم اگه اشتباه نکنم آزاده نژاد از ونکوور با ما هستن. اگه صدای من میشنون
دوربینشون رو روشن بکنند. من بله بسیارم عالی است. برای ما بگید لطفاً، اگر میکروفونتون هم باز بکنید خیلی ممنونم. برای ما بگید لطفاً که چه میگذره الان در ونکوور. با درود و خسته نباشید به تمام عزیزانی که در 12 ساعت گذشته واقعا با تلاش چشمگیرانه، واقعا غیر قابل وصف این همه زحمتی که آدم داره میبینه و احساس غرور میکنم. من به شخص خودم احساس غرور میکنم که این همه تلاش داره میشه برای همبستگی با داخل ایران. ما هم توی ونکوور با اینکه روز کاری هست، ساعت کاری هنوز تموم نشده، 4 اعلام کرده بودیم، ولی یه تجمع کوچیکی ما معمولا شنبه های اعتراضی داشتیم، ولی این هفته سه شنبه گذاشتیم به حمایت از سه شنبه های اعتصاب و بر علیه نه به اعدام. و عزیزانی اینجا هستن که من میتونم برنامه رو به شما نشون بدم و با چند نفر از دوستانمون میخوایم مصاحبه‌ای داشته باشیم. من با خانم روژیار اینجا هستم که نظرشون رو در مورد سه شنبه های نه به اعدام بپرسم. بفرمایید خانم روژیار، در خدمتتون هستم. زنده باشین. سلام عرض میکنم و درود میفرستم به همه زندانیان عزیزی که در هفته های پیاپی با جان خودشون در واقع صدای این اعتراض بودن. ما اینجا دور از خاک ایران میخوایم بگیم که فراموش نکردیم مبارزان داخل ایران رو و در واقع صدای اونها هستیم با هر ابزاری که بتونیم، با نوشتن به مقامات، با ریچارد کردن بهشون برای اینکه بتونیم تا لغو مجازات اعدام همراهشون باشیم و صدای اونها رو به گوش همگان برسونیم. سپاسگزارم. دوستان دیگری اگر هستن اونجا که ما صداشون رو بشنویم خیلی خوشحال میشیم. با جناب آقای ماندگار، یکی از برگزار کنندگان تظاهرات‌های واقعا 2 ساله زن زندگی آزادی در ونکوور، آقای عباس ماندگار هم اینجا هستن و نظرشون رو در مورد سه شنبه های اعتراضی و این تجمع بشنوید. خیلی ممنونم. من البته جناب آقای عباس ماندگار نیستم. عباس ماندگارم یکی از سازمان دهندگان شنبه‌های اعتراضی در ونکوور و خب حالا ما در همبستگی امروز در همبستگی با زندانیان اعتصابی و معترض در 22 زندان در ایران جمع شدیم. ما همواره خب مخالفتمون رو با مجازات اعدام اعلام کردیم، نه فقط به خاطر اینکه جمهوری اسلامی اعدام میکنه. اگر ما به مجازات اعدام در ایران پایان بدیم، در واقع آزادی مردم رو واکسینه کردیم، تضمین کردیم. همه میتونن اظهار نظر کنن، همه میتونن متشکل بشن، همه میتونن متعذب بشن. این خیلی مهمه، نه فقط الان، برای آینده ای. و در هر حال خیلی خوشحالم یه جمعی از ایرانیان ونکوور امروز هم روز کاری هست، وسط هفته هست، ولی حضور پیدا کردن و با شعار Stop Executions in ایران و جمهوری اسلامی نابود باید گردد، جان آزادی در میدان هستن. من حالا مایکو میدم به همکار عزیزم، به همراه عزیزم که تامین صادقی که همیشه میداندار هستند و پیشرو هستند در امر سازماندهی مردم علیه جمهوری اسلامی در ونکوور. سپاسگزارم. خسته نباشید تا اینجا. بفرمایید. خواهش میکنم. خسته نباشید بابت همه زحمتتون. بفرمایید. با درود به قهرمانان ما در زندان‌های ایران که در بیش از 22 زندان در 37 هفته هر هفته اعتصاب غذا کردن. صدای شما شنیده شده و امیدواریم که این کارزار 24 ساعته هرچه قوی‌تر صدای شما رو به نهادهای بین‌المللی، به نمایندگان پارلمان، به فعالین حقوق بشر در سطح وسیع برسونه و بتونین این قانون کثیف اعدام رو از تاریخ ایران حذفش کنیم به نظر من. و زنده باد به شما زنان و مردان قهرمانی که قدم جلو گذاشتید. و ما اینجا هر چند وقتی بار در حمایت از شما زندانیان گرد همایی داریم. امشب هم ساعت 10 شب تا 11 شب در همین برنامه 24 ساعته در ونکوور برنامه خواهیم داشت که فعالین حقوق بشر و غیره.
اصلا نباشید، واقعا خیلی ممنون. این یک طیف وسیعی از کنشگران، همطور که گفتم از اینجا از اروپا هم ما داشتیم. در ساعتهای گذشته در 12 ساعت پیش شروع شد، به شهرهای مختلف رفتیم. الان در ونکوور کانادا روزه و دوستان ما اونجا اکسیون هایی رو گذاشتن. اگر دوستان دیگری هم هستن که میخوان صحبت کنم، ما هنوز وقت داریم براتون. خیلی ممنون. ما یکی از عزیزانی که همیشه همراهمون بودن از خانواده های پرواز، خانم هوریران اینجا تشریف دارن که واقعا یه تنه خودشون یه تیم هستن و همیشه کنار ما بودن. توش تمام شنبه های اعتراضی میتونم بگم ایشونو داشتیم و واقعا من حرفی ندارم، فقط بلنگو رو میدم به یکشون خودشون بگن که در مورد سه شنبه هایی که اینجا برنامه داریم. بفرمایید خانم هوریران. فقط میتونم بگم که در سه شنبه های نه به اعدام همراه همه عزیزان زندانیامون هستن و امروز رو سه شنبه 17 مهر ماه رو اعتصاب غذا کردن، همراهشون هستن. زنده و پرتوان باشید. واقعا خانم هوریران یکی از بی‌نظیرترین انسان‌های صبوری هستن که با اینکه 4 نفر از عزیزاشون رو توی پرواز از دست دادن ولی واقعا همیشه کنار ما بودن و این برای ما خیلی ارزشمنده و امیدواریم که نتیجه این زحمت‌ها با سرنگونی جمهوری اسلامی و باز شدن در همه زندان‌ها و آزادی تک تک عزیزان ما نتیجهشو ببینیم و واقعا از همگی ممنونیم که این همه زحمت دارید و تلاش دارید می‌کنید. متشکرم. سپاسگزارم از وقتتون، خیلی ممنونم. امیدوارم که کماکان پرتوان باشید. خیلی ممنون که به ما وقت دادید و اومدید در این لایو شرکت کردید. وقتتون خوش. خب خسته نباشید. ممنونم. سپاسگزارم. بله، همونطور که دوستانی که با ما همراه بودن دیدن تا اینجا و میدونند، ما دوباره تکرار میکنم از 12 ظهر اروپای مرکزی هستیم اینجا با شما. من کامبیز غفوری هستم، از طرف سازمان حقوق بشر ایران اجرا میکنم این لایو رو، اما تنها نیستم. پشت صحنه بسیاری از دوستانم وقفه دارن تلاش میکنند. احمد رفعت عزیز که الان دعوت میکنم ایشون هم ویدیوشون رو باز کنن اگه منو ببینن تا صحبت ها رو ادامه بدیم. جواد عباسی تولدی، مژگان غفاری شیروان، دوستان دیگری هستند، لیلا، شهرام، رضا، بهروز. واقعا این یک کار جمعی بود از طرف کارزار، دوستان بسیار خوبی، مصطفی عزیز، مردان عزیز. من اگه بخوام اسم ببرم شاید باید نیم ساعت 1 ساعت فقط اسم ببرم از دوستانی که دارن پشت صحنه تلاش میکنن. یک قسمتی از صحبت‌های من از یه دوستی پرسیدم که نقش آموزش چیست. داشتم میگفتم که زمانی که جمهوری اسلامی سیستم آموزشی داره که به جای اینکه حق حیات به بچه آموزش بده، بدار آویختن و قصاص رو در برنامهش میگنجونه، نقش خانواده ها چیست؟ آقای رأفت گفتند که یکی از این صحنه های خشونت برای واقعا من زمانی که نوجوان بودم در دهه 60 در شهر کوچک ما در میدان شهر اعدام میکردند علنی و خیلی هم میرفتم میدیدن. هیچ وقت در مورد من اجازه ندادم چه کاری بکنم، خوشبختانه نذاشتن که من بروم، ولی میدونم که بچهای همسن و سال من میروند. تجربه مستقیمی ندارم ولی آقای رأفت به من گفتند که از 5 سالگیشون یه همچین تجربه دارن. از کسانی که رفتن این صحنه رو دیدن ما خیلی شنیدیم که این صحنه هیچ وقت از ذهن‌ها پاک نمیشه، ولی میخوام این تجربه مستقیم رو الان از آقای رأفت بپرسم، با ما به اشتراک بذارن. آقای رأفت، شما خودتون بی وقفه با ما بودید، قسمت عظیمی از اجرا رو بر عهده داشتین، خسته نباشید تا اینجای کار. میکروفون در اختیار شماست. ممنونم آقای غفوری. البته خب ما ساعت همونطور که شما گفتین ساعت 12 وقت اروپا شروع کردیم تا 12 طول میکشه. من هنوز 2 بخش دیگه باید به عنوان مجری بیام رو صحنه. یکی از دوستان میگفت چطور تحمل میکنی؟ گفتم والا وقتی فکر میکنم دوستانی که در زندان هستن در ایران چطور تحمل میکنن،
به نظرم نمیاد کار مهمی میکنه، حالا یه شبم نخوابم 24 ساعت. بعد شما گفتید از تجربه. من 5-6 سالم بود، این خانومی که پرستار من بود منو بعد از ظهر میبرد پارک. ما خونمون تو کوچه کالج مرسه البرز بود اونجا، اون زمان یه پارک هم اونجا بود سر چهارراه سابق پهلوی. منو میبرد اونجا بازی کنم، بگردم، چرخ و فلک بود از این حرفا. بعد یه بار منو به جای که ببره اونجا سوار یه تاکسی گرفت، منو برد یه میدانی جنوب شهر نسبت به اونجا و یه تعداد زیادی جمعیت بود. منم خوشحال اینم آدم دیده بودم اینها. بعد چون نمیدیدم دیر رسیده بودیم، منم گذاشت روی دوشش و بعد دیدم اونجا یک چوبه دار هست، بعداً نمیدونستم چوبه بود و یه آقای رو بردن و دست بسته و تنابی رو انداختن گردنش و بعد تنابو کشیدن بیرون. مردم هم داد و هلهله و انگار که مهمونی اومدن، عروسی اومدن. و من چیزی که از اون صحنه دیدم هنوز یادمه. مثلا من موقع 5-6 سالم بود، الان 72 سالم، یعنی چند سال گذشته. چیزی که یادمه پا زدن این فرد بود بعد از اینکه تناب دارو کشیدن. من اونو هنوز به درستی جلوی چشممه و من فکر میکنم از همون موقع به نوعی ناخودآگاه به اینکه شعور داشته باشم، بچه بودم، مخالف اعدام بودم. یعنی بعدها هیچ وقت، موقعی که دبیرستان بودم اعدام میشد بعضی میرفتن دیدن، هیچ وقت نرفتم به خاطر اینکه اون صحنه رو روز تمام زندگی من تأثیر گذاشت. شاید یکی از دلایلی که شروع کردم بلا فاصله مخالفت با مجازات اعدام اون صحنه است که همیشه جلو چشمم میاد. البته بدبختانه در سالهایی که جنگ‌های مختلف رو پوشش میدادم به عنوان خبرنگار، اعدام زیاد دیدم، چون اعدام یک وسیله رعب و وحشت آفرینیه. در زمان، اگر وقت دارین من این بله بفهم. حتما بفهم. در زمان جنگ یوگسلاوی که خب 3 گروه اتنیکی بزرگ با هم جنگ میکردن، سرب‌ها، کروات‌ها و اهالی بوزنی که بهشون میگفتن مسلمانان بوزنی، و مخصوصا در بوزنی که هر سه اونجا زندگی میکردن، تو اون بخش از یوگسلاوی سابق که بعد شد جمهوری بوزنی هرسگوین، هر کدوم وقتی خیلی وقتا حمله میکردن به یک روستای گروه اتنیکی دیگر، هیچ دلیل نظامی نداشت، میرفتن اونجا 3 تا 4 تا آدمو میگرفتن، حالا یا از یه درخت دارش میزدن یا تیربارونش میکردن و بلافاصله اونجا رو ترک میکردن. و این کار رو وقتی میکردن که روزنامه‌نگارا همراهشون باشن، برای اینکه شما این خبر رو بعد میدی و ایجاب رعب و وحشت میکنه که آقا اون طرف مقابل ما از این کارا میکنه و این یک تاثیر روانی وحشتناک داره. من بچه‌هایی رو دیدم که شاهد بودن بوزنی، بعد پایان جنگ که چند بار به بوزنی رفتم با اون بچه‌ها، خب بعضیشون آشنا شدم، دیدم همه اونها کابوس اون تصویر رو دارن، اون نمایی رو دارن که دیدن یک نفر یعنی بعد 10 سال 12 سال نمیتونستن فراموش کنن اون صحنه‌هایی رو که دیدن. بنابراین من وقتی میبینم عکسایی که تو ایران دیدم، خوشبختانه الان خیلی کمتر شده، ولی 15-20 سال پیش در آغاز فعالیت‌های سازمان حقوق بشر ایران ما هم عکسایی رو دریافت می‌کردیم که جمعیتی 2 ساعت قبل رفتن صف وایسادن که صف اول باشن و بچه رو دوششون، بچه‌ها در صف اول قرار میدادن اونجا که ببینن که یکی چند نفر اعدام میشن. و این وحشتناکه و در جمهوری اسلامی نه تنها مقابله نمی‌کنی با این است که نباید بچه‌ها رو ببری، حداقل نذارن بچه‌ها رو ببرن، حالا اعدام نکردن، اعدام در ملأ عام نکردن، همه این چیز، ولی حداقل بچه‌ها رو نبرن، بلکه تشویق می‌کردن. من تو بعضی از این فیلم‌های ویدیوهایی که دیدم کسانی بودن که میگفتن راه باز کنیم بچه‌س بره جلو وایسه که ببینه، انگار که شاه فرنگ رفته. ولی واقعا وحشتناک، تأسف آور و تصاویری است که آدم فراموش نمی‌کنه. میگم من 60 خورده 65-6 سال گذشته هنوز تصویر اون اعدام اون فردی که نمیدونم گناهش هم چی بود، اصلا اسمش چی بود، هنوز جلوی چشمام هست و نمیتونم هرگز فراموشش کنم.
واقعا تاسف باره آقای رفعت، با ما بمونید. ما 10 دقیقه دیگه به پایان این بخش زمان داریم. در این مدت تا قبل از اینکه دوستان ما در کارزار بخششون یا سکشنشون شروع بشه، من مایلم که بر مبنای گفته‌های شما ببینید، انقدر این صحنه تکان دهنده است. هر آدمی با خوی انسانی میفهمه که اعدام زشته، اعدام جنایته و نباید یک جان یک آدم رو گرفت، نباید آدمی رو کشت بدون توجه به اینکه این جرم که بوده. برای همین ما همدلی بسیاری داریم. از سراسر جهان تا الان ویدیوهای مختلف رو پخش کردیم. دوستان ما، دوستان همدل، کنشگران حقوق بشر در جای جای دنیا به ما پیوستند. بعضیشون زنده، بعضیشون با ویدیو. تمایل دارم یکی دیگه از این ویدیوها رو تو این مدت پخش کنیم، دوباره به شما برمیگردم. My name is Melin Schwarzberg from the World Coalition Against the Death Penalty. I'm speaking today to give my support to the No Death Penalty Tuesday campaign. And I'm speaking to all of you to give my support and to give strength to the abolition of the death penalty. The death penalty is an arbitrary and discriminatory tool that could be and should be abolished now. این پیام های متعدد با اینکه خیلیشون کوتاهن، 30 ثانیه 25 ثانیه، ولی دلگرم کننده، نشون میده که یک دنیا دلش با کسانی هست که در زندان سه‌شنبه های نه به اعدام رو در واقع برپا کردند و اینطور مصمم ادامش میدن. توی طول این مدتی که همه ما داریم کار میکنیم، واقعا دیدیم جامعه مدنی ایران نه یک گام، 100 گام از این حکومت جلوتر است. آیه عرفان ثابتی رو پیشتر داشتیم، میگفت که فقیهانی که در ایران دارن حکومت میکنند، اصطلاحی داشت، مزاح بود ولی واقعی بود، میگفت که بله، میگفت که اینها میخواهند قوانین عصر شتر را بیاورند و در عصر موتور جاری بکنند و همیشه یک چیزی در انبان این شتر دارند برای اینکه بیان و بر مبناش بخوان جان آدم ها رو بگیرند. در این جلو بودن جامعه مدنی ایران همواره از حکومت مثال های زیاد دیگری هم هست. شما این رو چطور میبینید؟ ما ببینید همیشه در این جنگ بین حکومتی که همینجور تشنه اعدامه و قاعدتاً باید مردم انتظار داشت حکومت مردم بترسن برن عقب، فضای رعب و وحشت ایجاد بشه. خودتون اشاره کردین هدف از اعدام ارعاب هراس‌افکنیه، ولی در واقع کسانی که باید بترسن چون در چنگ مأمور سرکوب اسیرن، تو زندانن، پشت میلهان، هر لحظه یک حقی ازشون گرفته میشه، هر لحظه میتونن تنبیه بشن، به حکم زندانشون افزوده بشه، محروم از تلفن بشن، محروم از ملاقات بشن، محروم از دسترسی به خدمات درمانی و بهداشتی بشن. ولی اینطور نیستن. آینده این نبرد بین فعالان، بین جامعه مدنی ایران و حکومتی که میخواد اونها رو سرکوب کنه، چطور میبینید؟ ببینید، من 10 سال پیش آغاز کردم برای سازمان حقوق بشر ایران یک برنامه هفتگی درست کنم، اعدام بس است. اون اوایل برنامه‌های زیادی نبود که راجع به اعدام صحبت کنن. از همون موقع تا امروز، حتی هفته گذشته، من از ایران پیام‌هایی از کسانی که نمیشناسم دریافت میکنم که این برنامه رو در یوتیوب یا در ماهواره دیدند و تشویق میکنن، میگن که ما احتیاج داریم، برای که تو جامعه مخالفت با اعدام روز به روز بیشتر میشه. میگفتن در کوچه خیابون تو میبینی که مردم از اعدام‌های نظام خسته شدن. ممکنه از نظر تئوریک یا پرنسیپ مخالف اعدام هم نباشن، ولی این حکومت جمهوری اسلامی آنقدر از اعدام استفاده و سوء استفاده کرده که مردم خسته شدن و این یه امر است که حالا به نظر من خیلی مثبته. کاش هنرمندان ما نقش بیشتری، من در خیلی کشورهای اروپایی که مسئله لغو اعدام مطرح میشد، هنرمندان در صف اول قرار داشتن. ایتالیا یک از اولین کشورهای اروپایی است که اعدام حذف کرد قبل از فرانسه و دیگران.
و دو عامل باعث شد که تو ایتالیا اولین کشوری باشه که بیش از 50% موافق حذف اعدام بودن. و این دو ترانه بود از دو ترانه کسانی که ترانه سیاسی نمیخونن، ترانه عادی میخونن، برای سر مسئله اعدام یه ترانه سرودن و اجرا کردن و این چنان رو مردم تأثیر گذاشت و تغییر داد مسئلهشون. یکیش ترانم نبود، موسیقی بود، مال یه فیلم آمریکایی، ولی آهنگسازش آقای انریو موریکونه ایتالیایی بود و فیلمش با صدای خانم جان بایز آمریکایی به انگلیسی خونده شده ورژن اولش برای فیلمی به نام ساکووانزتی که در مورد اعدام بود، اعدام 2 آنارشیست در آمریکا در دهه 34. این آهنگ رو مردم تاثیر گذاشت و جای خالی هنرمندان ماست به جز 1-2 نفر که ترانه‌ای در مخالفت با اعدام سرودند که یکیشون هم در زندان تورج صالحی که ما الان به عنوان موسیقی آغازین همین برنامه اعدام بس است استفاده میکنیم. اگر در شرایط کشوری مانند جمهوری اسلامی ایران که این همه اعدام هست 10 تا 15 تا خواننده ترانه های بسیار زیبا مردمی بسازند و این بیفته توی دهن مردم، من فکر میکنم خیلی تاثیر میذاره در اینکه مردم در ایران بیش از گذشته مخالف اعدام بشن. این خیلی مهمه که هنرمندا، من شخصا با برخی از هنرمندان بسیار شناخته شده ایرانی تماس گرفتم برای اینکه در این 24 ساعت شرکت کنن. هر کدوم به دلایلی شونه خالی کردن یا اصلا با اونهایی که نتونستن تلفنی صحبت کنن و پیام فرستادن حتی پاسخ به این پیام ندادن و این واقعا نگران کننده است و باعث میبینم که ما حتی هنرمندان هم از جامعه عقب‌ترن. جامعه مدنی ما نه تنها از حکومت جمهوری اسلامی بلکه از خیلی هنرمندان هم جلوتره. خیلی ممنون آقای رفعت، لطف کردید. در تصویر من همینطور میبینم که در 2 دقیقه آینده دوستان ما در کارزار هم دارن آماده میشن. میلاد محمدی رو میبینم، بابک یزدی رو میبینم. ما تا 2 دقیقه دیگه خدمتتون خواهیم آمد. سپاسگزارم از صبوریتون. در این وقت باقی مانده من یکی از پیام‌های همدلی دیگر رو هم تمایل دارم که براتون پخش کنم، با هم ببینیم. Hello, I'm Xavier Pugnard. I'm working for International Federation of Advocates. Today, I'm standing against the death penalty. I fully support the No Death Penalty Tuesday campaign in Iran. We do not forget you, and we are thinking about all the victims in death row in Iran. بله، همونطور که گفتم این حجم از همدلی واقعا چشمگیره. باید تشکر کرد از تک تک کنشگران ایرانی و غیر ایرانی که این همدلی رو نشون دادن. تمام کسانی که تا الان با ما بودن در این لایو 24 ساعته، چه از طرف سازمان حقوق بشر ایران، چه کارزار، چه سایر کنشگران، همه اونهایی که داوطلبانه اینجا کار کردن. همونطور که گفتم اونقدر اسمهاشون زیاده که شاید بگم نیم ساعت یه ساعت طول میکشه فقط بگم چه کسانی دستن در کار بودن. تمام اون کسانی که شاید الان چهرهشون اینجا دیده نمیشه ولی روزها صبح و شب کار کردن تا ما بتونیم این پیام همدلی رو به داخل ایران هم برسونیم. به زندانی هایی که شجاعانه اعتصاب کردن بگیم که یادمون نرفته، تنهاشون نگذاشتیم و دلمون با اون هست. 30 ثانیه مونده تا دوستان ما در کارزار 1 ساعت آینده برنامه رو اجرا بکنن. از ساعت 3 تا 4 هم از 2 تا 3 دوستان به عهده میگیرن. از ساعت 3 تا 4 آیه رفعت خواهد بود. البته از ساعت 3 تا 4 پیشتر روی توییتر سازمان حقوق بشر رو هم اعلام کردیم که بخش مهمی یک آموزش به زبان انگلیسی است. امیدوارم که ازش لذت ببرید. بسیار ورکشاپ مهمی است. بعد دوباره برنامه ها رو اعلام میکنم. از 4 تا 7 بامداد به وقت اروپای مرکزی دوستان ما در کارزار با برنامه متنوع با شما خواهند بود. از ساعت 6 تا احتمالاً 6:40 سازمان حقوق بشر ایران و دوباره دوستان ما در کارزار. ما این برنامه رو بدون وقفه تا ظهر روز 9 اکتبر
به وقت اروپای مرکزی ادامه خواهیم داد و خوشحال میشم که با ما بمانید. دوستان کارزار اگر آماده هستن میکروفون در اختیار شماست. بله، خسته نباشید. کامیز عزیز، من باید واقعا یک خسته نباشید ماراتونی به همه عزیزان بگم، واقعا که شاهکار شاید کلمه جالبی نباشد، ولی واقعا که گل کاشتید. 14 ساعت ماراتونی، جایزه ماراتون اینترنت رو باید به کامبیز و رفعت و مژگان و تک تک دوستان، من اسمشون یادم، لیلا و همه بدیم. واقعا خسته نباشید، دستتون درد نکنه. خب 1 ساعت آینده را در خدمتتون هستیم. دوستان عزیز، فقط تورنتو نیست. تورنتو این 1 ساعت، شاید اگر 24 ساعت هم فقط به تورنتو اختصاص داده میشد کم بود، به خاطری که جنایات جمهوری اسلامی اونقدر زیاد هست که 10 جنایت کرده که هر کدوم به تک تک میشه جمهوری اسلامی رو به جرم جنایت علیه اونها به محاکمه کشید و به عنوان جنایتی که در سازمان ملل به رسمیت شناخته شده، مثلا به طور نمونه بهایی ستیزی و بهایی کشی و زندان و شکنجه بهایی، کولبران و سوختبران اشاره شد، قتل عام 67، آوان، خاوران و بنابراین در تورنتو هم ما سعی کردیم بخشی از دوستان رو، فقط چون 1 ساعت وقت داشتیم، اینجا جمع کنیم. فقط این دوستان نیستن، خیلی دیگه هم هستن. میگم اگه 24 ساعت هم اختصاص به تورنتو داده میشد، جنایت جمهوری اسلامی زیاد و فعالین و مخالفین جمهوری اسلامی هم خوشبختانه زیاد و میتونستیم بپوشونیم. البته دوست عزیز من حسین رئیسی تو قسمت وکلا و حقوقدانان صحبت کردن. دوست دیگه عزیز من سعید دهقان قرار بود ما ازشون بخوایم بیان که ایشون لطف کرد و گفت کولبران و سوختبران از ایشون ارجحیت داره و بهاییان، و بنابراین وقت رو به این دوستان دادم. میخوام بگم که خیلی از مهمان‌ها واقعا لطف کردن. ما توی این قسمت برنامه چندین صحبت، مصاحبه و به قول گفتنی برنامه داریم. قسمت اول رو من همینجا میدم تحویل دوست عزیز ما فره مهاجر از فعالین حقوق بشر. و راستش بگم که من خوشحالم که تو همین چند روزی که میلاد محمدی عزیز، برادر زنده شهریار محمدی، که برای در پاسخ به فراخوانی که مادر گوهر عشقی داده بود و میلاد به عزیزان دیگه اونجا جمع شدن، بنیانگذارش میلاد بود و خیلی دوستان دیگه جمع شدن و خوشبختانه به آزادی دایمینا انجامید و جشنش را ما دیروز در این شهر گرفتیم. من اینجا این افتخار را داشتم که با فره مهاجر از نزدیک، قبلا توی سایت ها وقتی برای پناهندگان جلساتی بود و هماهنگ می‌کردیم، ایشون را در اینترنت دیده بودم، ولی این افتخار رو داشتم که در این چند روز، 11 روز شبانه روز و 4-5 روز هم روزها فقط که میلاد زحمت کشید، میلاد 11 شبانه روز در ملسمن بود. و در هر صورت من بیشتر وقتتون رو نمیگیرم، میکروفون رو میدم در اختیار فره مهاجر عزیز که افتخار آشنایی از نزدیک رو من این هفته باش داشتم. فره جان بفرمایید. خواهش میکنم. درود بر شما و سپاس از دعوتتون جناب بابک و عوامل کارگروه. سپاسگزارم. درود مجدد به همه شنوندگان و بینندگان و همراهان گرامی. سال هاست که شاهد صدور احکام اعدام‌های بیرحمانه توسط رژیم جمهوری اسلامی بودیم. اکنون که با شما صحبت میکنم، خانواده‌های دادخواه از جمله شریفه محمدی و پخشان عزیزی در معرض حکم اعدام هستند. در این روز جهانی علیه اعدام، در حمایت از سه‌شنبه‌های نو اعدام، بیایید صدای دادخواهان باشیم و برای متوقف کردن ماشین اعدام جمهوری اسلامی تلاش بکنیم. به نظر من توقف اعدام‌ها نیازمند آگاه رسانی عمومی، اطلاع رسانی گسترده درباره حقیقت‌های پشت پرده اعدام‌ها و تبعات اون هستش. فعالیت‌های حقوق بشری هست، فشار بین‌المللی هستش، استفاده از نفوذ سازمان‌های جهانی برای اعمال فشار بر دولت‌ها جهت توقف اعدام‌ها. راه اندازی کمپین‌های دیجیتال آنلاین هستش، آموزش فرهنگسازی، تلاش برای تغییر نگرش جامعه نسبت به اعدام‌ها و اهمیت حفظ جان انسان‌ها، حمایت از قربانیان،
ارائه پشتیبانی مالی روانی به خانواده‌های قربانیان و افراد آسیب دیده از این احکام. به نظر من همکاری مردم و نهادهای بین المللی میتونه به کاهش توقف اعدام‌ها کمک کند. بارها با اعمال فشار رسانه‌ها توانستیم حکم اعدام عزیزی لغو شود که همه ما شاهدش بودیم. اینجا هستیم تا با صدا و فریاد بلند اعلام کنیم نه به اعدام. در خدمتتون هستم. بله ممنون فرای عزیز، خسته نباشید. دوستان ما یه مصاحبه با ارغوان شمسارا فرای عزیز داشتن، چون ارغوان ساعت کاریش بود و نتونست بیاد. ما سعی میکنیم اول این مصاحبه فرجان با ارغوان را پخش کنیم. ارغوان از کویرها LGBT+ هستن که در این شهر فعالن، در ونکوور فعال بودن و سالها از حقوق این گرایشات مختلف جنسی دفاع کردن و یکی از چهره‌هایی هستن که در تورنتو و ونکوور در برنامه‌های پراید فعالیت کردن و میکنن. ما اول اینو نگاه میکنیم با دوستان و بعد میایم ادامه بدیم. ارغوان شمسارا، روزنامه‌نگار، بنیانگذار سازمان کویرهای ایرانی سیمرغ، مهمان دیگری از برنامه روز جهانی علیه اعدام هستند. ارغوان جان، از چه راهی میتونیم موتور اعدام را در ایران متوقف کرد؟ درود به شما فرح جان و درود به همه مخاطبا. قبل از اینکه بگیم چطور میشه موتور اعدام رو متوقف کرد، باید بگیم که چرا باید موتور اعدام رو متوقف کرد. چون متاسفانه اون ذهنیت خشونت محور همچنان در جامعه ما وجود داره و خیلی از ماها فکر میکنیم که اعدام همچنان، متاسفانه خیلی از ماها فکر میکنیم اعدام یا حذف افراد راه حلیه برای حذف یک مشکل، در صورتی که این حکم بدوی مدت هاست که در همه جوامع پیشرفته، همه جوامعی که درشون به حقوق بشر احترام گذاشته میشه، این سبک از مجازات شرم‌آور واقعا حذف شده و از بین رفته و جامعه بشری رو به این آورده که چطوری میتونیم بیشتر موازین حقوق بشر رو رعایت کنیم. و وقتی که ما به ویژه بعد از انقلاب زن، زندگی، آزادی صحبت از حقوق بشر میکنیم، صحبت از آزادی انسان ها میکنیم، در نتیجه خیلی مهمه که از این ذهنیت مطمئن بشیم که همه جامعه ما از ذهنیت اعدام عبور کرد. وقتی که از ذهنیت اعدام جامعه عبور کنه، قطعاً موتور اون چرخه اعدام متوقف میشه. من خودم به عنوان یک بخشی از جامعه LGBTQ، من خودم یک زن ترنس هستم و چند دهه تجربه زیستم رو در جامعه LGBTQ دارم که مدام در معرض خطر اعدام زندگی میکنن این افراد در ایران. چرا؟ به خاطر اون تفاوت وجودیشون با دیگران، به خاطر اون ویژگی که باش به دنیا اومدن و اون ویژگی متفاوت متاسفانه همش باید از اعدام شدن بترسن و می‌بینیم که چقدر تأسف‌بار هست و فقط اعدام متاسفانه در ایران به حالا جرایم سنگین محدود نمیشه. متاسفانه دردناکش اینه که تو حتی اگه تفاوتی هم با اکثریت جامعه داشته باشه، این خطر رو داری در پیش رو داری. و اینکه حتی اگر تو متفاوت فکر کنی، این اندیشه متفاوت هم تو رو در معرض خطر اعدام قرار میده و نمونهش اعدام‌های زندانیای سیاسی و معترضایی که در سال گذشته به خصوصیات شده و علاوه بر حالا زندانی‌های عقیدتی و زندانی‌هایی که و افرادی که حالا به خاطر تفاوت‌هاشون محکوم به اعدام میشن یا در معرض خطر اعدام هستن، ما می‌بینیم که حکم اعدام در یک سطح بسیار بالا، یعنی هر چند ساعت یک بار
حالا به تفاوت ماه‌های مختلف می‌بینیم که چند ساعت یک بار یک نفر داره در ایران اعدام میشه و شما ببینید که کشته شدن یک انسان، مرگ یک انسان چقدر واقعیت دردناکی هست. حالا دردناکتر از اون و شرم‌آورتر از اون اینه که ما بیایم و به صورت برنامه‌ریزی شده با تجهیزات، با امکانات، به صورت عامدانه یک انسان رو بکشیم و این خیلی خیلی میتونه هشدار دهنده باشه. وقتی که این ذهنیت در یک جامعه وجود داره، یک سنگ بسیار بزرگی هست در مسیر اون جامعه برای رسیدن به آزادی، دموکراسی، حقوق بشر و مفاهیمی که ما امروز به شدت دنبالش هستیم و روش تاکید میکنیم. در نتیجه این کمپین نه به اعدام در حقیقت نه تنها مسیر رو برای حذف مجازات اعدام و متوقف کردن چرخه مجازات اعدام فراهم میکنه، بلکه در حقیقت یک راه بسیار کلیدی و مهم هست که ما به سمت جامعه گذار داشته باشیم که درش حقوق بشر رعایت میشه و جان انسان ها محترم شمرده میشه. سپاسگزارم از اینکه دعوت ما را پذیرفتید. زنده باد فرح جان، خیلی خوشحال شدم از حضورتون. خب دوستان خسته نباشید. ممنون از فرح عزیز، ممنون از ارغوان. من یه سوال از میلاد دارم، فکر میکنم که فرح جانم حتما از میلاد سوال داره. همونطور که میلاد یه کار سمبولیک کرد در تورنتو و گفت پرچم ها رو بگذارید کنار، جنگ و پرچم رو بگذارید کنار، جان انسان ها مهم است. ما برای مردم ایران و برای آزادی ایران و برای جان انسان ها مبارزه میکنیم، نه برای پرچم. خوشبختانه در این کارزار جهانی نحوه اعدام هم ما الان 33 جلسه داشتیم که توی 33 جلسه انسان‌های مختلف، افراد، گرایشات، تفکرات، باورها، گروه‌ها، سازمان‌ها، احزاب مختلف با گرایشات مختلف منتها حول یک چیز، اتحاد حول علیه اعدام. یعنی افرادی که سلام همدیگه رو جواب نمیدادن ولی در علیه اعدام کنار هم جمع شدن و متحد و یک پارچه. با 33 هفته هر هفته اواخر 2 هفته یک بار لایو در اینترنت 2 ساعت برنامه داشتیم علیه اعدام و اینها تاثیرگذار هستش، اینا خیلی کار کرده. من همین سوال رو میخوام در ارتباط با جنبش دادخواهی و اینکه چگونه دادخواهان مختلف میتونن در ارتباط با علیه اعدام، مثل که کاری که گفتم میلاد کرد سمبولیک بود، شاید یه گام دیگه هم از اینجا بتونیم از زبان میلاد بشنویم که البته میلاد اگر نکات خاصی، صحبت خاصی خودت هم داری میتونی بکنی و این سوال منم جواب بدی که چگونه میشه علیه اعدام هم دادخواهان مختلف را متحد کرد. میلاد جان در اختیار شماست مایک، امیدوارم که بتونید جواب بفرمایید. عرض ادب و احترام، خسته نباشی به همه عزیزان میگم. واقعا دستتون در نکنه، واقعا من نمیدونم چجوری ازتون تشکر کنم. کارتون بسیار مفیده، بسیار تاثیرگذاره. و در اول جمله بخوام از یک مسئله بگم که ایران در قلب منه و اون انسان‌هایی که در اون ایران دارن زندگی میکنن رگ‌های قلب من هست. و اگر اون هر انسانی در اون زمین، در اون خاک کشته بشه، قلب من آسود. در مورد اون مسئله پرچم، من دیدم پایین روز سالگرد سر پرچم دارن بی احترامی به هم دیگه، دیدم به همه به هم دیگه دارن توهین میکنن، ولی داشتم میدیدم که همه اون انسان ها آسیب دیده هستن، همه اون انسان ها دادخواه هستن، همه اون انسان ها به یک نحوی زخم خوردن، ظلم و ستم شده در حقشون به دست جمهوری اسلامی. من این لحظه این به ذهنم رسید که من پرچم ها رو از همه گرفتم. بعضیاشون نمیدادن ولی من ازشون خواهش کردم که به من بدن این پرچم رو که بردم بالا. درسته یک سری پرچم ها نماد قابل احترام برای شخص من میلاد، اما پرچم ساخته انسانه و ما درستش کنیم. پس ما اول باید برای اون انسان بجنگیم، بعد برای
ساخته های دست انسان. همه ما به یک نحوی اعدام شدیم. همه اون دخترانی بهشون تعرض شده، تجاوز شده، 1000 برابر از اون تنابدار بیشتره، درش بیشتره. همه ما اعدام شدیم. شما توجه کنید به خانواده ماشاءالله کرمی، تقریبا 412 روز، اما ماشاءالله کرمی فقط به جرم دادخواهی، فقط به جرم این که صدای بچهش بود، 412 روز در بند جمهوری اسلامی هستش. ما اگر بخوایم اسم بیاریم، یاد آوری کنیم، چون من نمیخوام حرفای تکراری دوستان رو دوباره تکرار کنم، اینم چندین ساعت طولانی در لایف هستن. محمد مهدی کرمی، محمد حسینی، محسن شکاری، مجید رضا رهنورد، 4 تا اعدامی کرد، محمد قبادرو و رضا رسایی عزیزمون که تقریبا نه آخرین اعدامی ولی پر سر و صدا ترین افرادی بود که اعدام شدن. ما چندین ماه قبلش این عکس‌ها رو در دستمون میگرفتیم، میگفتیم نه به اعدام، ولی دیر هوشیار شدیم. کلی انسان‌ها رو از دست دادیم. فکر کنم اول صبح وقتی که قبل از اینکه میخوایم سر و صورتمون رو بشوریم، یه سیلی بخوابونیم تو گوش خودمون، بیدار شیم که دارن مردم در داخل ایران رو قتل عام میکنن. به سیستان و بلوچستان نگاه کنیم، هفتگی حداقل 10 نفر رو دارن اعدام میکنن. کردستان همینطور، جاهای نقاط دیگه ایران همینطور. کی میخوایم بیدار شیم؟ جمهوری اسلامی همه مخالفین خودش رو به جون همدیگه انداخته. یکی از چپ میگه، یکی از راست میگه، یکی از جمهوری میگه، یکی از پادشاهی میگه، یکی از کمونیست میگه. کی میخوایم خودمون رو هوشیار کنیم و فریاد بزنیم آقا جنگ ما سر عشق، سر دوست داشتنه، سر نجات دادن جون اون انسانهایی که در داخل ایران داره بهش ظلم میشه هستش. من خودم به عنوان میلاد همین امروز به دوستان اعلام کردم که از این به بعد تلاش میکنم به همراه دوستان شنبه های نه به اعدام، نه در منطقه ایرانیا بلکه در مناطقی که خارجی ها در اونجا گذر میکنن، ما از این به بعد شنبه های نه به اعدام رو در همین ماه تشکیل میدیم و دوباره فریادم رو دوباره سر میزنیم و از همه فعالین میخوام و خواستارم و خواهش میکنم در کنار ما بایستن، خودشون رو جای این خانواده ها بذارن. به خانواده محمود مهرابی نگاه کنید، به خواهر محمود مهرابی نگاه کنید، به خواهر مجاهد کورکور نگاه کنید. نمیخوام این مسئله رو بگم ولی چون خودش در لایو گفته بود، سرطان گرفته خواهر مجاهد کورکور از شدت استرس، از درد، از غم. اون خواهر ماست، خواهر تک به تک مردم ایرانه. باید فریادمون رو بیشتر سر بزنیم. مسئله جنبش همبستگی دادخواهی ایرانیان اینه که همه مردم زخم دیده این رژیم هستن. همه مردم، همون کتاب نویسی که، همون نویسنده‌ای که نمیذارن کتابش منتشر بشه و فرار میکنه از مرزها، اونم دادخواهه. همون شاعری که نمیذارن شعرشو بخونه، اونم دادخواهه. تک به تک ما دادخواهیم. در کشور ما ایران به معلم هایی که تدریس زبان مادری رو میکنن، اونا رو هم دارن اعدام. پس ما یک درد مشترکیم که باید بیایم در کنار هم دیگه فریاد بزنیم. نه به اعدام، نه به جمهوری اسلامی، نه به ظلم و ستم. درود بر همبستگی همه مردم ایران. شما میلاد عزیز، فرح جان اگر شما سوالی از میلاد عزیز دارید بفرمایید. خواهش میکنم. خیلی سپاسگزارم از جناب میلاد محمدی، برادر جاویدنام شهریار محمدی. از روزی که با برادر میلاد آشنا شدم و صحبت‌های همبستگی اتحاد دادخواهی ایرانیان صحبت شد، خیلی خوشحال شدم که در کنار برادر میلاد و سایر دادخواهان، جناب بابک و خیلی از دوستانی که دادخواه هستن، در کنار همبستگی و دادخواهی ایرانیان بتونم تلاش بکنم و بتونم تاثیر مثبتی در
همین حوزه فعالیت هامون باشم. فقط یه سوالی که من دارم از جناب میلاد محمدی اینه که تو همه کشورها روزهای سه‌شنبه نه به اعدام برگزار میشه، چه برنامه‌هایی دارید برای بینندگان عزیز؟ بفرمایید. فرح عزیز، من خدمت بینندگان عرض کردم، من امروز پیام دادم به یکی دو نفر عزیزانی که خیلی دغدغه مسئله نه به اعدام و جنایت‌های جمهوری اسلامی رو داشتن. قطعا می‌بینم این افراد خیلی زیاد هستن و میتونیم اگر خودمون رو تکون بدیم، اگر از این حالت سر بودن بیایم بیرون و توجه کنیم که اون انسان‌های در داخل ایران هم پاره تن ما هستن، فکر کنم میتونیم این رو خیلی بزرگتر کنیم. برنامه‌ای که ما در نظر داریم، میخوایم جامعه بین‌الملل رو بیاریم پشت خودمون. نه فقط جامعه بین‌الملل منظورمون از دولت‌ها هستش، نه، همین شخص‌هایی که از خیابون‌ها رد میشن و مخالف کشتار هستن، ما میتونیم همین افراد خارجی رو از تمام دنیا، خب خوشبختانه تورنتو و کانادا همه ملت‌ها در اینجا دارن زندگی می‌کنن. ما اگر روزانه هفته یک نفر 2 نفر رو بیاریم پشت این قضیه غیر ایرانی، قطعا یه قدم رو به جلوست. از هیچ کار نکردن بهتر است. و ما خب داریم تلاش این مسئله رو میکنیم و در کنار همین مسئله داریم تلاش این رو میکنیم در جنبش همبستگی دادخواهی ایرانیان به کمک همه عزیزان خزانه‌مون رو. خزانه ما خالیه. چرا خالیه؟ دلیل اینی که جمهوری اسلامی اینقدر ما رو پراکنده کرده و دشمن تراشی بین مخالفین به وجود آورده، ما خزانه خودمون رو خالی نگه داشتیم. ما دنبال اینیم که خزانه رو پر کنیم، ارتباطات با سازمان‌های حقوق بشری، از فمینیست ها، از LGBT ها، از همه فعالین، از همه گروه‌های غیر ایرانی درخواست کنیم که ما هم در کنار اونا باشیم، ما هم که در کنار اونا باشیم و اونا هم در کنار ما باشن. یعنی برای بشریت مبارزه کنیم، برای انسانیت مبارزه کنیم. و فکر میکنم اگر خودمون تکون بدیم میتونیم به جای خوبی برسیم و بیشتر صدای ایران رو منعکس کنیم و خودمون همبستگی ایران رو به وجود بیاریم، نه کشورهای دولت‌های دیگه‌ای که برای منافع شخصی خودشون دارن مبارزه. زنده و پیروز باشید و خسته نباشید. بسیار عالی. واقعا این روحیه خوب شما، این اتحاد و همبستگی که ایجاد کردید، واقعا خیلی خوشحالم و تشکر میکنم جناب. زنده و پیروز. من فقط یه سوال دیگه از میلاد عزیز بپرسم، هم چند دقیقه‌ای تو این قسمت وقت داریم، و اون این که در ارتباط با دادخواهی و این که اشاره کردی که ما همه دادخواهیم، دادخواهی فقط مثلا خانواده‌های دادخواه یا خانواده‌های زندانی سیاسی یا قربانیان نیستن، یک مجموعه‌ای داریم دادخواه که از دانشجو و معلم و فلان. دوست دارم که همین دادخواهی را چجوری ربطش داره بدیم همه اونها را به دادخواهی علیه اعدام. اینم یه چند جمله بگی. مرسی. آقای بابک عزیز، در مورد این مسئله اینه که ما چند گروه شدیم. این خیلی غم انگیزه وقتی این مسئله رو میگیم. بر فرض مثال دهه 60 جدا شده، دههای دیگه جدا شده، 98 96 و سالهای دیگه جدا شده، PF 752 جنبش زن زندگی آزادی جدا شده. این نقطه مشترکی که بحث همبستگی تمام دادخواهانه، نه فقط برای خانواده کشته شده ها. ما میخوایم این مجموعه رو بزرگتر کنیم و مردم رو آگاه کنیم که فقط خانواده های کشته شده دادخواه نیستن، بلکه همه مردم دادخواه هستن. و اینکه وقتی که ما این زخم رو دیدیم، وقتی که ما این آسیب رو خوردیم، به خصوص خانواده کشته شده ها، باید تلاش کنیم که کسی دیگه ای کشته نشه. این افرادهایی که در خطر اعدام هستن باید نگاه کنیم همون عزیز خودمون رو که از دست دادیم، بیایم مایی که الان عزیز رو از دست دادیم بیایم تکون بدیم که عزیز دیگه، مادر دیگه، کسی دیگه این داغ رو به دلش ننشینه. ما به خاطر همین تلاش میکنیم که تمام خانواده دادخواهان رو در کنار همدیگه قرار بدیم و علیه اعدام و علیه کشتار جمهوری اسلامی انجام بدیم. با تشکر از شما میلاد عزیز و فرای عزیز. ما هر سه‌شنبه ها یک ویدیویی در کارزار جهانی نه به اعدام میدیم بیرون. یکی از این ویدیوها رو من الان اینجا به اشتراک میذارم، دوستان ببینید و بعد میریم سراغ مهمان بعدیمون سمیر نور. جنوبی 46 سال دوام آورد.
در طول اون دوره هولناک حدود 4200 نفر توسط دستگاه غذایی اعدام شدند. اما در جمهوری اسلامی تنها در تابستان 67 تعداد اعدام شدگان بیشتر از کل دوره آپارتاید است. اینک بسیاری از زندانهای ایران پایگاه نه به اعدام شدند. در 21 زندان زندانیان هر سه شنبه در اعتراض به احکام اعدام اعتصاب غذا می‌کنند. زندگی آزادی، زندگی آزادی. بیش از 25 نفر از زندانیان سیاسی در بند زنان اوین در دومین سالگرد جنبش ژینا شالهای خود را در حیاط بند در اعتراض به حجاب اجباری آتش زدند. آنها همچنین شعار می‌دادند بند زنان اوین یک صدا و همپیمان تا لغو حکم اعدام ایستاده این تا پایان. هشتم مهر ماه دومین سالگرد از کشتار 100 نفر از مردم بلوچ است که با همصدایی با جنبش ژینا و در اعتراض به تجاوز فرمانده انتظامی چابهار و دختر 15 ساله بلوچ به خیابان آمده بودند. آپارتاید در آفریقای جنوبی 46 سال دوام آورد. در طول خب دوستان عزیز خسته نباشید. این یکی از ویدیوهایی بود که ما در 36 هفته یا 36 تا ویدیو هر هفته سه شنبه دادیم بیرون توی کارزار جهانی نحوه اعدام و اینجا میرسیم به اگر میلاد و برای عزیز نکته خاصی ندارند میریم سراغ مهمان بعدیمون سمیر نوری. سمیر نوری از فعالین حقوق بشر و از دوستانی هستند که سالها در تورنتو حداقل در کنار ما در تظاهرات‌های علیه جمهوری اسلامی برای آزادی زندانیان سیاسی، علیه اعدام و همه اینا در کنار ما بودن و الانم اینجا به عنوان سخنگوی سازمان لغو اعدام در عراق هستن که میخوان راجع به کلا مسئله اعدام، همبستگی مردم ایران و عراق و اینکه مسئله اعدام جهانی است. ما سخنرانان آلمانی داشتیم، انگلیسی داشتیم و از کشورهای مختلف. کشور عراق خیلی حساسیت داره نسبت به ایران و برعکسش ایران هم همینطور حساس است نسبت به عراق. سمیر نوری از سازمان لغو اعدام در عراق با ما صحبت خواهند کرد و بعد اگر سوال‌هایی مطرح شد ما بعدش می‌پرسیم. سمیر جان میکروفون در اختیار شماست، بفرمایید. خیلی ممنون. سلام، صدام خوبه؟ آقا جان صدا هست؟ صداتون خوبه، بفرمایید. خیلی ممنون. من سلام میکنم به حاضرین و سلام میکنم به همین کسانی که دنبال این برنامه ها هستند. ما 2 روز بعد روز جهانی علیه اعدام در جهان در اکثر شهرها در جاهای دنیا در همین کشورها تقریبا فعالیت است و علیه اعدام فعالیت زیادی هست. ما هم به عنوان سازمان لغو اعدام در عراق در شهر بغداد در چهارراه فردوسی که یکی از سنترهای شهر بغداد است قرار تظاهرات برگزار بکنیم و مردم شرکت میکنن و به بنرهای علیه اعدام ما در انجا هستیم. ما در طول تقریبا میتوانم زیادتر بگم از 15 سال فعالیت از علیه اعدام فعالیت کردیم و شرکت کردیم و در کنگره های جهانی علیه اعدام، در کنگره های منطقه‌ای در مراکو، در
اردن، در جاهای دیگر شرکت کردیم و یکی از مسائلی که همیشه افشاری می کردیم و کنگره هم موافق بودن و دیگران هم موافق بودن، اینه که مسئله اعدام یک مسئله سیاسیه، یک مسئله ربطی به مسائل سیاسی و اوضاع سیاسی داره. من بعدا برمیگردم به این مسئله در چجوری در منطقه خاورمیانه این مسئله ربطی داره، ولی اولا باید بگم که در عراق وضعیت اعدام خیلی خطرناکه، خیلی وضعیت ناجوری. اعدام در دوره که صدام حسین و حکومت بعض در حکم بودن و مردم زیادی اعدام کردن. اکثر رهبران احزاب، حزب شیوعی، حزب دعوت اسلامی، حزب ناسیونالیستی کرد، چپها، همه رهبرانشان تقریبا اکثرا اعدام شدن دسته. ولی بعد از سقوط صدام حسین و آمدن امریکا و حکومت برنامه تشکیل دادن، با یک سال حکم اعدام لغو شد، توقیف شد، یعنی اعدام نبود. در سال 2004 اعدام نبود، ولی بعدا اسلامی ها آمدن و به شرکت در ناسیونالیست های کرد و حکومت تشکیل دادن، بار دیگر حکم اعدام آوردن سر کار و این قتل عمد دولتی بار دیگر در عراق دست به ماشین کشتن انسان ها کرد و هر ساله این مسئله زیاد میشه و زیادتر 28 زندان هست که کسانی توش هستن که حکم اعدام دارن، کسانی متنوعه هستن، ولی اکثرا کسانی هستن سنی مذهب هستن طبق قانون علیه تیرور، این علیه ارهاب چی میگن آنها، طبق این اکثرا سنی ها میگیرن حکم اعدامشان و دیگه روشنه که اشکنجه و اکثرا متنوعی، اشکنجه متنوع در عراق توش. الان طبق آمار حکومتی 8400 نفر الان حکم اعدام دارن و منتظر اعدام هستن. در این همین سال که ما الان توش هستیم چند بار با گروه کسانی اعدام کردن و متاسفانه اتحادیه مهنی که قبلا جلال طالبانی در رهبریش بود موافق اعدام نبود، ولی الان کسی دیگر بنای عبداللطیف جانشین جلال طالبانی و رئیس جمهور امضای این اعدام ها میکنه و هر روز اعدام ها زیاد میشن، هر روز در ظروف خیلی نالبار، خیلی ناانسانی، خیلی خطرناک این اعدام ها هستن. به علاوه به اعدام ها زیادتر 29,000 آدم به سوراخ هستن، هیچ کس نمیدونه کی از دست کی هستن. زندان های مخفی هست، در این زندان ها مخفی هستن، حتی ارگان های حکومتی، حتی ارگان های نیو دولتی نمیدونن این آدم ها کجا هستن. زندان ها، حتی حزب دموکرات پارتی، حزب مال برزانی هم زندان های مخفی دارن و کسانی هستن که هیچ کس نمیدونه وضعیتشون کجا. ما علیه این مسئله مبارزه میکنیم و علیه اعدام مبارزه میکنیم در وضعیت خیلی خطرناک و روی حکومت‌های میلیشیایی، حکومت‌های که میلیشیا اکثرا میلیشیای شیعه هستن و تحت امر رهبری علی خامنه‌ای هستن کار میکنن و این اعدام ها تحت رهبری آنها و به توجیه جمهوری اسلامی این اعدام ها برگزار میشه. توی این اعدام ها زنان هستن، کسان دیگر توش هستن، ولی اکثرا به اسم تیرور علیه سنی ها این کار میکنن.
من این نکته فقط خواستم بگم یک نکات سر عراق وضعیتش چجوریه، وضعیت اعدام چجوریه و ما الان اوفیس داریم در بغداد و فعالیت میکنیم و دیارت تحت خطرات کشوره که پر از میلیشیا چکدار اسلامی، پر از انسان کجا که مردم میکشن و ترور میکنن دستشان با خون مردم هست. من نکته دیگر میخواهم برم مسئله اعدام و مسئله اعدام شدن مسئله اعدام و کرو مسئله اعدام در من این مسئله بار دیگر در کنگره فکر میکنم در برلین بود کنگره جهانی علیه اعدام این مسئله مطرح کردم و من الان هم میخوام این مطرح کنم. ببین الان در دنیا تقریبا اگر اشتباه نکردم 134 کشور لغو اعدام در قوانین در جابجا کردن در خیلی زیاد میتوانیم 134 کشور بگیم که حکم اعدام ملغی کردن و بقیه کشورها اعدام میکنن مثل و اکثرا کشورهایی که اعدام خیلی خطره مثل چینه، صین و ایران و سعودیه، عراق و امریکا و کشورهای دیگر اسلامی مثل سودان و صومال و اکثرا کشورهای اسلامی اعدام هست. هر ساله ببینیم کشورها اعدام لغو میکنن. این کرو لغو اعدام بالا میره وقتی مقایسش میکنی به کشورهایی که لغو اعدام میکنن ولی وقتی میای شماره اعدام ها حساب میکنید هر ساله میبینید شماره اعدام ها بالا میره، یعنی کرو اعدام کردن در سطح جهان بالا میره. چیز غریبه، کشورها لغو میکنن ولی اعدام. ولی اگر دقت کنید کشورهای اسلامی حکومتهای نه کشورهای که حکومتهای اسلامی حکم میکنن یا نیروهای اسلامی مثل احزاب اسلامی شیعه در عراق هستند یا سعودیه یا در سودان یا صومالی، انها شماره اعدام بالا بردن در جمهوری اسلامی که از کشورهای خطرناکه و کشورهای دیگر در سوریه و در این کشورها نمیتوانی بگی چقدر اعدام میکنن ولی در مصر در این کشورها. من میخوام این بگم به این نتیجه برسم رابطه اعدام به اسلام سیاسی، رابطه اعدام به حکومت‌های اسلامی، رابطه اعدام به احزاب اسلامی مثل احزابی که در قدرت هستند در این رابطه به یکدیگر به پیش میرن تا این نیرو زیادتر بگیرن اعدامات زیاد میشه، نیرو کمتر میشه. یعنی این مسئله این تحلیل میکنه که اسلامی سیاسی در منطقه به رهبری جمهوری اسلامی این مسئله است که اعدام در جهان بالا رفته. اگر ما میخواهیم علیه اعدام باشیم باید فکر به حال این مسئله بکنیم، باید فکر جدی مسئله اعدام و مسئله اسلامی سیاسی، قدرت اسلامی سیاسی در قدرت در افغانستان، در ایران، در عراق، در این منطقه و من برای به نظر من مسئله لغو اعدام در منطقه خاورمیانه گره خورده به مبارزه علیه اسلام سیاسی و در رأس اینها به جمهوری اسلامی، چون جمهوری اسلامی من میتوانم بگم یک اژدهای حول سر است و در عراق، در فلسطین، در یمن، در سوریه،
در لبنان در همین کشورها دستش هست و تأثیر جدی میگذاره. برای این مبارزه علیه اعدام گره خورده به مسئله اسلام سیاسی در قدرت، گره خورده به جمهوری اسلامی، چون جمهوری اسلامی سر این مسئله است در منطقه. اگر جمهوری اسلامی نباشه احزاب شیعه در عراق خیلی ضعیف میشه. مردم سعی کردن در تشرین در انقلاب تشرین، مردم میگن انقلاب تشرین در عراق یا انقلاب اکتبر، مردم 100,000 آدم آمدن ولی جمهوری با کمک جمهوری اسلامی با کمک ملیشیا صدان جوان کشتن، صدان بعد زندان ها ربودن. همین که این کارها کردن علیه و مردم عراق هم این فهمیدن، برای این شعار میدادن ایران برا بغداد تبقى حره، یعنی ایران بود برد بیرون بغداد آزاد میشه. یعنی منظور مردم عراق مردم ایران نبود و نیست، ولی منظورشان جمهوری اسلامیه. با جدی این مسئله جدیه برای این پیروزی انقلاب یک مسئله فقط ایرانی نیست، مسئله در منطقه است و مسئله است کمک میکنه. اگر ما کسانی هستیم میخواهیم جهان بدون اعدام وجود داشته باشه، باید این مبارزه تقویت کنیم و علیه جمهوری اسلامی، علیه اسلام سیاسی، علیه این نیروهای انسان کش مبارزه بکنیم و حتما ما کار میکنیم برای این مسئله و ما در عراق هستیم و ما در اکثرا در فعالیت‌ها در کمپین‌ها علیه اعدامات در ایران شرکت میکنیم و شرکت کردیم و هستیم و من باید اخیرش بگم خیلی ممنون برای کسانی که این برنامه آماده کردن و درست کردن و خسته نباشی میگم. خیلی ممنون از شما سمیر عزیز. سمیر از کسانی بود که از اوایلی که این کارزار جهانی نه به اعدام راه افتاد و در هفته اولش 108 حزب و گروه و سازمان حقوق بشری، لیبرال، دموکرات، چپ، میانه همه حمایت کردن. سمیر و جریانشون هم از جمله جریاناتی بودن که از کارزار جهانی نه به اعدام حمایت کردن و از اعضای کارزار از اول بودن. فرجان نوشتن یک سوال از شما دارن، سوال رو میپرسیم. بعد یه پیامی هم باز خود فرجان زحمت کشیدن از سینا بهمنش که نویسنده و هنرمندی در تورنتو هستن. پیام 1 دقیقه و نیمی هست، هنوز وقت داریم. بنابراین فرجان بفرمایید شما سوالتون رو بپرسید. خواهش میکنم. درود میفرستم جناب سمیر عزیز، از صحبت ها بیاناتشون استفاده بردیم. فقط یه سوالی واسه ذهن من پیش اومد که اگر انقلاب زن، زندگی، آزادی پیروز شود که قطعا هم پیروز خواهد شد، چه تأثیر روی عراق و مردم عراق خواهد داشت؟ ممنون میشم جناب سمیر بتونه واسه بینندگان گرامی پاسخ بدن. خیلی ممنون. ببین، رابطه بین ایران و عراق یک رابطه خیلی جدی تنگاتنگه. همیشه تأثیرات وضعیت سیاسی علیه ایران علیه عراق بوده و در عراق علیه ایران بوده در طول تاریخ، ولی الان مسئله فرق میکنه. الان میری به عراق فکر میکنی جمهوری اسلامی حاکم 65 تشکل میلیشیایی چک مسلح تحت رهبری علی خامنه‌ای هستند و قوانین میارن میخواهن در عراق این کنن از جمهوری اسلامی میارن. قبل از چند ماه قبل قوانین آوردن برای اعدام هموسکشوال ما یک کمپین جهانی علیه آنها برگزار کرد ولی نتوانستن مسئله اعدام تحویل دن به یک قانون، ولی الان هر کسی هموسکشوال باشه در عراق ثابتش کنن 15 سال حکم میگیره.
این قانون مال جمهوری اسلامیه، در عراق نبود این مسئله. الان من گفتم مردم عراق، مردم بغداد شعار دادن علیه جمهوری اسلامی، عکسای خامنه‌ای، عکسای خمینی آتش زدن در نجف و کربلا، نه در شهرهای که آنها میگن این شهرها مقدس هستند و مال بیت آل البیت. در این شهرها عکسهای آنها که به بزرگی در خیابانها بود مردم آتش زدن. برای این پیروز شدن انقلاب زندگی آزادی در ایران، نه فقط در عراق، در لبنان، در فلسطین، در همه منطقه، در یمن، در همه منطقه چیز دیگر میگذره. واقعا توازن قوا نیروهای مردمی آزادی خواه تماما تغییر میشه و ما خودمان شریک میدونیم در این انقلاب. خیلی ممنون سمیر جان. یه سوالم خود من داشتم راجع به اعدام در عراق گفتید، ولی اینکه خب تو ایران که همونطور که دوستانم مطرح کردن همه میدونیم 70% اعدام های جهان در سال 2023 فقط مال جمهوری اسلامی بود. یعنی هم از نظر وسعت و جمعیت هیچ، 70% اعدام های کل جهان، یعنی حتی از چین و نمیدونم چیز هم عربستان و اینا بیشتر است. سوال من اینه که در عراق الان حکم اعدام هست؟ اگه هست چجوری اجرا میشه؟ چقدر خود حاکمیت زیر تاثیر جمهوری اسلامی هست؟ چقدر مثلا سکولار هست؟ میدونم حکومت قومی به قول گفتنی قبیله‌ای هستش، ولی این هم یکم توضیح بدید که مثلا تعداد اعدامات چجوری هست، اگر هست چقدر مبارزه شده، چقدر تاثیر داشته. خیلی ممنون. خیلی ممنون. ببین من گفتم مبارزه علیه اعدام در منطقه در کانال مبارزه علیه اسلامی سیاسی. شما گفتی جمهوری اسلامی اینقدر آدم اعدام میکنه و خاصتا در این 2 سال بعد برای سرکوب انقلاب زیادتر این مسئله در عراق همینه. در عراق الان من گفتم شاید متوجه نشدی 1400 کس تحت حکم اعدام هستند، منتظر اعدام هستند در عراق. این شماره خیالیه و به نظر من زیادتر از این مال حکومته. این خالد شوانی که وزیر داد عراق است، این حرف او است، حرف من نیست. من فکر میکنم شماره خیلی از این زیادتر. این کسانی که منتظر اعدام هستند. از اعدام ها هر ماه با گروه مردم اعدام میکنیم. الان ما ریپورت دادیم به یونایتد نیشن، گفتیم این یک جریمه، یک کرایم علیه انسانیته. شما بیاری 30 نفر یک بار اعدام بکنی، 20 نفر یک بار، 30 نفر یک بار، بری با فکرهای بزرگ در زندان اسامی کسانی که باید اعدام بشن بخونی. آنها در اتاق خودشان هستن، هر کس منتظرین اسمش میخونن و فرصت نمیدهن این آدم ها مادر خودشان، عزیزان خودشان ببینن قبل از اعدام شدن. آنها خیلی جرائم خیلی علیه این زندانیان انجام میدن. آنها مثل جمهوری اسلامی هستند. ولی در عراق یک چیزی هست، حکومت سه کوچکه، سه چیزی، سنی، شیعه، کرد، آنها فقط مثلا اتحادیه میهنی که ناسیونالیسم کرده و رئیس جمهورش در آنها هست باید امضا بکنه، چون هیچ کسی اعدام نمیشه اگر جابجا نمیکنن، اگر رئیس جمهور امضا نمیکنه، این امضا نمیکنه. آنها با یک چیز برابر هر چیز یک شماره امضا میکنه. عبداللطیف رشید عبداللطیف این امضا میکنه. این یک مسئله است که برای این شیعه ها یا احزاب سنی دستشان این نیست، بعض زیاد بعض نیست، خاصتا در مناطق کردنشین و این چیزها که ناسیونالیسم کرد در قدرت است. من یک چیز دیگر هم بگم،
در کردستان اعدام جابجا نمیشه، مدت زیاده اعدام ها هستن. در زندان سلیمانیه زیادتر از 115 نفر هستن، فکر میکنم 10 نفرشان زن هستن، ولی مدت زیاده اعدام نیست. اعدام هست، حکم صادر میشه ولی جابجاش نمیکنن. اینم یک معلومه دیگر که میخواستم بگم. بله ممنون. متاسفانه اعدام های دست جمعی گفتید داره میشه، 20 نفر 30 نفر، که خیلی وحشیانه هستش و اینم ریشش باز همون اسلام سیاسی است. بفرمایید فرج جان، گویا یه سوال دیگه هم دارید، بفرمایید. خواهش میکنم. سپاس از جناب سمیر توضیحاتشون. فقط یه موضوع هستش که میدونید که در شرایطی که الان ما در گذرش هستیم برای انقلاب جنبش زن، زندگی، آزادی، و قطعا این پیروزی از آن ما خواهد شد و این سوالی که به این زودی ها، یعنی واسه آینده نزدیک این انقلاب پیروز بشه، تاثیرشو، انقلاب پیروز بشه تاثیرشو برای مردم عراق و یه خورده واضح‌تر واسه ما توضیح بدید. توضیح دادید ولی خب یه خورده من نتونستم جمع‌بندی بکنم. جناب سمیر اینو توضیح بده ممنون میشم. ببین من گفتم نیروهای زیاد تحت رهبری علی خامنه‌ای هستن در عراق، آنها حاکم هستن. حکومت الان دست شیعه هست، دست احزاب شیعه که آنها دستور از خامنه‌ای میگیرن، همین چیزهاشان از آنها میگیرن. در طرف دیگر مردمی هست میخواهد نیروهای تشرینی یا نیروهای اکتبر 4 سال قبل یک حرکت اعتراضی انقلابی در 18 استان عراق علیه حکومت عراق برگزار شد و حکومت عبدالمهدی سرنگون کرد و حکومت های دیگر نتوانستن برسن و آنها سرکوب کردن. این نیرو تا امروز هست و این نیرو کار میکنه و فعالیت میکنه و هر تغییری از توازن قوا در منطقه بصالح به طرف این نیرو تمام میشه. به آزادی خواه و کسانی که برای زندگی انسانی فعالیت میکنن این به طرف آنها تمام میشه. جمهوری با سرنگونی جمهوری اسلامی یک سره همه چیز عوض میشه. آنها پشتیبانی دست میدهند این نیروهای ارتجاعی اسلامی در عراق. اگر جمهوری اسلامی نباشه پشتیبانی جهانیشان از دست میدهند. برای این کار آسانی خیلی زیاد برای مردم عراق به پیش میاد. برای این انقلاب یک انقلاب فقط ایرانی نیست. حتی شعار زندگی آزادی یک شعار ایرانی نیست. نمیتونه بگه فقط برای مردم ایران. حتی نه مردم ایران، مردم عراق هم شعار برای آنها خیلی مهمه. میبینی در پارلمان اروپا یک زن عضو پارلمان اروپا است ولی خودش عراقیه. این زن در صحنه پارلمان اروپا این شعار داد، زندگی آزادی به زبان فارسی، به زبان انگلیسی گفت. این برای این من میگم رابطه بین این دو کشور خیلی تنگاتو، خیلی نزدیکه و مردم عراق و مردم ایران زیاد هستن و ما چشم ما روی انقلاب زندگی آزادیه. مرسی سمیر عزیز، خسته نباشید. ببینید این آوارگی و پناهندگی ماها هرچند که ثمره رژیم های دیکتاتوری، ولی بعضی وقتا یه نتایجی هم داره. مثلا این سمیر دوست عزیز ما فارسی و کردی و عربی و انگلیسی رو یاد گرفته به خاطر همین آوارگی و پناهندگی. ما اگر اینجا نبودیم هم 2 کلمه انگلیسی هم بلد نبودیم. در اصل من تشکر میکنم. ببینید این اولین انقلاب زنانه شاید جهان هستش
که تأثیرش بعد از پیروزی نه تنها روی مردم ایران و خاورمیانه بلکه در جهان هم اولین انقلاب زنانه تأثیرات واقعا بابا جان من میخوام چیزی بگم. من برای آوارگی فارسی یاد نگرفتم. من از رادیو کوملا از بحثای منصور حکمت و حمید تقوایی رفتم برای بفهمم، رفتم فارسی یاد گرفتم، ولی صحبت کردنم با شما و نه خوبتر شد. تو الان میتوانم صحبت کنم. خیلی هم ممنون. در هر صورت خیلی هم خوشحالیم که فارسی یاد گرفتی، کردی و عربی هم بلد بودی، انگلیسی هم یاد گرفتی. خب اجازه بدید دوستان، من یک پیامی گفتم همونطور که هستش. اگر کسی نقطه سوالی از سمیر نداره، با این پیامی که داریم 1.5 دقیقه هستش. امیدوارم مهمانهای بعدی آماده باشن. یک جناب رفعت فکر میکنم که قسمت بعدی را شما اداره و مدیریت میکنید، امیدوارم سخنراناتون باشن. بله، من یه سخنران دارم چون برنامه بعدی به نوعی یه نوع کلاس درس. یک سخنران داریم خانم ایوی برکویست، ایشون دیدم که آماده هستن در زوم. عالی عالی. خب و به زبان انگلیسی خواهد بود. اجازه بدید پس ما این چیز را، این ویدیو را به اشتراک بگذاریم. تو پیامی که از دوستمون سینا بهمنش داریم. ایشون نویسنده و هنرمندی هستن که در تورنتو هستن و در خیلی جاها در کنار انقلاب زن، زندگی، آزادی هستن. وقتی که سرها بریده بینی بی جرم و بی جنایت، پس جانا روا نباشد خون ریز را حمایت. من سینا بهمنش مخالف اعدام هستم، مخصوصا در این وضعیت که سالهاست یک حکومت ظالم از حکم اعدام به عنوان ابزاری برای سرکوب هر گونه مخالفت و اعتراض استفاده میکنه و وزارت دارگستری همون حکومت پرونده سازی میکنه و برای تنابش دنبال گردن میگرده. به غیر از مباحث آزادی بیان و اندیشه که نمیتونه مستحق اعدام باشه، جرایمی هستن در جامعه که مستحق مجازات هستن، ولی مجازاتی در خور اون جرم. بسیاری از احکام اعدامی که در ایران اتفاق میفته پاک کردن صورت مسئله است. اگر قرار باشه مجازاتی اتفاق بیفته، در صف اول اون باید مسببین و بانیان مشکلات اقتصادی، مشکلات روحی روانی، مشکلاتی که در خانواده ها پیش اومده و تمامی مشکلات جامعه باشن. نه به اعدام، نه به جمهوری اعدامی. وقتی که سرها بریده بینی بی جرم و بی. خب با تشکر از سینا بهمنش و با تشکر از فرح مهاجر عزیز که این پیام را از سینا تونستن بگیرن. ما هنوز 2 دقیقه هم وقت داریم، ولی من به خاطر که خیلی منظم باشم و خوشقول تحویل میدم مدیریت برنامه را به جناب رفعت. البته ایشون 14 ساعت قبلا اینجا بودن و باز هم هستن. واقعا باید به شهامت و شجاعت شما آفرین گفت. ما باید از شما بیشتر یاد بگیریم. بفرمایید جناب رفعت، میکروفون در اختیار شماست. با سپاس از شما آقای یزدی. بله 12 شروع شد تا 12 هم 12 امروز دیگه، روز آیندهم نمیشه گفت، به طول خواهد انجامید و من بجز این پانل صبح یک پانل دیگر هم باید که بیش از 1 ساعته اجرا کنم. ولی خب همونطوری که در برنامه قبلی آقای غفوری از من پرسید، گفتم وقتی آدم فکر میکنه که در زندانهای ایران این هموطنان زندانی ما چه میکشند و چه میکنند، 24 ساعت بیدار موندن واقعا حداقل کاری است که آدم میتونه بکنه، به شرطی که خب جسم آدم هم همراهی کنه، آدم بتونه بیدار بمونه. مسئله اونجاست، مسئله قصد بیدار موندن نیست، مسئله اینه که آدم بتونه بیدار بمونه. من خوشبختانه آدم کمخوابی هم، زیاد مشکل ندارم در بیدار موندن. سپاس از شما و صحبت‌های بسیار جالب دوستمون سمیر که من در گذشتم در یکی دو تا از این نشست‌های جهانی در مورد
اعدام ایشون رو ملاقات کرده بودم و همیشه حرفای جالبی میزد. برنامه 1 ساعت آینده در حقیقت یک کلاس درس خانم امی برکویت که یک حقوقدان هستند صحبت خواهند کرد در مورد اینکه چگونه میشه کارزار مخالفت با اعدام رو جهانی کرد و از نهادهای بین المللی خواست با چه نوع تکنیکایی با استفاده کرد برای اینکه بشه که این کار رو عملی کرد، پیادهش کرد، جهانیش کرد. من حالا از این به بعد دیگه مجبورم انگلیسی صحبت کنم واسه اینکه مهمون ما هم بتونن. Welcome Mrs. Berquist. I hope I have pronounced your family name correctly. I'm really honored to introduce you. Miss Amy Concrete is she will give us a 1-hour lecture on ways and methods to advocating for the abolition of the death penalty. She is associated program director of the International Justice Program at the Advocates for Human Rights, an NGO based in United States. I didn't remember the city, but in Minneapolis, I think, if it's true. Okay. Really, I'm honored to have you here and to learn from you how we can advocate for to obtain the abolition of the death penalty everywhere, and especially in our country, Iran, that is on the head of the list of the countries that they execute people after China. But if we consider the population of China and Iran, Iran is on the top. The floor is yours. Thank you so much, Ahmad Rafat, for that kind introduction. And I want to thank Iran Human Rights NGO for organizing this event. And I want to thank all of you who are here and watching online around the world. It's really a huge thing to do a live event for 24 hours. I've never heard of an organization that does that before, that's done that before. And now I have to switch. I have to tell Zoom what language I'm speaking. So just give me a moment. There we go. And I apologize, I don't speak Farsi. So I've been checking in from time to time throughout the day. And I heard a lot of Farsi, but also some German, another language I don't speak. So I hope you'll bear with me that I'll speak in English. In addition to thanking Iran Human Rights, I know they can't hear me right now, but I am so grateful, and we at the Advocates for Human Rights are so grateful for all of the people in the 22 Iranian prisons who are making their voices heard on every Tuesday by engaging in this hunger strike. We know that this is not without risk, and that they are taking this chance to speak out in their own way against the death penalty. And that's a really important message that I have to share, that there's no one solution to get a country, any country, whether it's the United States or Iran or China, there's no one magic solution to getting a country to abolish the death penalty. There needs to be a variety of strategies. So one strategy is the strategy that those people in the prisons are doing this hunger strike. Another strategy is what all of you are doing right now, is amplifying their voices to make sure the world knows what's going on. And another part of that strategy is what I'm going to talk about, which is advocacy at the United Nations. So it's not, there's no single solution, and all of these different strategies are very important for pressing a government to abolish the death penalty. What I'd like to do first, I'll give a little bit of an overview about advocacy at the United Nations and how that works, and then I'll talk more specifically about our advocacy that we've done
in collaboration with Iran Human Rights to do that advocacy at the United Nations. But I did take a look back. The Advocates for Human Rights was established in 1983. We did our first report to the United Nations on death penalty issues in Iran in 2011. It's actually the same year I joined the organization, but I wasn't involved with that report. And our first report in collaboration with Iran Human Rights was more than 10 years ago. So as our executive director says at the Advocates for Human Rights, the fight for human rights is not a sprint, it's a marathon. So you take it slowly and you have to pace yourself. So I hope that this presentation will give you a sense of where we've been, what progress we've made, and what's still left to be done, and also what all of you can do to help with this advocacy at the United Nations. If it's okay, I don't know if I'm able to share my screen. Is that a possibility? I have just a couple of slides I wanted to show. I'll give it a try, and if not, then I'll enlist some technical support. So it looks like I can share. So just by way of background, the organization I work for is called the Advocates for Human Rights. It is, as Mr. Rafat said, based in Minneapolis in the United States. And my name is Amy Bergquist, and I think that's pronounced correctly. It's a Swedish name, and I don't speak Swedish, so it sounded correct to me. One of the things I wanted to talk about, and this will be the first part of my presentation, is human rights treaties. Now, human rights treaties are a choice that every country in the world has, is whether to ratify or accede to or adopt a particular human rights treaty. The United States is not very fond of ratifying human rights treaties. The United States has ratified only 3. And you'll see the main 9 human rights treaties up on your screen. The ones that are orange in color are the ones that Iran has ratified. So Iran has ratified the Treaty on Civil and Political Rights, the Treaty on Economic, Social, and Cultural Rights, the Treaty on Racial Discrimination, the Treaty on the Rights of the Child, and the Treaty on the Rights of Persons with Disabilities. The other treaties Iran has not ratified. And because Iran hasn't ratified those treaties, there's not really an opportunity to do advocacy with the UN bodies that work with those particular treaties. And of the 5 treaties that Iran has ratified, I'm going to talk about 4 of them because the Advocates for Human Rights with Iran Human Rights has done advocacy with 4 of the 5 treaty bodies that are on the screen. Those are the ones that are in brighter orange. And the main type of advocacy we've engaged in with these treaties is what's called the periodic reporting process. When a country decides to ratify a treaty, they enter into an agreement. They agree to follow the treaty, whatever it says about human rights, and some countries are better at that than others. And they also agree to participate in a periodic reporting process. What this means is it's kind of like, if you're familiar with financial terms, it's like an audit. And the government itself will do its own self-audit to say, here's how we're doing with the treaty. And then under each treaty, there's also a committee of experts. And those experts specialize in the rights under that particular treaty. So the experts also do a more independent audit of the country's compliance with the treaty. And in that process, there's an opportunity for civil society organizations or non-governmental organizations like Iran Human Rights and the Advocates for Human Rights to give input, so that the experts have all the information they need at their fingertips to conduct their audit. So this next slide will show the cycle of reporting for these different treaty bodies. Each treaty body follows more or less the same pattern for this cycle. The first stage in the reporting cycle is when the government of the country that's ratified the treaty submits its own self-audit, its own report saying, here's what we're doing well, here are the improvements we've made, here are some things we're struggling with, and sharing, disclosing information relevant to the rights in the particular treaty.
After that happens, civil society organizations like the Advocates for Human Rights and Around Human Rights can help shape the agenda for the experts to conduct their review. The agenda that the committee sets is called a list of issues. And before the committee comes up with its list of issues, we have the chance to make a written submission to the committee experts to say, please consider placing these issues on your agenda. There are some committees that kind of automatically will put the death penalty on the agenda, but other committees don't necessarily pay attention to it unless civil society gives them information and tells them to put that issue on their radar. So I'll give you examples of both. But after the civil society organizations submit their information, then the committee experts take the information they have, they'll read through the government's report, they'll read through the civil society organizations' submissions, and they will come up with an agenda, that list of issues. And that list of issues will express concern about certain things, share information that the committee has received that the committee would like the government to respond to, and most importantly, will ask questions, will ask for information from the government. Then at the next, so that's step 2 in the process. The next step is for the government to share a written response to that list of issues. So they go through the agenda point by point and answer or don't answer the questions that the committee experts pose. After that government report comes in, that's at stage 3, then civil society organizations get another chance to participate in the process by submitting what we call a shadow report. It's also called an alternative report or parallel report. And that report can kind of fact check what the government has to say, can point out what the government omitted, and can share additional information of relevance to the committee, especially given what the committee has put on the agenda and the information the committee is looking for. So that shadow report can be really important. The next stage in the process is step 4. It's called a constructive dialogue. This happens in Geneva, Switzerland, and the government will send a delegation. I don't remember typically how big the Iranian government delegations are. It's probably at least 10 people, might be as many as 20. They'll send a government delegation to Geneva and meet in a big room with the committee experts. And the government delegation will get a chance to present an oral summary of the state report, and then it's go time. Then it's time for that constructive dialogue, and these committee experts will ask lots and lots of tough questions. So there'll be a round of questions, and then the government experts are supposed to respond orally to those questions. Then there will be follow-up questions and another round of questions, and it goes back and forth for a total of about 6 hours of the committee experts grilling the government and the government providing responses or non-responses to the questions that the committee experts pose. As part of this process in Geneva, there's also a chance for civil society organizations to get involved. We can and do prepare what we call one-pagers, which are summary documents that are a shorter version of the shadow reports and suggested list of issues reports that we submit. It's kind of higher level talking points to help the committee experts focus their attention on particular things. And there are also 2 briefings that the committee experts have with NGOs before that constructive dialogue. The first briefing is public, and it's really kind of a sort of formal. NGOs can make statements, and those statements are typically just like 2 minutes or so. There's typically not time for back and forth, but that's okay. It's just a public session. They will cover multiple countries at the same time. But the really more interesting and more productive briefing is the private closed door briefing that usually happens right before the constructive dialogue begins. This is a private meeting, and the committee experts typically just have lots and lots of questions for civil society. Can you tell me about this? Does anyone have more information about that? And so it's a lot of back and forth, sort of last minute cramming for the committee experts to get ready for that constructive dialogue. It can be super helpful, and sometimes they ask questions that civil society organizations don't know the answers to.
They're phoning a friend, reaching out, and they typically will say, you can give us written responses within 12 or 24 hours. There's another chance to follow up to make sure those experts have the information they're looking for. And sometimes the information is just not available, and we tell the committee experts that, like, we can't get that information. Perhaps you, as experts at the United Nations, can press our government to share that information. When the constructive dialogue begins, I should also add, because I'm guessing that people in your audience are all around the world, the constructive dialogue itself is live webcast on UN Web TV. So you can tune in real time, or probably 6 to 8 hours later, they'll post the archive video on the UN Web TV website. So you can go and watch this constructive dialogue and see how it goes. And that can be really enlightening to see how the Iranian government responds to questions, how they present certain issues, and what types of questions those experts are really focusing on. But also during that constructive dialogue, for NGOs that have a chance to be in Geneva, there's a chance during breaks, for example, to pull a committee expert aside and to say, hey, you were asking this question about this issue, you may want to follow up and ask about this other thing, or here's some additional information, or just having some more back and forth contact with those committee experts. But that's really the where things get really exciting, is that constructive dialogue in Geneva. Then a few weeks later, the committee experts publish a formal document that's called Concluding Observations and Recommendations. And this document is typically 6 to 10 pages long, and it includes the committee's official report card on how the government has done in complying with its obligations under that particular treaty, and what the government should be doing between this date and the next review better to respect its obligations under that particular treaty. So it's really helpful if the committee experts focus in on the issues we're raising and make recommendations that will help advance the ball to really put pressure on the Iranian government to respect its obligations under that particular treaty. Some of the treaties are easier to talk about the death penalty under, because it's sort of a more natural fit. And other treaties, you have to be perhaps a little bit more creative to make the death penalty relevant to what's in the treaty language. But either way, we really hope to have good, solid, strong recommendations to the Iranian authorities related to the death penalty, and also related issues like the right to a fair trial and discrimination issues and so on and so forth. Once those concluding observations and recommendations are published, it's really up to the government to implement those recommendations. And Iran, kind of like the United States and many other countries, isn't necessarily particularly diligent at implementing the recommendations, but they're supposed to be implementing those recommendations for the next 4 or 5 years, and then the cycle begins anew. So the government is expected to do another self-audit to say, here's what we've done since the last review, here are the steps we've taken to implement or not to implement the recommendations from the last review, here's the progress we've made, and here's where we're struggling or having some difficulties. And it's a cyclical process. So each cycle builds on the previous one. So that's the treaty body reporting cycle in a nutshell. And I do want to say that, and it comes to mind because of Iran in particular, when civil society organizations engage with the treaty bodies, any NGO can submit written information, and any NGO can attend that public briefing. But the private briefing, the treaty experts get to decide who attends. And we had a very interesting experience in our engagement with the Committee on the Rights of Persons with Disabilities a few years back, because there was what we call a gongo, a government organized NGO, a fake NGO, sponsored, funded by the Iranian authorities, that was there in Geneva to participate in this review. And the treaty body experts aren't stupid. They knew that this NGO was fake. And this NGO targeted the advocates for human rights because they knew we were in Geneva. They knew that we had done this report on death penalty issues in Iran. And they tried to befriend us. They weren't very good at being sneaky about it, but they tried to befriend us and started asking us questions about, do you know when the private briefing is? And we just played dumb.
we had a very private briefing with just 2 NGOs that the committee experts agreed to meet with, because the other NGOs that had submitted information, it was clear to the experts that they were fake NGOs and they didn't want them to be present during the briefing. So it is interesting that the Iranian government funds these fake NGOs and sends them to Geneva. And to me, that's an indication that, yes, the Iranian authorities do care about their reputation in Geneva. If they didn't care, they wouldn't bother to create and fund these fake NGOs and send them to Geneva to try to improve the reputation. So it's an interesting signal. It's a little disturbing that these organizations exist and that they're trying to sort of infiltrate and spy on other NGOs. But at the same time, it's to me, it's some bit of evidence that what's going on in Geneva is relevant to the government of Iran. So with that, I want to, I think I'll stop sharing my screen right now, and I'll talk about some advocacy that we've done with UN treaty bodies on death penalty issues in Iran. The first one that I want to talk about is one of the most recent examples of advocacy with the with UN treaty bodies, and that's with the committee that is responsible for civil and political rights, and that's called the Human Rights Committee. The Human Rights Committee reviewed Iran's human rights record and its compliance with respect to civil and political rights in exactly 1 year ago. It was on the 9th and 10th of October, 2023. And I hope you all know that the 10th of October is World Day Against the Death Penalty. So we hope that the committee experts were particularly focused on death penalty issues during the review. I'm not going to go into a lot of details about the issues we raised in our report, but of course, there are many issues related to the death penalty. What I do want to zoom ahead and focus on is what the committee experts said in their concluding observations and recommendations with respect to the death penalty. In other words, how critical were they? What types of things did they pay attention to? And sort of what came of that review? So what I'd like to do now is share my screen and show you this outcome document, and I'll try to make it big enough, and I'll read some excerpts from it for you to show you what these committee experts said just a year ago about death penalty issues in Iran. So here you see the document, and I'll make it a little bit bigger for you because I understand it's small, but you can see that the document was finally published on November 23rd, so a few weeks after that constructive dialogue. And this was the 4th periodic report. In other words, the 4th round that Iran went with this particular treaty body. And you'll see in the introduction, it gives sort of an overview and talks about positive aspects, because these independent experts do like to have something good to say. And one thing I think is relevant for the death penalty is positive aspect under 3A. The committee gave Iran some praise for adopting an amendment of the law on combating drugs, reducing the punishment for nonviolent drug offenses. And we know that prior to that time, and since then it has increased again, is Iran is one of the handful of countries that authorizes the death penalty for drug-related offenses that are nonviolent offenses. So they're subtly making reference to the death penalty here without explicitly saying it under the positive aspects. But as we go further along in the document, principal matters of concern and recommendations, and I'm not going to talk about all of them, we'll just zip ahead to the death penalty issues that the committee raised specifically. And this falls under the right to life. Article 6 of the International Covenant on Civil and Political Rights says that no state, no party to the treaty shall arbitrarily deprive any person of their life. It recognizes that the death penalty is a possibility, but it can't be arbitrary. And the committee has given a lot of sort of information about what it means by an arbitrary or non-arbitrary deprivation of life. And here the committee is using for the UN very strong language. It says the committee is deeply concerned by ongoing violations of the right to life,
including the number of executions, the increase in executions since 2021, a large number of offenses that carry death sentences but do not qualify as the most serious crimes. And this is a really important aspect of international human rights law. This treaty and these treaty experts have clarified that the death penalty must, if it's going to be in place, it must be reserved for the most serious crimes. That's the official language, and is defined most serious as limited to crimes that involve an intentional killing committed by the person who's potentially going to be sentenced to death. In other words, they needed to be the one who pulled the trigger, who actually committed the killing, and that they intended to kill. Any other crimes are not most serious. And the committee goes on to list in this paragraph 23 a variety of offenses, and this is because civil society organizations like us gave them this information. They didn't come up with it on their own. We shared all this information with the committee experts so they would know exactly what crimes can result in a death penalty, including quizás offenses that may be unintentional killings. And I'm sorry, my pronunciation is horrible, but tazir crimes like drug-related offenses. And also another thing the committee raises is the disproportionate application of the death penalty to minority groups, like the ones listed on your screen. And the committee also points out executions for enmity against God and spreading corruption on earth, and expresses concerns about, despite that amendment in 2017 to the drug laws, the number of executions for drug-related offenses increased during the reporting period. There, you may recall there was a significant drop in executions for drug-related offenses, and then it's grown since that time. So the committee had very specific, very accurate information about the status of the death penalty and wasn't going to sort of accept whatever the Iranian authorities said during that constructive dialogue. Another thing the committee pointed out was how minors are treated in conflict with the law. The committee notes that Iran gives differential treatment to minors who commit murder. And what they mean there is that whether a child is a boy or a girl may mean who is eligible for the death penalty, because there's a different because the Iranian government says or thinks that girls mature more quickly. So a younger girl could be sentenced to death when an older boy wouldn't be sentenced to death because purportedly he's not mature enough to know the consequences of his actions. So the committee is pointing out that this is discriminatory, and the committee is also expressing its concern that juveniles continue to be executed, including 3 in 2022. So the committee has very specific information that it is putting on the plate of the Iranian authorities. And it's because organizations like the Advocates for Human Rights and Iran Human Rights have shared that information with the committee experts so that they can really turn up the heat on the Iranian authorities. And I should also add, as a matter of international human rights law, it is a violation of international human rights law to execute any person for any offense committed when the person was under the age of 18. The Iranian authorities don't seem to understand that point, because what they tend to do, although they don't do this consistently, what they sometimes do is will wait until that juvenile becomes 18, and then they will carry out the execution. That is not consistent with international human rights law. No person should be executed for any act while they were under the age of 18. And Iranian law is not consistent with international human rights law in that regard. The committee also talks about the absence of fair trial guarantees, the use of coerced confessions, closed proceedings in front of the revolutionary courts, the low standards of evidence required for conviction. You are probably familiar with this sworn oath where a certain number of people, like 50 family members, can swear an oath that somebody committed the crime, even if they have no knowledge of whether they actually committed the crime. And that counts as evidence that can be used to execute someone. Restrictions on attorneys meeting with clients or gaining access to case files, and also reports that families and attorneys are not always informed of executions. And then lastly, the committee regrets the lack of public official disaggregated statistics regarding death sentences. And I'll say this last point about the lack of transparency, the lack of official statistics, is something that is really quite amazing that Iran Human Rights does.
Iran Human Rights has fantastic information about executions in Iran, and they spend countless hours documenting those executions, even when they're not publicly announced by the government. And that sort of information is really valuable for doing this kind of advocacy at the United Nations. So that's the description of the concerns in paragraph 23. Paragraph 24 is the recommendations. So these are the official recommendations the committee experts are making to the Iranian authorities, telling them what they should be doing for the next 4 years. And the first thing is, A, ensure the death penalty is never imposed in violation of the Covenant on Civil and Political Rights, including in violation of fair trial rights, and the position of certainty in the definition of criminal offenses. That's another issue we raised in our report, is a lot of these capital crimes are very vaguely defined. What does it mean to be waging war on earth, or corruption on earth, or waging war against God? These are incredibly vague offenses, and no one can really appreciate or understand whether their conduct falls into those categories. They're kind of catch-all categories that the government uses as a pretext for, we don't like your behavior, and so we're going to charge you with this, and we're going to sentence you to death, and we're going to execute you. So that's another concern that the committee had and is voiced in that recommendation. Another recommendation is to ensure that evidence obtained under duress and torture is inadmissible in court, and that families and attorneys are kept informed about the status of whether an execution is imminent. Also, don't execute juvenile offenders under any circumstance, and then give due consideration to establishing a moratorium on the death penalty, and consider acceding to the treaty that reinforces that abolition of the death penalty. And then finally, point D is collect and make publicly available disaggregated data on the number of death sentences imposed, the gender and age of defendants, the number of executions carried out, pardons and commutations requested, and the types of offense for which the death sentences are imposed. We're really excited about that recommendation D, in part because with Iran Human Rights and the World Coalition Against the Death Penalty, we have a women gender in the death penalty project, where we're really trying to tease out how many women are under sentence of death, how many women are executed, and getting this type of pressure from UN treaty bodies may be really helpful in trying to tease out some of that information from official sources. There are a lot more recommendations in this document that we don't have time to talk about. We've been going for already for a half an hour, but one thing I wanted to highlight is the committee experts, when they publish this document, they identify priority recommendations. It's usually 2 to 4 priority recommendations, and they say to the government that's being reviewed, we don't want to wait 5 years to hear from you on these recommendations. We want to hear from you in 2 or 3 years. And lo and behold, one of those priority recommendations from the human rights, I did want to highlight also, they made recommendations on the right of peaceful assembly, and note the execution of 7 individuals who were involved in the protests that began in 2022. But with respect to the priority recommendations, they requested by the 3rd of November 2026, in other words, a faster turnaround in 3 years' time, information on implementation of certain recommendations, including all of those recommendations I just covered about the death penalty. So the committee is signaling here that they really are most concerned about these 3 issues, including the death penalty, putting the pressure on the government to provide a written response to those specific recommendations with a faster turnaround than the rest of the recommendations in the document. So this doesn't mean that the government of Iran is going to take these recommendations and do everything that the committee experts say, but it's an example of how we've used the United Nations mechanisms to put pressure on the Iranian authorities and to have these human rights experts in Geneva really let them know what they're concerned about, what's going on, what's being done wrong. And it's a way to kind of amplify the voices of all of those people in those 22 prisons in Iran who are going on hunger strikes every Tuesday. So I'm going to stop sharing my screen there because we finished with that one treaty body. But as I mentioned, there are several other treaty bodies we've engaged in advocacy with. And I mentioned already the Gongo, that government-organized NGO that was in Geneva when we were doing advocacy with the Committee on the Rights of Persons with Disabilities.
And they did not get in the room. There were just 2 of us NGOs in the room. And you may say, well, it's kind of a hard connection to draw between the death penalty and people with disabilities. But we did, thanks to our collaborations with Iran Human Rights and other NGOs in the diaspora that work on human rights issues in Iran, we were able to gather some information that there were people with psychosocial disabilities and with intellectual disabilities who were being sentenced to death in Iran, and that the judicial proceedings did not accommodate their disabilities. So that was an issue that we raised with the committee. And we also raised an issue that we don't normally raise, but we raised the issue of amputations. Now, amputations, of course, are different from the death penalty, but we were concerned because people were facing amputations for committing certain crimes. And it was a sort of a way that the government was trying to stigmatize people for committing certain crimes, in addition to it being, you know, a form of torture and quite brutal. And it was a really tricky issue to raise with this particular committee, because this committee, as part of its mandate, does not investigate anything related to the causes of disabilities. And I understand that, because I don't want to get into, you know, why a person might have a disability. It might, you know, they get into messy discussions about genetic testing and selective abortions and things like that. So they, as a rule, do not talk about the causes of disabilities, including when the government itself intentionally causes a disability with the purpose of stigmatizing a person. So we raised this issue in our written report and behind closed doors, but the committee didn't take that issue up, and we, you know, it was disappointing, but it was not surprising given the committee's overall position. But I do want to share what some of the outputs were from that review, and this will be much shorter because there isn't as much in that document. This was a review that happened in 2017, and I'll again make this a little bit bigger. So the review happened in 2017, and this was the initial report. This is the first time the Iranian authorities had gone through this process with this particular committee, because they had just ratified this particular convention on the rights of persons with disabilities. But the committee did mention the death penalty, and it's quite unusual for this committee to talk about death penalty issues, but I'll show you where it cuts to that chase. And here it is under Article 10, the right to life. The experts said the committee is concerned that persons with disabilities, particularly persons with psychosocial and or intellectual disabilities, may face a greater risk of incurring the death penalty because of a lack of procedural accommodations in criminal proceedings. So that was the concern. And then they made a recommendation that Iran not accommodate, but take measures to replace the death penalty as a form of punishment and ensure that persons with disabilities are not arbitrarily deprived of their life. Because again, that's the international human rights standard, is the prohibition against arbitrary deprivation of life. And any deprivation of life that is rooted in discrimination is, by definition, arbitrary. So discrimination against people with disabilities that leads to their death sentences is also arbitrary. So it was not a huge victory, but a really, really great to see this treaty body that we don't do a lot of advocacy with taking up the issue of the death penalty. And our goal here is that whenever the Iranian authorities go to Geneva, they're going to hear about the death penalty. They're going to face criticism about the death penalty, that they can't even go to this new committee that focuses on people with disabilities. They're still going to hear about death penalty issues. So it's kind of this repetition, this attack from all fronts that we hope will put pressure on the authorities to let them know, at least, that it's not okay what they're doing, and that in the international human rights world, they will face criticism from all sides for their death penalty practices. So I'll stop sharing there. And I wanted to talk really briefly as well about the Committee on the Rights of the Child and the Convention on the Rights of the Child. We did this advocacy also quite a while ago. This was in 2016. But I'll share my screen here and you can see what that's all about. Let me make it a little bit bigger.
This was in 2016, and we had, with Iran Human Rights, submitted information to these committee experts about death penalty issues in Iran. Now, the Committee on the Rights of the Child is talking about all sorts of things related to the rights of the child, like right to education, the right to be with their families, and so on and so forth. So the death penalty is really a small sliver of what that committee might be interested in. So we were really happy with the coverage that death penalty issues got by this particular committee. And again, they wouldn't be able to do it if Iran Human Rights didn't have that information and didn't get it to the committee experts so that they could talk about it in their constructive dialogue and so they could include it in their concluding observations and recommendations. Let's see. So this paragraph here that is highlighted was interesting because the committee is talking about children belonging to different minority groups. So Baha'i children, Sunni children, children who belong to minority ethnic and linguistic groups, etc. And also the second sentence talks about lesbian, gay, bisexual, transgender, and intersex children who face discrimination based on their real or perceived sexual orientation or identity, and that same-sex sexual behavior of adolescents above the current age of criminal responsibility is criminalized and punished with penalties ranging from flogging to the death penalty. So the committee here is highlighting that the death penalty is a possible penalty for same-sex conduct, including for children, including for people who are under the age of 18. So that, I think, was a really useful pressure point for the committee to put on the Iranian authorities. And then further on in the document, there's a lot of information about the death penalty. It's a big part of this set of concluding observations and recommendations, talking about the right to life. They talk about the sort of shell game that the Iranian authorities have been playing with the death penalty for juveniles. And they were able to understand this because of the advocacy we did with Iran Human Rights, explaining what otherwise would be a really complicated thing because of the way the Iranian authorities present these issues. So the committee noted Article 91 of the Islamic Penal Code of 2013 that exempts under certain conditions children below the age of 18 from certain punishments involving the death sentence if they don't realize the nature of the crime committed or if there's uncertainty. However, the committee expresses serious concern that these exemptions are under the full discretions of judges. In other words, the judges get to decide whether a person under the age of 18 will face the death penalty or not, and there's no check on that discretion. So while the Iranian authorities like to talk about Article 91, what we as civil society get to shine the light on is how the judges can make that article completely irrelevant. So, and then the committee continues in this paragraph where he's using very strong language. I don't think I've ever seen this in another treaty body review. The committee deplores that the state party continues to execute children and those who have committed a crime while under 18 years of age, despite its previous recommendations and numerous criticisms by human rights treaty bodies. So that's extremely strong language from the Committee on the Rights of the Child. And then if you look at paragraph 36, the committee strongly urges the state party as a matter of utmost priority. So extremely strong language here to end the execution of children, juvenile offenders, abolish the death penalty for people who committed hudud or qisas crimes while under the age of 18, without leaving any discretion to the courts, and commute existing sentences for offenders on death row who committed a crime when under the age of 18. So that was really strong language we were really glad to see. And then there are also a couple of paragraphs here that were interesting. I think we raised these in our report as well, that and we're by no means encouraging the use of the death penalty, but we pointed out to the committee that if a father or paternal grandfather kills their child or grandchild, then they can basically have a lighter punishment. And as the committee says, it's paving the way for total impunity for killing one's child. And for the Committee on the Rights of the Child, that's a really big concern. So the committee encourages the state party to repeal that article for these so-called honor crimes and so on and so forth. So we were really happy with those results as well.
And of course, we hope that this will have the result of putting some pressure on Iranian authorities to at least understand that the international community is not satisfied with its death penalty practices and that it needs to take measures to improve. The last treaty body review I'm going to talk about is hot off the presses. This was just issued a couple of weeks ago, and this is our advocacy with the Committee on the Elimination of Racial Discrimination. So you'll see that the concluding observations were issued September 19th of 2024. And here, of course, we talked about racial discrimination in the application of the death penalty in Iran. So you can see that lengthy set of recommendations from this review that just happened in Geneva. And one of the recommendations the committee experts made was to refrain from imposing and carrying out the death penalty. And then with respect to the criminal justice system, the committee expressed its concerns that members of ethnic and ethno-religious minority groups are overrepresented in the criminal justice system, disproportionately subjected to arbitrary detention and sentenced to death for broad and vaguely formulated offenses under the Islamic Criminal Code and for drug-related offenses. And they talk about the lack of fair trial guarantees and make recommendations to repeal the vaguely worded criminal offenses punishable by death, to establish a moratorium on the death penalty, and again, to publish disaggregated statistics on death sentences imposed and executions carried out, including by the type of offense, so we can really learn more about what Iran is exactly doing, because they are not transparent in their practices. So that gives you another sense of how that review took place and what some of the outcomes were relative to the death penalty. So it's the sort of thing we keep chipping away at it, and every time there's an opportunity for a UN human rights body to review Iran's human rights record, I reach out to Mahmoud and Layla and say, hey, is it time to do another report to the UN? And we will pull together a report. We'll get that information in the hands of those committee experts so that they can conduct a really rigorous constructive dialogue and come out with really good, strong concluding observations and recommendations for the Iranian authorities. I see we just have a few minutes left, but I did want to talk about another opportunity for UN advocacy. And this one is really exciting because there's another chance coming up on January 24th at 9 a.m. Geneva time or Central European time. And that's something called the Universal Periodic Review. The Universal Periodic Review, as the name suggests, is a review of every country's human rights record. So all countries go through this process, even if they haven't ratified a single human rights treaty. And it happens every 5 years. So every 5 years, a country is up for review. And this, unlike the other processes that I've been talking about, where it's experts that are doing the review, it's a peer review process. So governments review the human rights record of other governments. And so it's a little bit different. You can understand what some of the dynamics are, and you can imagine when Iran comes up for its review on January 24th next year, which countries are going to be particularly vocal, particularly critical of Iran, and which countries might not be so critical at all, might say, yes, you're doing a good job, keep up the good work. So this is another opportunity for governments to put pressure on the Iranian authorities through their diplomats. And this site, the Universal Periodic Review, started in 2006. And as the procedure goes on, Iran has been through 3 complete cycles, and it's its 4th cycle that's going to happen in January. The Advocates for Human Rights with Iran Human Rights already submitted our report for this review. It was due in July. So we submitted that report identifying a lot of different human rights issues and concerns relating to the death penalty. And I'll tell you that the first time Iran was reviewed, there were 27 recommendations related to the death penalty. The second and third reviews, there were 41 and 40 recommendations on death penalty issues for Iran. And so we're hoping that with this next review that happens in January, there will be at least 40 more recommendations for the Iranian authorities to consider. It's a way to sort of turn up the heat to say, not only is it these experts that are concerned about death penalty issues in Iran, but it's governments around the world that understand what's happening in Iran, that understand that there are human rights violations that are ongoing in Iran, and will put pressure on Iranian authorities to try to make some changes. One thing that's really interesting about this Universal Periodic Review process is it's a process based on consent. So
governments around the world make recommendations, and then the government that receives the recommendations, they have the choice to say yes or no to each recommendation. If they say no, they're under no obligation to do anything further. But if they say yes to a recommendation, then they have until the next review, 5 years later, to implement it, to carry it out. And so if a government accepts a recommendation, they're really making that public promise. They're making a public commitment to do what that recommendation says. So I thought it would be interesting for you to see what the recommendations were that Iran received in 2019 when its third review happened. And the Iranian authorities did in fact accept, at least in part, 2 recommendations related to the death penalty. And I'd love to have your insights about why you think Iran did this and what it means. And of course, whether Iran kept its promise and has actually implemented these recommendations. So if you give me just a moment, I will find the right document and share it with all of you. Let's see. Okay, I'm ready to share this one. Okay, I'll make this a little bit bigger so folks can see. So this was the review that happened in 2019. This was the third cycle review. And this is sort of a record of the proceedings. And I went through and another thing that happens, which is the same as with the treaty bodies, is the government delegation in Geneva gives sort of a summary of its report, what it's doing well, and might also sort of respond to some anticipated criticisms. And lo and behold, the Iranian authorities did respond to some anticipated criticisms about death penalty issues. And this is just sort of a verbatim record of what the Iranian authorities said on the world stage in front of all the governments of the world. The Iranian authorities said there had been a veritable judicial renaissance in the Islamic Republic of Iran. For example, alternative forms of punishment were being introduced in some cases, meaning alternatives to the death penalty. And then they talk about the death penalty for juvenile offenders. So if you scroll down to the middle of the paragraph, a different punishment system applied to those under 18 who are no longer subject to the death penalty. Now we fact check that. We know that's not true. We know it's up to the discretion of the judges, but they're asserting on the world stage that they're no longer subject to the death penalty. Instead, juvenile offenders could be detained in correctional centers for up to 5 years. And then it gives some information about amnesty. Between 2015 and 2018, 1,755 people sentenced to death had been pardoned. So that's a good thing. We like those pardons, but they knew going in that they were going to face some criticisms for the death penalty. And then I just want to show you sort of the sheer volume of recommendations that Iran received on death penalty issues in 2019. As I said, there were 40 recommendations, and I'll scroll. I highlighted them all for you so you can see there's where they begin. And you can see which countries are making these recommendations. So Switzerland, Poland, Portugal, Moldova, Ukraine, and it's everything from establish a moratorium on executions, abolish the death penalty for juvenile offenders, but a variety of things. Uruguay, Belgium, Albania made 2 recommendations, Argentina, Australia, Brazil, Chile. But I'm putting a red arrow by the 2 recommendations I want to talk about because these are recommendations that Iran rejected all the other recommendations. But for these 2 recommendations, Iran accepted them in part. So one is from Cyprus, reduce the number of offenses punishable by death, commencing with drug-related offenses, as well as prohibit the use of the death penalty against those who were minors at the time the crime was committed. So it's kind of a compound 2-part recommendation. Not clear which part Iran accepted. And then the other one is 26.118 by Spain, continue reforms to the penal code in order to restrict the death penalty to the most serious crimes, which would be progress toward the full abolition of the death penalty. So those are the 2 recommendations that Iran accepted in part without telling us what exactly. And so it makes it a little bit challenging to figure out, did they implement it? Did they do any of that? And by my count, they haven't done any of those recommendations, even though they made that promise in 2019. Nobody was forcing their hand. They voluntarily agreed to do those things and have not done them. So that's going to be a big part of the discussion.
on January 24th, when the Iranian authorities returned to Geneva for their next review. So you can see there's lots and lots of recommendations, including political recommendations that might be seen as more politicized, like a recommendation from Israel to end the widespread use of the death penalty, especially on minors. But also from a variety of countries, not only in Europe, but also in Latin America and in Oceania as well. So those are the recommendations that Iran received. And the official response that Iran gave in its addendum was fairly cryptic, because let me show this document. This is the addendum, sort of the official response that the Iranian authorities gave in February 2020. And with respect to those recommendations, of course, it lists the recommendations that it supported, and then it says partially supported recommendations. It just lists those two. For some of them, it explains why, like what's partially supported, but it doesn't explain for those. There's no explanation. And then not supported recommendations are all of those other recommendations on the death penalty. So they opted not to accept most of those recommendations, but those two, for some unknown reason, the Iranian authorities agreed to accept. And so that opens the door at least to say, okay, you agreed to do this. What have you done? You made this commitment. You didn't have to. What have you done? And where are we going forward? So that'll be an interesting part of the advocacy. And as I mentioned, it's a way for all of you to get involved, because countries around the world have the chance to take the floor again on January 24th. And you can be a part of that advocacy effort with the permanent missions to the UN offices in Geneva to encourage them to take up death penalty issues when they take the floor on the Human Rights Council on January 24th. It's something that the Advocates for Human Rights works with Iran Human Rights on, but it's the sort of thing where we send out more than 100 emails to targeted delegates to the Human Rights Council that we think will be receptive to our information. And so it's the sort of thing, if you're based in Europe, you have the chance to go and hold meetings. That's another way that you as regular folks can exert, have your voices be heard and exert your influence to try to turn up that pressure on the Iranian authorities with respect to the death penalty. So I've been yammering on for a very long time. It looks like we have 3 minutes to go in my 1 hour commitment, but I'm happy to respond to questions or talk about anything else in more detail. I'm really grateful for all of you for your attention, and also for the chance to collaborate with Iran Human Rights and other organizations that are really focused on human rights issues in Iran, particularly with respect to the death penalty. So it's an honor for me to be a part of that advocacy. And it's the sort of thing that we couldn't do without all the hardworking people who are gathering that information and explaining it to people like me who don't speak Farsi and can't understand, what kisas is or what, corruption on earth means. It's really a great collaboration, and we're immensely grateful for that opportunity to do what we know how to do, which is use the UN to try to put pressure on the Iranian authorities. Thank you very much, dear Amy. There is a question for you from Negar. Okay. Go ahead, Negar, but please, because the time is over, very quick question and quick answer. Negar. Thank you very much. It was an absolute pleasure for giving us hope as well. So thank you. It was an absolute pleasure listening to you. I was wondering what would be the next step. So if the Islamic Republic is neglecting and dismissing these recommendations of UNHRC again and again, I was wondering that would it eventually give Iranians the opportunity to take a case against the Islamic Republic to ICC? What would be the next step, or what would be your recommendation of the best next step? Thank you. Yeah, thank you so much for the question. And I think we wish that these human rights mechanisms were stronger, that we could send in a police force or do something that has more teeth than what we do, which is to just keep going at it, keep using the mechanisms we have. But there's no real enforcement mechanism. The International Criminal Court doesn't get involved just because a country doesn't
follow through on the recommendations it receives. There's no way to do that. It's really a matter of continuing to put pressure on the authorities and continue to remind them that we're not going to remain silent. Like, just because the Iranian authorities don't do what the UN says doesn't mean we just, okay, walk away from the UN and let them do whatever they want at the UN. We want the Iranian authorities always to know that when they go to the UN, they're going to hear about this. The UN experts are going to have accurate information at their fingertips, and they are going to turn up the heat. Just like the people in the prisons are turning up the heat through their hunger strikes, and just like all of you who are outside of Iran are turning up the heat through your different channels, they are going to continue to feel that pressure, and it will not last. Like, we know from history, it's not going to last. We don't know when it's going to end, but the authorities cannot, it's not sustainable. We just don't know when it's going to happen, and we know we have to continue to put pressure from whatever angles we can to hasten that end of the current regime. Thank you very much, Emmy. There was a honor to have you, and we appreciate really your support to our case. Thank you very much. Thank you. آقای یزدی عزیز، بنده میکروفون رو به شما تحویل میدم و 16 ساعت الان از وقتی که آغاز کردیم گذشت. 8 ساعت دیگه هنوز باقی مونده. امیدوارم که این 8 ساعت آینده هم مثل 16 ساعت قبلی به خوبی پیش بره. من میکروفون با شما تحویل میدم و 4 ساعت دیگه برمیگردم از دوستانی که اونجا هستن تحویل میگیرم. زنده باد. شما خسته نباشید. من کارهای فنی رو میکنم. فکر میکنم دوستان استرالیا مجری خودشون رو دارن. من فقط در خدمتم، فکر کنم احسان جان باشن اگر اشتباه نکنم. دوستان استرالیا لطفاً میکرو بگیرید. کارهای فنی من در خدمتم، ولی باید خودتون ادامه بدید. سلام عرض میکنم خدمت همگی. خیلی متشکرم بابک جان و سایر مجریان. ممنون از دوستان که تشریف آوردن. من اگر که اجازه بدید با یک معرفی کوتاهی از گروه و بعد در واقع اعلام برنامه و بعد در واقع میریم روی 1 ساعتی که داریم. مجری برنامه که سازمان حقوق بشر ایران هست و به همراه با کمپین نه به اعدام، کارزار جهانی نه به اعدام، در خدمت شما دوستان بابک، مصطفی و سایر دوستان از اون گروه هستیم. برای برنامه که ما پیش رو داریم، در ابتدا در واقع یه معرفی کوتاهی خواهیم داشت از گروه یار که این 1 ساعت رو اجراش رو به عهده دارند. بعد از اون در واقع دوستانی از امنستی رو داریم، نادر و لبتجان رو داریم. بعد پیغام خانم دکتر کایلی مورر رو خواهیم داشت و بعد خانم سارا رو خواهیم داشت و در نهایت جناب آقای سناتور دیوید شوبریج رو. خب اگر که اجازه بدید من با معرفی شروع میکنم. توی گروه یار در واقع یک سازماندهی هست که ما سعی کردیم برای جمهوری خواهان داخل استرالیا ایجاد بکنیم. از شهرهای ملبورن، سیدنی و بریزبین اعضایی رو در واقع دور هم جمع کردیم و مبتنی بر ارزش‌های مهمی مثل حقوق بشر، سکولاریسم، دموکراسی در کنار هم و جمهوریت در کنار هم دیگه مشغول به کار هستیم. تقریبا 1 سال خورده هست که کارمون رو شروع کردیم. 2 دوره برگزاری مجمع عمومی رو داشتیم و یکی از فعالیت‌هایی رو که انجام دادیم توی این چند وقت و در واقع فعالیت نه به اعدام بوده که تقریبا حدود بیشتر از 6 یا 8 ماهه که با کارزار جهانی نه به اعدام در این زمینه فعالیت میکنیم. چندین تجمع رو برگزار کردن دوستان. نرگس رو از بریزبین داریم که در واقع هماهنگ کننده تظاهرات و تجمعاتی بودن برای کمپین نه به اعدام. خب این کمپین در واقع نزدیک به 1 سال هست که در حال اجرا هست. مارتا رو داریم که از اعضای هیئت مرکزی کارزار نه به اعدام هستش و هماهنگی‌ها رو در واقع با استرالیا انجام میدن.
و سایر دوستان که در واقع فعالیت دارن. من میخوام که میکروفون رو به خانم لوبت بدم که ایشون رو از امنستی داشته باشیم. من به همه سلام میکنم. از اینکه ما رو دعوت کردین ازتون سپاسگزارم. پیشاپیش از همه معذرت خواهی میکنم چون من سخنور نیستم، ولی موضوع این برنامه انقدر مهمه که نمیشه بهش نگفت و در شرکت نکرد. من یکی از اعضای گروه شبکه ایران عفو بین الملل استرالیا هستم و تا اونجایی که من میدونم یا به ما گفتن در واقع ما تنها گروهی در امنستی هستیم که خارج از یک کشور مشکلات در واقع قوم خودمون رو برداشتیم و سعی میکنیم مشکلات کشور رو از خارج از کشور حل بکنیم. حکم اعدام که مطمئنم به نظر همه ما حکمی خشن، ناعادلانه و غیر انسانیه، همه ما رو تحت تاثیر قرار داده و به نظر همه ما باید که این حکم لغو بشه و به نظر من این حکم نه فقط در واقع کسی رو که حکم برش اجرا میشه رو تنبیه میکنه، بیش از هر چیزی خانواده، دوستان، آشنایان و جامعه رو تنبیه میکنه و همه ما تحت تاثیر هر خبر اعدامی که میشنویم قرار میگیریم. من فراموش نمی کنم که اولین باری که حکم اعدام رو بعد از نهضت زندگی آزادی شنیدم، پوشش یک تصادف خیلی بدی داشتم چون که اینقدر اون تاثیر گذاشته بود و مطمئنم که روی همه ما این تاثیر رو میگذاره. من با این شروع میکنم که مشکلات لغو جهانی حکم اعدام تا اونجایی که ما تحقیق کردیم و متوجه شدیم چیه که بتونه بهمون کمک کنه کارزار بهتری در واقع طراحی کنیم. یکی از این مشکلات اینه که 3 کشور خیلی قدرتمند سازمان ملل که حق وتو دارن خودشون یکی از بیشترین احکام اعدام رو توی دنیا صادر میکنن، مثل چین، روسیه و امریکا و امریکا به عنوان یکی از بزرگترین دموکراسی‌های جهان در واقع همه چیز رو تحت تاثیر قرار میده و باعث میشه که این حکم کماکان در دنیا اجرا بشه. دومین مشکلی که وجود داره که زمانی که آقای جاوید رحمان گزارشگر ویژه ایران بودن و ما باشون صحبت کردیم، گفتن ما هر هفته یک کمپین جدید یا یک کارزار جدید بر علیه حکم اعدام دریافت میکنیم، ولی چون اینا همه مشکلات و همه فرهنگ ها رو در بر نمیگیره، میره و بایگانی میشه. اگر که کمپینی میخواید طراحی کنید، کمپینی طراحی کنید که در همه کشورها قابل اجرا بشه و با همه فرهنگ ها همخوانی داشته باشه. برای همین در شبکه ایران عفو بین الملل ما روی یک کارزار جدید داریم کار میکنیم به نام مادران بر علیه حکم اعدام. این کارزار بیش از این که بخواد کشورهای مختلف رو در واقع روی دولت‌ها فشار بذاره، میخواد که یک در واقع من تولز رو باید پیدا کنم که خودم راهکارهای جدید و امنی رو به مردم اون جامعه معرفی کنه که با استفاده از اون راهکارها بتونن روی دولت فشار بگذارن و حکم اعدام رو لغو کنن بدون اینکه به خودشون در واقع خودشون رو در خطر بگذارن. این موضوع رو و کارهای شبکه ایران رو نادر عزیز بیشتر براتون توضیح میده، ولی اگر شما هم میخواید به ما کمک کنید در این کارزار، ما خوشحال میشیم. حتما با ایمیل ما تماس بگیرید. اگر راهکار موثری به نظرتون میرسه با ما همراهی کنید و در کنار هم بتونیم این در واقع حکم رو کم کم در کل دنیا لغو بکنیم. از همتون سپاسگزارم. من برمیگردونم به احسان عزیز. مرسی. خیلی متشکرم لوبت جان برای صحبتاتون. اگر که اجازه بدید من میخوام از مارتا که از اعضای گروه یار و همچنین از اعضای گروه کمپین نه به اعدام هست خواهش کنم که صحبتاشون رو ارائه بدن. مرسی مارتا جان.
ممنون احسان جان و ممنون از لوبت جان برای ارائه گزارششون در مورد این پروژه ها. ما در آستانه روز جهانی نه به اعدام قرار داریم و کارزار سه شنبه های نه به اعدام در 22 تا زندان مختلف کشور وارد 37مین هفته اعتصاب غذا شده. پس از آغاز جنبش ژینا، حکومت اعدام در ایران برای جلوگیری از اعتراضات مردمی و ایجاد رعب و وحشت در فعالین سیاسی و مدنی به کشتار خود از طریق اعدام و نقض حقوق اولیه زندانیان سیاسی در زندان، از جمله جلوگیری از ارائه خدمات پزشکی و بهداشتی، شکنجه‌های روحی و جسمی و ضرب و شتم زندانیان سیاسی سرعت بخشیده. فردا روز جهانی علیه اعدامه که توسط مجمع عمومی سازمان ملل اعلام شده. در آستانه این روز شاهد شدیدترین و بربری‌ترین خشونت‌ها توسط حکومت قرون وسطایی ایران هستیم، به طوری که از آغاز سال 1403 تا کنون شاهد نزدیک به 450 مورد اعدام بودیم. این اعدام ها شامل اعدام زندانیان سیاسی بدون حق اتخاذ وکیل در دادگاه های غیر عادلانه و بر مبنای احکام چند ساعته قضات مرگ بوده است. همچنین اعدام زندانیان در جرایم مربوط به مواد مخدر رقمی رو به افزایش داشته، زندانیانی که در اغلب در مناطق بسیار غیر برخوردار و از امکانات حداقل معیشتی برخوردار بودند و نهایتاً اعدام زنان رو داریم در جرایمی که مرتبط با خشونت خانگی بوده و اعدام کودکان زیر 18 سال از دیگر موارد نقض حقوق بشر در جمهوری اسلامی بوده. گروه ایرانیان جمهوری خواه استرالیا مفتخره که این یه ساعت رو به امر اعدام ها در ایران اختصاص داده. سخنران بعدی ما آقای نادر زلجلالی هستن و من از ایشون همونطور که احسان جان معرفی کردن از ایشون درخواست میکنم که یه گزارشی در مورد گزارش منتشر شده عفو بین الملل و اقدامات انجام شده ارائه بکنم. به شما هندوور میکنم نادر جان. مرسی، سپاسگزارم مارتای عزیز و درود میفرستم به همگی دوستان و بینندگان و حضار که توی این کنفرانس بسیار مهم هستند. همونطوری که لوبت عزیز گفت، ما در امنستی اینترنشنال استرالیا حرکت‌های گوناگونی رو شروع کردیم. اولین حرکتی که در این سازمان انجام شد در واقع یک گروهی به نام ایران اکشن گروپ در کمیته راهبردی یا رهبری اکتیویزم لیدرشپ کمیتی به قول انگلیسی ها و این در طول مدت 18 ماه گذشته، در تقریبا 18 تا 24 ماه گذشته رشد کرده و به اونجایی رسیده که اکنون به اصطلاح انگلیسی کریتیکال ماس پیدا کرده و همچنین طرفداران بسیاری در خود بادی این امنستی اینترنشنال به دست آورده و فعالیت‌های گوناگونی رو شروع میکنه و دری رو باز کرده به سوی انجمن‌های مختلف ایرانیان در استرالیا از به اصطلاح با هر دیدگاه و هر موقعیتی که دارن میتونن بپیوندن و پیوستن و این نتورک یا این شبکه روز به روز در حال گسترش و در حال پیشرفت و به وجود آوردن کمپین های جدید و امیدوارانه مؤثرتری خواهد بود. من یک متنی تهیه کرده بودم به زبان انگلیسی طبق اون اطلاعاتی که به من داده شده بود. نمیدونم اگر میتونم من اون متن رو به انگلیسی براتون بخونم یا اینکه ترجیح میدین همینطوری به فارسی بلغور کنم به اصطلاح. هر جو خودتون صلاح میدونین، هم فارسی هم انگلیسی اوکی هست. و این متن انگلیسی در واقع سخن رو جمهوری اسلامی رو مورد هدف قرار داده در رابطه با اعدام و در رابطه با روش‌هایی که در این سیستم سرکوب استفاده میشه و اون عواقبی که برای جامعه و نه تنها ایران بلکه در سراسر
منطقه و از جهان خواهد داشت. اگر اجازه بدید من این متن رو به انگلیسی بخونم، چون ترجمه کردن فارسیش on the run به قول اینا کار راحت و آسونی نیست. Ladies and gentlemen, esteemed guests and fellow advocates for justice, it is both an honor and a solemn duty to stand before you today at this important conference, a gathering of like-minded people united by one clear message: no to executions. As we sit here in safety, let us never forget that in Iran, the regime continues to wield the death penalty as a weapon of fear. It uses executions to silence dissent, to crush opposition, and to remind its people that any challenge to its rule is met with brutal consequences. These executions are not a matter of justice, they are a method of control, an archaic practice dragged from a 1400-year-old philosophy of rule by the sword into the 21st century, targeting the innocent and sowing fear across the land of one of the world's most ancient and proud civilization. The Islamic Republic in Iran has perfected the use of executions as a political weapon. The regime's judiciary hands down death sentences for daring to demand basic human rights, for protesting peacefully, and for calling for an end to repression. Whether it's the horrific mass executions of political prisoners in the 1980s or the recent wave of executions following the uprisings in the wake of Mahsa Jina Amini's death, the message is clear. Dissent will be met with death. We cannot ignore the magnitude of what is happening in Iran. These executions are part of the regime's strategy to suppress dissent and maintain control through fear. Many have been executed after sham trials with forced confessions and prevalent signs of torture. Ethnic minorities, particularly Kurds and Baluchis, have been disproportionately targeted by these executions, further highlighting the regime's systematic repression of marginalized groups. Each death sentence is an assault on the very idea of human dignity and justice. This is not about maintaining law and order. This is about maintaining power at all cost. But let's not be naive about what fuels this brutality. The Islamic Republic is the latest manifestation of an ideology that has its roots in jihadist expansionism. This ideology is not satisfied with ruling over Iran. It seeks to export its violent interpretation of governance to the broader region and to the world. What we see today is not only an attack on Iranian citizens, but the continuation of a concerted effort to establish a global caliphate. This force has ebbed and flowed, rising and falling over time. But today, it's threatening not just Iran, but the Middle East and indeed the world. The execution in Iran are part of a broader agenda, the imposition of this ideology by force. The regime's actions are not just internal brutality, they are part of a global strategy of dictatorship cloaked in religious extremism. Make no mistake, the atrocities we're witnessing in Iran are just the beginning. If unchecked, the regime's influence will continue to destabilize the region. Its interference in neighboring countries, its support for proxy wars, and its global export of violence through paramilitary groups pose an existential threat not only to the Iranians, but to peace in the region and the world. For too long, the international community has looked the other way, viewing the situation in Iran as an internal matter. But this is not just about Iran. This is about stopping an ideology that seeks to rule by the sword, an ideology that views executions as not just a punishment, but as a divine mandate. If this regime is not confronted, it will continue to spread its influence, destabilize neighboring countries, and contribute to the rising tide of authoritarianism across the world. But we can not only focus on the regime, we must also take a hard look at ourselves. The Iranian diaspora and the opposition, to be specific. For too long, we've been divided by our political differences, our varying views on the future of governance in Iran. These divisions
such as monarchists versus republicans, reformists versus secularists, lefts versus right, etc., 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 have played right into the regime's hand. Our inability to form a united front has become a powerful weapon wielded by the Islamic Republic to hold back the tide of descent. While we argue and bicker, the regime continues its brutal reign and continues to execute innocent people. We must understand that our political debates, whether about monarchies, republics, or constitutional changes, can and should wait until we have achieved a free and secular Iran. Once we have a democratic parliament where all voices can be heard, we can and will put these ideas to the people and let them decide. Until then, our divisions only serve the regime. We must be smarter. We must recognize that every faction and every member of the opposition must focus on one central goal, the liberation of our people. And let me be blunt. Any opposition group or leader who puts their own ideology ahead of unity at this moment must ask themselves, are they the new dictators in waiting? Are they more concerned with personal power than the freedom of the Iranian people? As Australian Iranians, we are in a unique position. We live in a country that values life, freedom, and the rule of law. Australia opposes the death penalty, and it's time for us to ensure that our government not only condemns the executions in Iran, but takes stronger action to hold the regime accountable. We must demand that the Australian government goes beyond sanctions and statements. We need action, diplomatic isolation, increased international pressure, and the support of Iranian activists and human rights defenders must be priorities. We must call for the unfreezing of Iranian assets and ensure that these funds are used to support the Iranian people, not the regime that oppresses them. And Hi, Naderjan. as we Apologize. We ran out of the time because we do have some other speakers. So if we can That's wrap it fine, up that's fine. in a second, it I would be will great. close. Asanjan. Ladies and gentlemen, the time for action is now. Each day we delay, more innocent lives are lost. The future of Iran and indeed the world depends on our resolve. Let us stand together, let us fight together, and let us build a future where no one, no matter their race, their creed, or their beliefs, must live in fear of the sword. Thank you very much. Thank you so much. As the next speaker, we do have Kylie Moore. She couldn't attend on the event, unfortunately, but she has recorded us a video, which I would run, and after that, we would have Sarah on the call. Just playing her message. Can you confirm that you can see my screen, please? Can you see the screen? The screen The is screen visible. is there, you just need the sound. Is it coming? No, excuse me. Before sharing, you should click. There is a button over there. Share sound. Please reshare it again. Okay. And while sharing, I think at the right hand of yours, there is a button. Share sound. Top right bottom. یه لحظه اینجا رو درستش بکنیم اول. اولی که شیر را میزنید سمت راستون بالا نوشته ساوند، شیر ساوند. بله مرسی. الان صدا رو دارید؟ نه متاسف. I could hear it, Sanjan. You just need to turn it up. Okay.
Hi, my name is Dr. Kylie Moore-Gilbert. I'm recording this video in support and solidarity with the Iranian Australian Republicans. I commend you on this movement. I think you're doing really important work. It's wonderful for Iranian Australians to unite with other Iranians inside the country and throughout the diaspora and call for an end to the unjust executions, the spree of executions that the Islamic Republic has been undertaking, not only in recent years, but in the 40 plus years since its founding. I'm happy to add my voice to this call. I'm not, obviously, an Iranian Australian, but I am an Australian victim of this brutal, tyrannical regime nonetheless. I was held hostage by the Islamic Republic and by the Revolutionary Guard Corps for more than 2 years between 2018 and 2020. I had been invited to Iran to visit the country by an Iranian university, and having spent just 2 weeks there, was rounded up at the airport and thrown into Evin prison under ludicrous charges of crimes that I did not commit. And I saw firsthand what this regime does to its own people. Almost all of my co-prisoners and cellmates, and I was in both Evin and Qarchak prisons, were Iranians, regular people, regular Iranian women. Especially in Qarchak, not even political or security prisoners, people who've been thrown in prison as teenage girls for flouting the hijab laws, or for being found drinking alcohol at mixed-gendered parties, or, you know, people who've been thrown in prison for petty crimes or not paying financial penalties or fines, or, you know, signing a contract and then not living up to its terms. The kinds of things that we would never throw someone ordinarily in prison in Australia or in any free country for doing, particularly not as a first offence. I can't tell you how many women I met there who were victims of domestic violence, forced marriage, and other intimate partner and male violence against women. It breaks my heart to this day to think about them. In particular, the mother and babies ward that I actually lived in for 3 weeks in Qarchak. The fact that infants and young children were imprisoned there alongside their mothers and had to play in rat-infested courtyards. They didn't have sufficient access to the most basic needs, like enough nappies, enough infant formula, bottles, a means to sterilize their children's bottles. You know, it broke my heart. These children never knew freedom and were imprisoned alongside their mothers, who were often there because of something a man in their life had done. I'll never forget one of these mothers. She had a 1-year-old child called Mohammed Mehdi, and she was on death row. She was waiting for a death sentence to be enacted against her when she had a 1-year-old baby. The father of that baby also had a death sentence, and so that poor innocent child, unbeknownst to it, faced potentially a life without either parent because of Iran's unjust execution spree. You know, it's difficult to know what to say, but I fully support IAR's call for an end to all executions in the Islamic Republic, and I fully support IAR's mission not only to end executions, but to bring this regime down and institute a free, secular, democratic Republic of Iran, which would respect the rights of all genders and ethnic minorities, and would be a full participant in the global community, allowing people like myself to come and visit and enjoy the wonderful culture and people and hospitality which is Iran as a tourist, for example, and not fear that I might be thrown in prison and subjected to violence. So I'm here and I'm supporting your call for an end to executions and for a free and democratic Iran. Thank you. Okay. Thank So you, just Ehsan. Is it okay for me let to just give a little brief to who Kylie is? sure. Just a very brief information regarding Dr. Kylie Gilbert Moore. She's an Australian British academic in Middle East
political science. She was a lecturer at the University of Melbourne Asia Institute, conducting research into contemporary political developments in the Middle East before she was unjustly arrested by the Iranian regime and spent almost 2 years from September 2018 to November 2020 under false espionage charges with no evidence. Those charges were rejected by the Australian government as baseless and politically motivated. And Dr. Kylie Gibbert-Moore is currently a researcher and lecturer at Macquarie University. She's been vocal in advocating for the victims of hostage diplomacy, wrongful detention, and has spoken publicly about the cases of fellow detained Australians and Iranians since. She's authored the book Uncaged Sky, which is a true story of her fight to survive 804 days in Iran's Evin prison and Garchak. She's been a huge support for Iranian diaspora since her return and is an advocate for human rights and women's rights in Iran and globally. Thank you. مرسی مرتا جان. I would invite Sarah to start her speech. ممنونم از شما احسان جان. با درود و عرض ادب و احترام به همه عزیزانی که این برنامه رو میبینن، همچنین با تشکر از گروه Australian Iranian Republicans و همچنین ایران Human Rights برای برگزاری این برنامه. با اجازه من متنی رو که نوشتم به انگلیسی میخونم برای کسانی که ممکنه این برنامه رو ببینن و انگلیسی براشون راحت تر باشه. Ladies and gentlemen, friends of freedom, defenders of human rights. First of all, I would like to extend my gratitude to the organizers and conveners of this event, in particular Iran Human Rights, who for the past 20 years has been relentless in their efforts to shed light on human rights violations in Iran, particularly in respect of executions and death penalty. We gather here today not only as witnesses, but as voices for those who can no longer speak. Since the Islamic Republic regime took power forcibly in 1979, executions have been its cruel instrument of control. In the early days of the revolution, the regime quickly turned against its own people, targeting political dissidents, students, journalists, ethnic and religious minorities, and anyone who dared to challenge its rule. Thousands were executed in the first year alone, their lives cut short in the name of consolidating power. This pattern of repression, rooted in fear and violence, has continued for over 4 decades. In 1988, the regime unleashed one of the darkest chapters in modern Iranian history. Tens of thousands of political prisoners were executed over the course of just a few months. The victims, many of them young, full of hope for a free Iran, were killed without trial, buried in unmarked graves, their families left in agony, never knowing where their loved ones were laid to rest. That massacre was not just a crime, it was a warning to every Iranian who dared to speak of freedom. But the regime's brutality did not stop there. Over the past 45 years, Iran's rulers and the IRGC have turned the executioner's blade on human rights activists, ethnic and religious minorities, labor organizers, students, teachers, women and girls fighting for their basic rights, and countless others. The regime has hung, shot, and tortured those who demand nothing more than dignity and justice. Today, Iran stands as one of the world's top executioners of its own citizens, and the bloodshed continues. After the 2022 uprising, when the people of Iran once again stood up and cried, "Women, life, freedom," the regime's response was swift and merciless. Young protesters were sentenced to death for daring to dream of a better future. Executions have become the regime's primary weapon to silence dissident and crush the spirit of those who resist.
Even though I've spent the last 15 years advocating for human rights in Iran, it wasn't until I personally experienced the regime's cruelty firsthand that I truly understood the depth of pain and suffering it inflicts on innocent victims and their families. This became painfully clear to me when I joined fellow activist Mohammad Hashemi in a desperate attempt to stop the unjust execution of his cousin, Majid Kazemi. Together, we formed a support network, doing everything in our power through advocacy and campaigning. But in May 2023, despite all our efforts, the regime proceeded with Majid's execution. Their cruelty did not stop with his death. They denied the family the right to mourn, took Majid's body to a distant town, and to this day, refused to allow a proper burial or a tomb. These are deliberate acts of psychological torture by a regime intent on maximizing the suffering of its victims' families. But the regime forgets that every life taken, every young soul lost, not only strengthens the will, it only strengthens the will of the Iranian people. We are here today to support the movement No to Executions Tuesday, a movement born out of the relentless courage of Iranians' prisoners. It is a plea for solidarity, a call for the world to bear witness and take action. Every Tuesday, this movement reminds us that Iran's death chambers are still in full and the regime's thirst for blood has not been quenched. For 45 years, the Islamic Republic has ruled through terror and fear inside Iran and beyond its borders. We cannot remain silent in the face of such cruelty. Silence is complicity. That is why it is important for us to show the regime that the world is watching and that we will not stand by as they continue to kill their own people. The Islamic Republic is the world's leading executioner and it must stop. We must be the voice for those on death row, for those silenced by the noose and firing squad. This dream of freedom did not die with them. The hope for a better Iran lives on through us. Let us raise our voices and declare we stand against executions. We stand for justice, and we will not rest until the regime's tools of terror are dismantled and the Iranian people are free to live without fear. Let us be clear. The IRGC is at the hand of many of the worst atrocities committed by the Islamic Republic. The IRGC is like a cancer, spreading unchecked for 45 years. Under the Islamic Republic, they have not only terrorized the Iranian people, but have also extended their reach beyond Iran's border, becoming the world's leading exporter of terrorism. Both the IRGC and the Islamic Republic are a growing malignancy. If allowed to grow any further, they will continue to threaten not only the peace and stability of the Middle East, but also the democratic and secular values that we hold dear in the West. We must act now to prevent their spread before they become even more uncontrollable. We must carry forward the memory of every life taken by this regime. We honor them by standing firm in our resolve, because the Islamic Republic is not Iran, and we, the people of the world, stand with Iran, not its oppressors. Thank you very much. Thanks so much, Sarah John. As the next speaker, we do have Elizabeth Wood. Unfortunately, she is not available today. She is from Capital Punishment Justice Project as an NGO in Australia, and she's the CEO of that. I would play her message, and then we go with David Schobert. Thank you to Iran Human Rights for coordinating this campaign and for inviting people from around the world to take part.
My name is Elizabeth Wood, and I represent Capital Punishment Justice Project, or CPJP, an Australian not-for-profit organisation dedicated to the universal abolition of the death penalty. As many of us mark World Day Against the Death Penalty this week, we bear witness to an alarming rate of executions being carried out by the Islamic Republic regime. Iran Human Rights report that in 2024 so far, there have been at least 516 executions. In September alone, at least 72 people were killed. At the moment, executions in Iran are averaging 3 per day. The rapidly growing number of executions is clearly designed to instill deep fear in the public and to suppress dissent. Iran is a signatory to the International Covenant for Civil and Political Rights. Article 6 of the ICCPR limits the use of the death penalty to the most serious crimes, which is widely understood to only mean intentional killing. Amnesty International's global report on the use of the death penalty in 2023 found that the death penalty was imposed in Iran after grossly unfair trials and for offences that do not meet the international law threshold. They found that at least 545 people, 64% of those executed in 2023, were executed for acts that should never result in the death penalty under international law, many of them for drug offences. Human rights groups around the world are calling out Iranian authorities for using the death penalty as a tool of political repression against protesters, dissidents, and ethnic minorities. In Amnesty International's words, security forces, prosecutors, and judges collaborate in a relentless assault on the right to life. Since the government crackdown against the Women Life Freedom protest that began in September 2022, Iran's judicial authorities have charged protesters with vaguely defined national security charges that carry the death penalty. This includes the rise in death sentences being given to women activists for national security offences, while efforts to suppress and violate the rights of women and girls have a truly chilling effect. Under international law, political protest cannot reach the threshold of most serious crimes. The United Nations Office of the High Commissioner has very clearly said that the weaponization of criminal procedures to punish people for exercising the basic rights, such as those participating in or organizing demonstrations, amounts to state-sanctioned killing. Since Mahsa Amini's death in September 2022 and the protests that followed, the Islamic Revolutionary Guard Corps is increasingly recognized as one of the main perpetrators of human rights violations in Iran. In response, countries have been urged to designate the IRGC as a terrorist organization. We commend the government of Canada for doing so recently, joining the United States, Saudi Arabia, and Bahrain in taking such action. Yet, as it stands, only these few countries have listed the IRGC as a terrorist organization. In solidarity with human rights defenders worldwide, and most importantly with the Iranian people, Capital Punishment Justice Project calls for an immediate halt to executions in Iran and for the government to establish a moratorium on the death penalty with a view to complete abolition. We also call for the immediate release of all people who are being arbitrarily detained in the context of the protests, especially women and children. We call for an end to measures designed to repress, discriminate against, and harm women and girls, including the hijab and chastity bill. As an Australian-based organisation, we say that now is the time for the Australian government to list the Islamic Revolutionary Guard Corps as the terrorist organisation that they evidently are. Finally, we commend the strength and defiance of the prisoners who have been taking part in No Execution Tuesdays and all who are fighting for freedom and democracy in Iran. Thank you. Thank you so much. میتونیم در واقع قبل از شدن جناب دیوید من خودم یه توضیحاتی راجع به این کمپین و سه‌شنبه های اعدام بدم. اگه من بخوام به صورت کلی اکشن هایی که لازم هست انجام بدیم برای اینکه ما بتونیم این حکم اعدام رو در ایران لغو بکنیم، در موردش صحبت بکنیم، شاید دو بخش داره. تا زمانی که جمهوری اسلامی نرفته، احتمال اینکه
بشه همچین حکمی رو تغییر داد بسیار ضعیف هست، ولی میتونیم روی موضوعات مختلفی صحبت بکنیم. یه بخش از موضوعات در واقع فشار به دولت‌های غربی هست برای اینکه با ایران معاملاتی نکنند مگر اینکه حقوق بشر رو رعایت کنه، و یکی از پایه‌ای ترین حقوق بشر در واقع حقوق حق حیات هست. یعنی جمهوری اسلامی حق حیات آدم‌ها رو میگیره و تنها راهی که ما میتونیم به عنوان ایرانیان خارج از کشور به این موضوع کمک بکنیم این هست که با دولت‌های غربی سر این موضوع توافق کنیم که اگر ایران این رو رعایت نکرد اونها هم در واقع معاملاتشون رو باش متوقف کنن. این فشار خارجی هست که میشه بیاد. از اون سمت در واقع در داخل کشور هم با اینکه سه‌شنبه ها در زندان داره اعتصاب انجام میشه، ولی شاید بخشی از جامعه ایران به ضرورت این هنوز پی نبردن. در نتیجه کارهای اطلاع رسانی، اینکه ما توضیح بدیم چرا نباید جان یک آدم رو گرفت به هر دلیل، به هر بهانه، مواد مخدر، توهین به پیامبر، سب النبی، دلایل مختلفی که در واقع مطرح میکنند که اینها از یک قوانینی میاد که برمیگرده به 1400 سال پیش و الزاماً الان در جامعه جهانی هیچ جایی نداره. تعداد محدودی کشور هستن که حکم اعدام رو اجرا میکنن، تعدادی کشور هستن که حکمش رو دارن ولی اجرا نمیکنن. ولی ایران تقریبا به نسبت جمعیتش در واقع اولین کشوری هست که این اجراها رو به این شدت انجام میده و با هر بهانه و هر دلیلی در واقع این اقدام ها رو انجام میده. یه قسمتش در واقع آگاهسازی جامعه خودمون هست، جامعه ایرانی خودمون هست که ما در واقع چرا نباید داشته باشیم برای حکومت بعد از جمهوری اسلامی که خواهد اومد این در واقع شفاف باشه، و یه قسمتی از این مسیر از سکولار شدن ایران عبور خواهد کرد در واقع برای اینکه بتوانیم این تبعیض‌ها، نابرابری‌ها، تبعیض‌های جنسیتی، تبعیض‌های دیگه‌ای که وجود دارن رو از بین ببریم. لازم هست که بتونیم به اون سمت حرکت بکنیم که قوانین از اسلامی بودن خارج بشه، چون همه اینها در واقع به هم دیگه ربط داره و تغییر قوانین شاید حتی الان هم بشه با فشار اجتماعی در واقع همکاری که در واقع زندانیان دارن داخل زندان انجام میدن به حکومت موجود این رو فورس کرد که یا متوقفش کنند یا حداقل قانون رو تغییر بدن یا اعدام ها رو به این شدت انجام ندن. این راهکارهایی هستش که به ذهن خود من میرسه. اگر کس دیگه‌ای سوالی داره یا مطلبی رو میخواد مطرح بکنه قبل از اینکه ما سناتور دیوید شوبروج رو داشته باشیم، میتونیم یک بازه‌ای در واقع راجع به این صحبت بکنیم چند دقیقه‌ای. حالا تا دوستان که دارن فکر میکنن اگه سوالی داشته باشن یه نکته‌ای من اضافه بکنم به مطلبی که احسان جان گفتن در مورد اعدام ها و در مورد قانون. ما در یکی از مسائلی که روش داریم تمرکز میکنیم اینه که چطور میشه با در واقع ابزارهایی که جامعه مدنی داره بتونیم مبارزه بکنیم با قوانینی که به قول معروف منصفانه نیست. و یه نکته و مغلطه‌ای که جمهوری اسلامی استفاده میکنه در مورد قانون اینه که رعایت قانون بر همه واجبه و اینو به ویژه در مورد حجاب اجباری، برخورد با زندانیان مواد مخدر، برخورد با زنانی که در شرایط خشن قرار گرفتن و یا در دفاع از خود مجبور به درگیر حالا یا قتل یا شرایط دیگه شدن استفاده میکنه. و این مغلطه دو نکته داره. یکی این که قانون وقتی قابل احترامی که برآمده از مردم باشه و برآمده از اکثریتی باشه. وقتی مشروعیتی نداشته باشه حکومت و مردم احساس نکنن که هیچ نقشی دارن در وضع اون قوانین و در واقع نمیتونن در این یه سیستم دموکراتیک برقرار نیست، اجباری برای اجرای اون قوانین وجود نداره و در هر جامعه مدنی مردم حقشون هست که بخوان اون قوانین رو در واقع تغییر بدن. و نکته دیگه اینه که قانون در هر زمانی میتونه تغییر بکنه. بردهداری هم زمانی قانون بوده و این قانون عادلانه نبوده و الان وجود نداره و ما الان در همونطوری که احسان جان گفتن در قرن 21 با این مسئله اعدام مواجه هستیم که روز به روز داره تعدادش بیشتر میشه و این یه حرکت
جمعی و جهانی هست که بتونیم جلوش بایستیم و در واقع رژیم رو مجبور بکنیم که این قوانین رو با همراستا بکنن با قوانین بین المللی و در حال حاضر سلیقه‌ای و مطابق با قوانین شرع انجام میشه و حتی در مورد اون خیلی از زندانیان حق گرفتن وکیل ندارن. تمام اینا نکاتی هستش که در طول این برنامه 24 ساعته داره بهش اشاره میشه. ما همچنان منتظر سناتور شوبریچ هستیم که به ما جوین بشن آنلاین. در ادامه صحبتتون ببخشید مثلا من یک گفته از گاندی رو اینجا اضافه میکنم که قوانین اومدن که به بشریت کمک کنن. اگر قوانین در واقع ضد بشر و ضد بشریت اعمال بشن، حق بر اینه که اون قوانین عوض بشن، چون بشر رو که شما نمیتونید عوض کنید. بنابراین قوانین همیشه قابل تغییر هستند. در رابطه با سوالی که احسان عزیز پرسید، یکی از راهکارهایی که به نظر ما میرسه تحریم کردن، یعنی وقتی که حکم اعدام یک نفر در میاد، مردم جامعه میتونن یکی از در واقع محصولاتی که سود بیشتری به دولت و دولت مردان میرسه رو تحریم کنن و اون محصول رو هیچ وقت ازش استفاده نکنن، هیچ وقت براش پولی پرداخت نکنن تا فشار مالی باعث بشه که این روند کندتر و یا لغو بشه. مرسی. ممنون لوبت جان از اشاره خیلی به موقعتون. فکر میکنم یه مشکلی هست در جوین شدن سناتور شوبریچ که احسان جان دارن با ادمینای محترم سعی میکنن که برطرف بکنن. عذرخواهی میکنم از تأخیر در این مورد و اگه که سوالی هست بفرمایید. مارتا جان اگه اجازه بدی، من به عنوان کسی که حالا خودم اون موقع نبودم و خیلی کوچیک بودم ولی جز خانواده هایی هستیم که از دست دادیم عزیزانمون رو، مثل 10,000 نفر دیگه که این اتفاق براشون افتاده، داستان خودم رو بگم. البته که این داستان آشناییه و در اون دوره مخصوصا در سال 67 هزاران نفر این داغ رو به دل خریدند و به جان خریدند و همچنان دارن به دوش میکشن. من خانواده فرخنده فرزانه فاطمه هستم. 3 دختری که در سن 15، 17 و 21 سالگی اعدام شدن. فقط به جرم این که اعتقادی داشتن و به خاطرش در واقع پای اون اعتقادشون موندن. من فکر نکنم هیچ جا به خاطر اعتقاد، اونم اعتقاد به یک دختر 15 ساله، بخوان که اعدامش بکنن. و قسمت دردناک این ماجرا اینه که وقتی که به خانوادهشون زنگ زدن و گفتن که دختراتون آزاد شدن و بیاین زندان، و وقتی که رفتن زندان با شیرینی و دستگل به اونا 3 تا کارت دادن که در واقع اون کارتی بود که دفنشون کرده بودن. یعنی حتی بهشون اجازه وداع ندادن، حتی اجازه ندادن که اون مادر فرزندش رو ببینه، اون پدر فرزندانش رو ببینه. و مادرشون که همون موقع در واقع دچار حمله در واقع چون استرس زیادی بهشون وارد شد، چند روز بعد از بین رفتن و پدرشون چند ماه بعد از بین رفت. و این داستان ادامه داشت. یعنی حتی بقیه فرزندانی که هیچ جرمی هم انجام نبودن سالهای سال در زندان بودن، سالهای سال باید میرفتن امضا میکردن. و من همیشه فکر میکنم تأثیری که این از دست دادنها توی اجتماع داشت، روی افراد داشت، هیچ وقت از بین نرفت. یعنی الان چقدر خوشحالم که کمپین های به این صورت داره اجرا میشه، چیزی که شاید اون موقع لازم بود. اون موقع آدم ها یه جورایی انگار همدیگر رو نمیدیدن و درکی از این از دست دادن ها نداشتن. خیلی خوشحالم و ممنونم از اینکه
در کنارتون هستم و امیدوارم که به زودی زود ما در واقع حکمایی رو که حکم زندگی انسان هاست، از دست دادن زندگی انسان هاست رو نداشته باشیم. خیلی ممنونم از همگی و خوشحالم از اینکه در جمعتونم. مرسی نرگس جان. ما یک کاربری به اسم دلیسا ریجوی داریم. ایشون قاضی دادگاه فدرال آمریکا بودن، شهادتشون رو دادن و الان جز مهمان آینده رسن. اگر مهمانتون نیومده، اگر اجازه هست من یه انانس پخش بکنم در مورد همین ایونت تا مهمانتون بیان، اگر اشکال نداره. ممنون میشم. بله حتما خواهش می‌کنم. کامبیز جان صدا را به دعوت سازمان به مناسبت 10 اکتبر ماه، روز جهانی علیه اعدام، به دعوت سازمان حقوق بشر ایران و کارزار جهانی نه به اعدام در ایران، سه شنبه های نه به اعدام در ایران را در سطح جهانی مطرح می‌کنیم. 24 ساعت برنامه زنده در 8 اکتبر در حمایت از سه‌شنبه‌های نه به اعدام در ایران. جمهوری اسلامی در سه‌شنبه هر هفته زندانیان را برای اعدام آماده می‌کند. یک روز چند زندانی تصمیم گرفتند به اعدام‌ها در این روز اعتراض کنند. آنها دست به اعتصاب غذا زدند. این حرکت به سرعت به سایر زندان‌ها سرایت کرد. اکنون در 36مین هفته‌های سه‌شنبه‌های نه به اعدام در 22 زندان ایران، سه‌شنبه‌های هر هفته صدای اعتراض علیه اعدام بلند است. بیایید این مسابقه بی سابقه و شورانگیز علیه اعدام را در آستانه روز جهانی علیه اعدام جهانی کنید. با برپایی برنامه‌های علیه اعدام در خیابان، در ملاقات با مقامات دولتی و به هر شکلی که مناسب می‌دونید از سه‌شنبه‌های نه به اعدام حمایت کنید. در سه‌شنبه 8 اکتبر برنامه زنده 24 ساعته. سازمان حقوق بشر ایران و کارزار جهانی نه به اعدام در ایران را با مشارکت وسیع بسیاری از فعالین و سازمان‌های ایرانی و غیر ایرانی به طور زنده از طریق یوتیوب دنبال کنید. علیه اعدام من حس می‌ذارم که مهمانتون اومدن. آیا می‌خواید؟ Yes. Hi, Senator David Shubridge. Thank you so much for joining us today. اسحاق جان تصویر بدید. اسحاق جان شما هم تصویر بدید، از مهمونتون هم تقاضا کنید تصویر بدید. بله مرسی. Hi, Senator Shubridge. Thank you so much for joining us today. I would like to listen to your speech regarding the stop execution in Iran and the Tuesday's campaign. Thanks very much, Hassan, and thank you for the invitation to join this really important event. I'm speaking to you today from the Australian Parliament House in Canberra, and this is Ngunnawal and Ngambri land. It's First Nations land, and I'd like to acknowledge the traditional owners of the land I'm on. But I also want to acknowledge the ongoing courage, the bravery, and the principles of the Iranian people as they continue to struggle against a brutal regime. And this action, the actions inside prisons, the continuing actions in Iranian civil society to oppose the use of the death penalty is, I think, a pressing global human rights issue. And that's why I'm particularly glad to see contributors from around the world joining with the Iranian people in this struggle against the regime. The thought that there have been some 500 plus executions in Iran this year, knowing as we do that
the so-called criminal justice system in Iran is entirely politicized, that many of these executions have been of political prisoners, people of principle, people who share my values, and I know those of us joining this YouTube and live broadcast share our principles of freedom and human rights and human dignity. And they've been executed because they've held on to those principles and spoken to those principles in Iran. And it's a crime. It's an absolute crime against humanity, what is happening at the moment inside Iran. I have been one of a number of global sponsors of just one Iranian who has faced ongoing persecution, Tumaj Salahi, an extraordinarily talented Iranian singer and songwriter. And I was moved by his bravery in 2022, 2023, his bravery in using his art to speak for human rights and democracy. And then to see the brutality with which the regime responded to him, his arrest, his torture, the violence against him, repeated efforts to have a sentence of execution against him. And again, I pay tribute to the Iranian diaspora, to the Iranian people who have maintained that struggle. And thankfully, his life he's still alive. He's managed to avoid the execution despite the regime's best efforts. But of course, he and thousands of other Iranians have faced the consequences of torture and violence and intimidation. So the actions that are happening inside Iranian prisons are incredibly brave human rights actions. This is the Iranian people saying clearly to the rest of the world that this is not happening in their name, that the regime does not represent them. The regime's push for executions does not represent them. We know that the regime is on the wrong side of history. We know that the Iranian people deserve far better than the regime they have. And if they had their way, if they could freely choose their regime, they would choose a very different regime that respects human rights and human dignity. The question is, what should we do globally to provide that solidarity? Yes, I think we provide the solidarity through speaking up and through events like which are occurring now. We should push all of our governments around the world to sanction the leadership, to place very severe sanctions against the leadership and the key decision makers in Iran, so that they can't travel freely, they can't extract wealth from Iran and place it in countries like Australia as a safe haven. And we should extend those sanctions to some of the large state agencies that we know are repressing the Iranian people, such as the Islamic Revolutionary Guard Corps. We should extend those sanctions and make it very clear that if you take part as a decision maker in these actions, you won't find a safe harbour for you, your family, or your funds. And I think we should do that as a matter of urgency. But we should make sure in all of our actions that we don't harm the Iranian people. The Iranian people face so many struggles already, economically, socially, politically. And we should stand in solidarity always with the Iranian people. I know that there's incredible amounts of conflict in the region. I know there's real fear of military violence and further aggression against the Iranian people. And again, we stand in solidarity with the Iranian people to ensure that they are not the subjects of any global response or any regional response. This should be focused at the regime and at those key decision makers. I am sorry, I would like to spend longer with you today, but I have duties in the Senate chamber that I have to attend to. But you have the solidarity of myself. I'm a Greens member of the Greens Party in Australia, but I know across the political spectrum in Australia, people support the Iranian people's struggle. I wish it was clearer sometimes. I wish it was more unanimous sometimes, but I know there are good people
across politics in Australia who support the struggle of the Iranian people. I know there are millions of Australians who support the struggles of the Iranian people, and what solidarity we can provide, what assistance and support we can provide. I hope you turn to us, and I hope we are allies and comrades in this struggle. Thanks, Essa. Thank you so much, Senator. for your speech as well, and particularly your consistent and ongoing support of the diaspora freedom fighters and attending a lot of the rallies that have been organized by the diaspora. So appreciated in such tight time frame joining us. Thank you. Thanks, man. Thanks so much, Senator. If you are able to bring the message to the parliament that Iranians community want that first, if it's possible, to put the IRGC in the terrorist list. Otherwise, if they are going to deal with the regime, at least they are not dealing with the violation of the human rights. So when considering any relation with Islamic Republic, put this one on top of the priority, because it's very important for us that they cannot kill us anymore. Yeah, indeed. And you know, I would like to see our government very clearly, loudly and publicly support the woman life freedom movement, support those struggles in all of their communications with officials in Iran. And I think sometimes that has been very quiet. It's been very muted, our government's response. And I think our engagement should begin and be centered upon respect for the Iranian people. And can I just finally say, I know there are many Iranian members of the diaspora here who are at risk of being deported back to Iran and don't have secure migration rights. And many of them have been active and speaking loudly against the regime in rallies, and they feel very vulnerable. I'll give you this commitment. I'll do everything in my power to ensure that those members of the diaspora have secure immigration rights, will never be returned to the regime that would cause them harm, and they can have a pathway to permanency in Australia. I'll give you that commitment that I won't stop working, and nor will my party, for those outcomes. Thank you so much. Brilliant. We're going to finish the meetings on the Australia part right now and hand over back to Mustafa. ممنون دوستان، خسته نباشید. خیلی هم ممنون. یه 5 دقیقه عقب هستیم. این قسمت را من و مصطفی جان هستن. بله، بعد یه فیلم را 10 دقیقه‌ای هست، یه کلیپ را نمایش بدیم و بعد ادامه میدیم. امیدوارم که بعد از اون خانم دکتر پانتارزایان تشریف دارن. بابا جان، اول بگید که ما الان چند ساعته داریم این لایو رو پخش میکنیم؟ 20 الان من که دیگه خودم گیج شدم. الان بهتون میگم چقدر. یوتیوب داره میگه که 15 ساعته که لایو داره پخش میشه و 9 ساعت دیگه هم این لایو ادامه داره تا ساعت 12 ظهر اروپا، به وقت اروپای مرکزی. و این لایو توسط سازمان حقوق بشر ایران و کارزار جهانی نه به اعدام در حمایت از سه شنبه های نه به اعدام در زندانهای ایران فراخوان داده شده و طیف وسیعی از فعالین و گروه های مختلف، سازمان ها و نهادهای مختلف حمایت کردن. از همشون تشکر میکنیم و بعداً هم اسامی همه اینا رو اعلام خواهیم کرد. به هر حال بپردازیم به مهمان عزیز دیگری که الان منتظر هستن. 17 ساعته مصطفی جان، 17 ساعته. 17 ساعته؟ بله، 7 ساعت دیگه مونده. یوتیوب میگه 15 hours ago. اون یه میزان خاصی رو فقط میتونه نشون بده. 15 ساعت میتونه، بیشتر نشون نمیده. پس ببخشید. مرسی برای تصحیح. اگه اجازه بدید مصطفی جان، اول باید یه ویدیو رو به اشتراک بذاریم و بعد سخنان اول رو شروع کنیم. به هر حال کامبیز عزیزم از اون اول تا حالا اینجا بوده. کامبیز 2 ماراتون اینترنتی داشتن دیگه. بله. خب میریم برای شعر این دوست. زندگی اساسی ترین حق اولیه انسانی است و در اسناد و قوانین بین المللی حقوق بشری
حق زندگی برای همه انسانها به رسمیت شناخته شده است. انفرادی مصداق بارز شکنجه روحی و روانی. اکثر این بیماری‌ها توی سلول اتفاق افتاده. یعنی حتی آرش این بیماریش توی سلول اتفاق افتاده. بیماری من توی سلول اتفاق افتاده. آرش مثلا من شنیدم که ضرب و شتم شده. رژیم اسلامی در ایران زندانیان را به صورت بی‌رویه و غیرقانونی اعدام می‌کند. نظام حکومتی به هیچ عنوان مالک جان و مال مردم نیست. رژیم اسلامی عامل قتل زندانیان بدون دادرسی عادلانه است. با سلام، من دکتر کنکسیری هستم. من به عنوان پزشک و فعال مدنی در گروه آیفا در کمپین نه به اعدام شرکت میکنم، چرا که حق زندگی، حق برخوردار بودن از پایه‌ترین حقوق انسانی حق هر شهروند ایرانی است. زندانیان ما باید از همون استاندارد بهداشتی و درمانی در زندان برخوردار باشن که هم شهریانشون در خارج از زندان هستن. متاسفانه شاهد این هستیم که زندانیان ما تحت سخت‌ترین شکنجه‌ها و تعرضات جنسی و روانی قرار می‌گیرند و متاسفانه قطار اعدام توقف نداره. ای کاش زندان‌های ایران همون استانداردی رو داشت که زندان‌های اسکاندیناوی داره. یعنی با زندانی به عنوان یک انسان برخورد بشه. من در انتها دلم میخواد بیسیک رول نلسون ماندلا رو، کسی که خود سالهای سال از عمرش رو در زندان گذرونده، براتون به انگلیسی و بعد به فارسی ترجمه کنم. Basic rule نلسون ماندلا میگه The rules are based on an obligation to treat all prisoners with respect for their inherent dignity and value as human beings and to prohibit torture and all forms of ill treatment. ترجمه اون به فارسی میشه قوانین مبتنی بر تعهد رفتار با همه زندانیان با احترام به کرامت و ارزش ذاتی آنها به عنوان انسان و ممنوعیت شکنجه و سایر اشکال بدرفتاری است. ممنون. یکی از نگرانی‌های عمده ما در رابطه با زندانیان سیاسی داروهای مشکوکی است که به آنها در دوران حبس داده می‌شود. متاسفانه بسیاری از این داروها بدون شفافیت تجویز می‌شوند و عواقب خطرناکی پس از آزادی زندانیان دارند. شاهد بودیم که پس از آزادی برخی زندانیان با مشکلات شدید جسمی و روحی روبرو شدند و حتی در مواردی به دلایل نامعلوم جان خود را از دست دادند. این مسئله نیازمند بررسی دقیق و فوری است و نشان از نقض فاحش حقوق بشر در زندان‌های ایران دارد. به عنوان یکی از اعضای کادر درمان شهادت می‌دهم که وضعیت زندانیان در ایران از نظر فشار روحی و جسمی به طرز بی‌سابقه‌ای وخیم است. انجمن آیفا به عنوان انجمنی که در حوزه سلامت فعالیت می‌کند باید تأکید کند که زندانیان در ایران به شدت از لحاظ بهداشتی و روانی تحت فشار هستند. بسیاری از آنها از دسترسی به داروها و درمانهای ضروری محرومند و شرایط روحی آنها به گونه‌ای است که میتواند منجر به افسردگی شدید و حتی خودکشی شود. علاوه بر این، استفاده از داروهای نامشخص و کنترل نشده پس از آزادی بسیاری از این زندانیان را در معرض خطرات جدی قرار می‌دهد. این شرایط غیر قابل قبول است
و نیازمند توجه فوری از سوی نهادهای حقوق بشری و جامعه جهانی است. حق زندگی اساسی ترین حق اولیه. خب دوستان خسته نباشید. اولین سخنران امیدوارم تشریف آورده باشن. بله، خانم دکتر پانتا رضاییان از انجمن بین المللی پزشکان و کادر درمان ایرانی. بفرمایید، میکروفون در اختیار شماست. میکروفونتون باز نیست. درود بر همگی. من پانتا رضاییان هستم از انجمن آیفا که در واقع انجمن مستقل پزشکان و کادر درمان هست که به مسئله حقوق بشر و مسئله در واقع نقض حقوق بشر در حوزه درمان در ایران میپردازه. ما در واقع در ابتدا میخوام از طرف به عنوان یکی از اعضای کادر درمان یادی کنم از پزشکانی که در جمهوری اسلامی جون خودشون رو از دست دادن توسط سیستم ماشین اعدام جمهوری اسلامی. شاید این تعداد، این گروه از پزشکان، این گروه از هموطنان هیچ وقت اونقدری که باید اسمشون گفته نشد. متاسفانه ما از ابتدای جمهوری اسلامی از خانم دکتر فرخرو پارسا داشتیم تا دکتر جمشید اعلم، تا دکتر رشوند، تا در واقع دکتر بهبودی. لیست بسیار طولانی داشتیم. دکتر نقره‌کار یه لیست 100 نفره از در واقع همکاران پزشک تهیه کردن که این جمهوری اسلامی این عزیزان رو به وسیله اعدام حذف کرده از چرخه حیات و این مسئله متاسفانه خیلی کم انعکاس پیدا کرده. اما مهم اینه که جمهوری اسلامی چرا این کار میکنه. جمهوری اسلامی مانند تمام سیستم‌های مستبد دیگه از روش ترس میخواد استفاده کنه و این روش ترس و هم میخواد دیگران رو که در واقع خارج از زندان هستند منکوب کنه و از سیستم نصر و به رعب استفاده کنه. از طرف دیگه افرادی رو که در واقع فعال مدنی هستن به این مخالفان خودش رو به این وسیله از چرخه خارج میکنه. اما من اینجا میخوام به نکته دیگه ای اشاره کنم. نکته که میخوام اشاره کنم چیزی که اسمشو گذاشتم اعدام خاموش و اون زمانی هست که به هر دلیلی جمهوری اسلامی به جای اینکه مخالف خودش رو با اعدام که به هر حال سرصدای زیادی داره و طبیعتاً مخالفت‌های جهانی رو به همراه خودش میاره، به جایی که به این روش اونها رو از میدان به در کنه، کاری که انجام میده اینه که میاد از بیماری هایی که زندانیان دارن استفاده میکنه با تأخیر در درمان و یا حتی عدم درمان بیماران که زندانی هستن و از طرف دیگه با ایجاد بیماری، یعنی حالا یا به وسیله قرص هایی که میدن، همینجور که تو ویدیویی که دیدین به وسیله قرص هایی که میدن دچار مشکلات سلامتی میکنن. ما الان یکی از پروژه هایی که روش کار میکنیم پروژه در واقع ایجاد بیماری های خود ایمنی هست که تعداد زیادی از عزیزان بعد از اینکه از زندان آزاد شدن دچار یک بیماری های خود ایمنی شدن و این میزان در واقع تعداد زیادی از این عزیزان وقتی این اتفاق میفته دیگه یک روند هست، دیگه یک تصادف نیست. نکته دیگه عزیزانی هستن که به هر حال به علت سنی که دارن بیماری هایی دارن، مثل خانم فاطمه سپهری، مثل جعفر پناهی عزیز، مثل آقای شهابی. بیماری‌های زمینه زیاده و بعد با عدم درمان در واقع سعی میکنن از عوامل طبیعی استفاده کنند و این عزیزان رو از چرخه حذف کنند. مشکلی که اینجا هست اینه که جمهوری اسلامی در واقع هیچ مسئولیتی رو نمیپذیره.
و در واقع دست خودش رو میشوید از جنایتی که میکند و این جنایت خاموش اتفاق میافتد و این جنایت خاموش در واقع به هیچ جا پاسخگو نخواهد بود. جمهوری اسلامی این در واقع این مطلب به نظر من احتیاج داره که حتما بهش پرداخته بشه. کاری که ما در انجمن آیفا میکنیم و انجمنهای دیگه که حالا در مورد اون هم خدمت شما توضیح خواهم داد، ما مستندسازی میکنیم. ما تمام این موارد رو مستندسازی میکنیم و بر اساس اون در واقع سعی میکنیم که جمهوری اسلامی رو با بردن این مستندات به دادگاه‌های بین‌المللی جمهوری اسلامی رو پاسخگو کنیم و به این ترتیب هست که این در واقع میشه گفت خیانتی که جمهوری اسلامی داره میکنه علی رغم قوانین خود جمهوری اسلامی. چون حالا اگر زمان باشه من خدمتتون عرض میکنم نه تنها بر اساس قانون اساسی اصل 29 قانون اساسی تمام در واقع خدمات بهداشتی و درمانی، مراقبت های پزشکی و بیمه باید به زندانی تخصیص پیدا کنه در زندان های جمهوری اسلامی، حتی بر اساس مواد 101 تا 120 آیین‌نامه اجرایی سازمان زندان‌هایی در واقع قوانینی که خود جمهوری اسلامی اینها رو طرح کرده و اینها رو قبول داره، باید به سلامت زندانیان رسیدگی بشه. اگر رژیم غذای خاصی باید استفاده بشه، اگر درمانی باید انجام بشه، باید بلافاصله مسائل درمانی اونها مورد بررسی و در واقع در اختیارشون قرار بگیره. اگر که ما این موارد رو بتونیم مستندسازی کنیم و من اینجا میخوام از تمام عزیزانی که به صورت مستقیم یا غیر مستقیم دسترسی به مستندات قانونی دارن خواهش میکنم که به انجمن آیفا این رو ارجاع بدن، چون با مستندسازی ما میتونیم اینها رو به دادگاه لاهه ببریم. کاری که الان ما داریم در مورد کشتاری که در واقع حکومت جمهوری اسلامی و در رأس اون رهبر جمهوری اسلامی با در واقع ممنوعیت واکسن ها ایجاد کرد و بر اساس مقاله‌ای که ما در واقع نوشتیم و ثابت کردیم بین 50,000 تا 75,000 مرگ اضافه رو رقم زد، این میتونه مورد بررسی در واقع کیفری قرار بگیره. همچنین ما میخوام اینجا اشاره کنم که اگر بخوایم مستندسازی رو انجام بدیم ولی در کنارش وقتی که میخوایم اینها رو ارائه بدیم، به جای اینکه اینها رو منسجم ارائه بدیم گروه بندی کنیم. این زندانی سیاسی چپه، این زندانی سیاسی مشروطه خواه، این زندانی سیاسی کرد، این زندانی سیاسی سیستانیه. اگر بخوایم این کار رو بکنیم و در واقع بخوایم اون تبعیض رو که جمهوری اسلامی داره در ذهن ما ایجاد میکنه رو به کار ببریم، غیر از اینکه در راستای اهداف جمهوری اسلامی کار کردیم، هیچ کار مثبت دیگه ای نتونستیم بکنیم. اینجا میخوام به عنوان آخرین جمله خبر خوبی رو خدمتتون ارائه بدم. میدونم 2 سال پیش بعد از اینکه همبستگی ایجاد شد، یک امیدی در دل ایرانیان در واقع روشن شد و همیشه وقتی که همبستگی باشه این امید دوباره شعله‌اش روشن خواهد شد. الان بیشتر از 1 سال هست که بیشتر از 14 گروه پزشکی و سلامت تحت لوای همبستگی سلامت آیدا با همدیگه دور هم جمع شدن و نه تنها از هم نپاشیدن بلکه تعدادشون از 5 تا گروه الان به 14 گروه رسیده. این خبر خوشیه که من میتونم از طرف به عنوان یکی از در واقع گروه هایی که این افتخار رو داشتیم پایونیر باشیم این رو خدمتتون اعلام کنم و امیدوارم که روزی آزادی رو ببینیم دوباره در کنار هم با دستهای همدیگر که در دست هم گرفتیم و اون روز خواهد رسید. سپاس از زمان و وقتی که گذاشتین و کار بزرگی که دارین انجام میدین. سپاس از شما، به امید آن روز. خیلی هم ممنون. خسته نباشید.
سخنران بعدیمون دکتر نگار پرتو هستن. من خانم نگار رو میبینم، بله، از ICOIA که خودشون احتمالاً توضیح میدن، من اشتباه نگم. بفرمایید، میکروفون در اختیار. بله، درود به همگی، روز و شبتون بخیر. خیلی ممنون از اینکه من امروز دارید و من واقعا افتخار میکنم که در کنار شما هستم. من میخوام صحبتامو شروع کنم. من از انجمن بین المللی دانشگاهیان ایرانی هستم. ما یک گروه مستقل داوطلب هستیم از تقریبا 200-300 تا بچه‌های آکادمیک و دانشگاهیان ایرانی که اکثرا بیرون از ایران هستن ولی داخل از ایران هم بعضی وقتا هستن تشکیل شدیم و ما نه تنها برای آموزش و نشر آگاهی خیلی تلاش میکنیم، به اضافه اینکه سعی داریم که برای حقوق بشر با گروه‌های مختلف و برای برابری و تساوی تلاش میکنیم. ما تقریبا بعد از در زمان انقلاب ژینا مهسا امینی آغاز شدیم و با گروه‌های بسیار متفاوتی کار میکنیم. در کمپین نه به اعدام هم از اول بودیم و باعث افتخارمونه که در کنارتون باشیم. اما من میخواستم در تایید، من الان چند وقت نشستم و صحبت رو گوش میکنم و بسیار به نالج من افزوده شد و به اطلاعات من و خیلی هم ممنونم از همگی. با همه صحبتاتونم خیلی موافقم. من میخواستم امروز از این فرصت استفاده کنم و یه مقدار صحبت کنم راجع به کشورهای دیگه و اینکه چجوری اینا تونستن ادوکسی کنن و قانونهای اعدام رو در همون محیط و همون شرایط خودشون، شرایط سیاسی خودشون جلو ببرن. ببینیم یا مسئله جمهوری اسلامی، خب رفتن جمهوری اسلامی باعث میشه که ما بتونیم آزادی اینو داشته باشیم که اصلا یک سیستم دادگستری جدید مثل الان که راجع به عدالت احیایی داره صحبت میشه که اصلا یه سیستم های جدیدیه که واقعا از تجاوز و شکنجه و اعدام و قطع نقص عضو و این مسائل کاملا بدوره و ما فرصت این رو پیدا میکنیم که در کنار هم بتونیم یه همچین سیستم بسازیم. اما در همین سیستم موجود جمهوری اسلامی هم یکی از مشکلاتی که وجود داره اینه که با اینکه بسیاری ادوکسی در زمینه نه به اعدام زیاد شده، اما آنچنان آگاهی نسبت به این قضیه فراگیر نیست. من توی سری مطالعاتی که در زمینه اعدام و چطوری میتونیم جمهوری اسلامی رو و سطح آگاهی رو ببریم بالا در جامعه که بتونیم از پایین در حقیقت گراس روت فشار بیاریم به جمهوری اسلامی و خودمونم بتونیم با کشورهای دیگه صحبت کنیم، همونطور که دوستان قبل از من توضیح دادن. من به چند تا موضوع اشاره میکنم. دوستایی که قبل از من صحبت کردن راجع به حق حیات و اینا اضافه کردن، اما یه 4 تا مورده که ما میتونیم با آمار و آمار دقیق و با مدرک نشون بدیم که مواردی رو که جمهوری اسلامی اعلام میکنه به این دلیل اعدام ها انجام شده، ما میتونیم صحبت کنیم که این دلایل اصلاً در حقیقت موفقیت آمیز نبوده و با اینکه الان 43 ساله دارن این حرکت واقعا غیر انسانی و شنی رو انجام میدن، ولی هیچ کدوم از اون خواسته ها رو که میخواستن به دست نیاوردن. خب همونطوری که دوستان گفتن، مثلا یکی از چیزهایی که همیشه جمهوری اسلامی راجعش صحبت میکنه اینه که ما با این کار میتونیم آمار جنایت و جرم رو کمتر کنیم، ولی در حقیقت آمار نشون میده که حتی خود آمار دولت جمهوری اسلامی هم نشون میده که ما اصلا همچین اتفاقی نیفتاده و حتی اون جرایمی رو که به دروغ و با دادگاه‌های تقلبی مردم رو اعدام میکنن، در حقیقت حتی به اون دروغی رو که خودشون هم تحویل جامعه میدن هیچ آماری اون دروغ رو تایید نمیکنه و من فکر میکنم یک کمپینی درست کردن در برای همه این موارد بسیار مهمه. مورد دومش که بسیار دولت جمهوری اسلامی روی این زمینه تاکید داره و هیچ وقت هم موفقیت نبوده اینه که خودش رو خیلی معصوم میدونه و خارج از خطا میدونه و فکر میکنه که این احکامی رو که تولید میکنه همه احکام درستی هستن، در صورتی که بعدها همونطوری که شما میدونین بسیاری از مواردش رو هم خودتون در حقیقت تبیین کردین و نوشتین
و گزارش دادین، اینا اصلا بدون دادگاه درست، بدون شرایط عدالت درست، بدون وکیل درست انجام میشه و خیلی وقتا اصلا بعداً عنوان میشه که این مورد اشتباه بوده و جمهوری اسلامی اینا رو اشتباه اعدام کرده. یعنی در حقیقت این موردی هم که ما میتونیم به عنوان یه ادوکسی و برای آگاهی بیشتر مردم در زمینه چرا حکم اعدام اصلا به صورت کلی اشتباهه، میتونیم کمپینا رو در حقیقت تارگتی و به صورت هدفمند انجام بدیم. خب همونطور که دوستان دیگه هم صحبت کردن، باعث این تبعیضا، این مدل اعدام ها و این اصلا اعدام به این شیوه تو جمهوری اسلامی یه مسئله تبعیض نژادی و یک تبعیض اقتصادی بسیار زیاد رو به دنبال داره. همونطور که خودتون بهتر از من میدونین اصولا خیلی ارتباط داره این مسئله قصاص به مسئله مالی، یعنی افرادی که از توان مالی بالاتر برخورد هستن و حقیقت میتونن عدالت رو بخرن تو ایران، در صورتی که اونایی که از توان مالی بالای برخورد نیستن معمولا در زیر چرخه های عدالت له میشن و هیچ جا هم صداشون به هیچ جا نمیرسه. یعنی حتی اینکه جمهوری اسلامی ادعا میکنه که حکومت مستضعفانه در زمینه دادگستری و عدالت و به خصوص احکام وحشتناک غذایی که به تولید به احکام اعدام و حتی شکنجه میشه هم نمیتونه این در حقیقت یک حکومت ضد مستضعف به حساب میاد. من میتونم با جرئت بگم که در زمینه تمام احکام اعدامی که برای جرایم جنایی و جرایم اقتصادی و جرایم حتی جنسی انجام میشه، هیچ کدوم از اینا بازدارندگی قوی رو برای اون جرمی که جمهوری اسلامی جرم میشناسه، که البته بسیاری از این مواردی که جمهوری اسلامی جرم میشناسه اصلا جرم نیست، اینا حق شهروندیه و هر کسی میتونه داشته باشه، ولی حتی به نگاه جمهوری اسلامی هم بخوایم بگین هیچ کدوم از اینا باعث بازدارندگی نشده و مثلا یکی از احکامی که به بچه‌ها میدن زیاد احکام سب و نبیه و حتی توی احکام سب و نبی هم خب ما میبینیم که بیدینی خیلی زیادتر شده تو ایران و مردم خیلی راحت راجبش صحبت میکنن. من فکر کنم همینجا من یه نگاهی هم بکنم به اون دوتا دانشجوی علی یونسی و امیر حسین مرادی که هر دوتاشون با این جرم ها واقعا تو صف اعدام قرار گرفتن، در حالی که هیچ مجازاتی هم هیچ واقعا کاری هم نکرده بودن، اصلا جرمی هم نشدن. البته من اینجا باید تاکید کنم که هیچ قانون اعدام برای هیچ جرمی مناسب است. اصلا ما نباید این سیستم قضایی رو داشته باشیم. سیستم های بهتر، بسیار بهتری الان وجود داره که ما میتونیم ازشون استفاده کنیم. خب معمولا اینا یه مقداری هم توضیح میدن، یه موقعی هم توضیح میدن که هزینه های مثلا نگهداری زندانیان زیاده، در صورتی که تمام شواهد نشون میده که هزینه های قضایی و طولانی و پیچیده‌ای که این پرونده ها دارن، تجدید نظرها و روایح های گرونتر از حبس ابده، حتی با تمام معاملات جمهوری اسلامی. یعنی اینم میتونه یه کارزار دیگه ای باشه که حتی این بهانه‌ای که جمهوری اسلامی معمولا میارم واقعا هیچ وقت درست نیست. البته این بهانه‌ای که من میگم بر اساس تحقیقات من روی تمام صحبت‌ها و دلایلی که جمهوری اسلامی استفاده میکنه برای اعدام انجام شده. یعنی من خیلی از کیس ها رو نگاه کردم و دیدم اینا رو مثلا عنوان کردن به دلیلی که میتونیم بذاریم مثلا جلوی جرم رو میگیره یا مثلا باعث میشه که مردم بیشتر راضی بشن از کارهایی که دولت میکنه، که هیچ کدوم اینا اصلا درست نیست. نوبت جون یکی از دوستایی که قبل از من صحبت کردن یه نگاهی به تاثیر خانواده های قربانیان داشتن و معمولا هم حتی در زمینه قصاص هم این دقیقا ما اصلا نمیدونیم که این واقعا آرامش مورد انتظار اون خانواده هایی رو که قصاص خواستن هم برآورده کرده یا نه، و یعنی ما هنوز از این هم خیلی آگاهی نداریم. خب همونطوری که خودتونم میدونین و صحبت شد، دیدگاه‌های بین المللی هم هست و اینطوری جامعه جهانی هم کاملا ضد جمهوری اسلامی و هر دفعه جمهوری اسلامی ایران صحبت میکنه در مجامع بین المللی این مشکلات بیشتر براش تولید میشه. یعنی این هم میتونه یه دلیل دیگه ای باشه برای کمپینای ادوکسیمون.
ولی من میخواستم برای آخرین دلیل اینو توضیح بدم که اعدام و صدور حکم اعدام و اجرای حکم اعدام فقط به کسی که اعدام میشه و خانوادهش و خانواده دادخواه صدمه نمیزنه. این یک ترومای جمعی ایجاد میکنه که گاهی وقتا در نسل‌های متمادی ادامه پیدا میکنه. مثلا بچه هایی که همسن منن و دهه 60 مثلا توی جمهوری اسلامی بودن و تینیج بودن، میدونستن چه اتفاقی داره میفته، هیچ کدومشون اعدام های دهه 60 رو نه تنها فراموش نکردن، بلکه این به عنوان یک وحشت و یک عذابی که با خودشون بردن و بزرگ شدن همچنان انجام شد. و من فکر میکنم بهترین راه برای اینکه ما از این ترومای جمعی بیایم بیرون اینه که موفق بشه و به کار ادوکسی ادامه بدیم. و هر حال اگر دوست داشتید با من در تماس باشین، من ایمیلمو در خدمتتون میذارم و ما در آیکویا بسیار خوشبخت میشیم که کمکتون کنیم برای هر کدوم از این کمپین‌های ادوکسی که دوست داشتید راه بندازید. خیلی هم ممنون که حرفای منو شنیدید. مرسی. یک دنیا ممنون از شما خانم دکتر نگار پرتو از اطلاعات خیلی جالب مفیدتون. ای کاش وقت بیشتر بود که سوالم میکردیم، متاسفانه وقتمون خیلی کم است. یه کلیپ الان میبینیم و بعد میریم سراغ بهروز اسدی گرامی که تشریف آوردن. الان یه کلیپ باز میبینیم و بعد میریم سراغ بهروز جان. I represent MCSDI in Minneapolis, which is one of the cities of Iran. Iran consists of 18 cities in the United States. We are non-partisan diaspora actively involved in human life freedom. We have one goal, which is echo the voice of Iranian freedom seekers in the United States. Iran's use of the death penalty against political prisoners is a long-standing method of constant. ببخشید که داشت پخش میشد تصویرم بود؟ تصویر نبود، تصویر فقط همون شما تصویر نبود، ببخشید. دوباره I represent MCSDI in Minneapolis, which is one of the cities of Iran. Iran consists of 18 cities in the United States. We are non-partisan diaspora actively involved in هنوزم اینجا هنوز تصویر خودته، تصویر خودت فقط میاد. آره ببخشید، من اینجا رو یک لحظه به من اجازه بدید. I represent MCSDI in اگر بابک جان شما مشکل دارید میخواید با بهروز اسدی عزیز شروع کنیم تا شما این مشکل رو مرتفع کنید. اتفاقا بله بهتره. بهروز جان شما لطفا شروع کنید. من بذارید با بهروز اسدی عزیز رو من معرفی کنم. بله ممنون. بهروز اسدی عزیز یکی از فعالین سرشناس بابک جان شما چیز رو ببند، تصویر شماست. یکی از فعالین سرشناس حقوق بشر، پناهندگی، یعنی همه حقوق بشر دیگه، یک گوش و یک جنبش رو نداره. علیه اعدام، در دفاع از پناهندگان، در دفاع از آسیب دیدگان چشمی، در هر زمینه شما بگید، در مبارزه علیه اعدام. به هر حال احتیاج به معرفی زیادی ندارن، همه میشناسن ایشون رو. توی آلمان خیلی آشنا هستن با فعالیت هایشون، آلمانی ها میشناسن آقای اسدی رو و خیلی خوشحالیم که ایشون رو هم داریم. در ضمن همیشه هم سه شنبه ها بالا خودشون میگن لابد تو خیابون بودن و
از این سه‌شنبه‌های نه به اعدام در ایران شاید یکی از اون کسایی که فعالترین حمایت رو کرده همین آقای بهروز اسدی عزیز ما هستن. شما میکروفون در اختیارتون هست و بفرمایید. با درود به دنبال کنندگان برنامه زنده 24 ساعته در واقع کارزار علیه اعدام و سازمان حقوق بشر و تشکر از شما عزیزان که در سازماندهی و برنامه‌ریزی این اقدام مؤثر به گمان من قدم برداشتید و این 24 ساعت رو به مناسبت روز جهانی علیه اعدام در واقع برگزار میکنید. این به هر حال مهم هستش. تشکر از محبت و لطف تک تک شما و من فکر میکنم که این مسئله رو باید در واقع کسانی که صحبت کردن و تا اونجایی که من تونستم دنبال بکنم در زمینهای مختلفی صحبت کردن و در واقع ارائه بخشی از پیشنهادهایی که داده شدن بسیار خوب و مقبول هست. اما آن چیزی که من میخوام امشب اینجا مطرح بکنم این هستش که اعدام ها و قتل های حکومتی از بعد به پیدایش جمهوری اسلامی انجام می گرفته است، اما ظرفیت بالای پذیرش نه به اعدام یکی از اساسی ترین فعالیت های داخل و خارج شده. نمونه بارزش اعتصاب زندانیان سیاسی در روزهای سه‌شنبه است و الان بیش از 22 زندان پیوستند و در واقع سه‌شنبه‌های اعتراضی که ماها میریم تو خیابون و این همبستگی با اعتصابیون در زندان را اعلام میکنیم، این پشتوانه آن هستش و در واقع آنها بسیار بسیار اون اطلاعاتی که من حداقل به دستم رسیده اینه که بسیار خوشنود و خوشحال هستن که صدای اونها در خارج از کشور در واقع انعکاس پیدا میکنه. این مهمترین عاملی هستش. اما از اونجایی که دوستان در زمینه‌های مختلف صحبت کردن، من یکی از زمینه‌هایی که میتونه در کار عملی و راهبردی به ما کمک بکنه باید که این نوع جلسات واسه یه نتیجه‌ای داشته باشه، نتیجه‌ای که در آینده چی کار باید بکنیم، چگونه میتونیم این فعالیت رو بکنیم. من فعالیت عمده عملی و مؤثر رو در این میبینم که موقعی که ما در خیابون‌ها هستیم و داریم اعتراض میکنیم و در واقع میخوایم با مردم صحبت بکنیم، مسئله اعدام باید جزء لاینفک بقیه خواستا و مبارزات ما باشن. شما حساب بکنید که الان این ظرفیت بالای پذیرش نه تنها در ایرانی هستش بلکه در کشورهایی که ما درش مهمون هستیم هم هستش. موقعی که ما عکس بهترین فرزندان اعدامی ها رو در واقع میاریم تو خیابون و نشون میدیم یا اون تناب دار رو نشون میدیم، دال بر این هستش که مردم رو متوجه به این بکنیم که چرا در ایران اتفاق میفته و این به نظر یکی از حیاتی ترین کارهایی هستش که ما در سطح فعالیتمون باید در دستور کارمون قرار بدیم. موردی که ما کردیم، یعنی ما هم شنبه‌های اعتراضی که الان 2 ساله در هر شرایطی برگزار کردیم و 3 شنبه‌های اعتراضی این کار رو انجام میدیم و نه تنها از طریق نامه‌نگاری اینا بلکه این کار عملی میتونه هم ایرانی‌ها رو تشویق بکنه، هم کسانی که در واقع تو خیابون هستن و در واقع به ماها دارن نگاه میکنن که اینا کی هستن، چی هستن، چی کار میکنن و در واقع مسئله اعدام جزء یا لاینفک خیزش مهسا ژینا امینی هستش و در واقع مستتر شده در واقع مانیفست زندگی آزادی. من فکر میکنم که اگر ما بتوانیم جدا از ایدئولوژی، سیاست و مسلکمون بر این مبنا فشار بین المللی رو بیشتر بکنیم موفق خواهیم بود. همچنان که در این 1 سال گذشته نشون داده شد که اونجایی که شاهدان خودشون هستن، اونجایی که آسیب دیدگان خودشون هستن، اونجایی که داغداران خودشون هستن، دادخوان هستن، تأثیر بلافاصله‌ای داره در محافل بین المللی و سازمان‌های حقوق بشری. اگر زمانی تنها سازمان‌های حقوق بشری دفاع از
در واقع بازماندگان میکردن، امروز این تبدیل به یک خیزش عمومی شده و به نظر من این دستاوردهایی هستش قابل ارزش، اما بایستی ادامه پیدا بکنه. یعنی مؤثر بودن کار ما در ادامه ممتد مبارزه که بخشش میتونه در کف خیابون باشه هستش. کارهای دیگه که انجام میگیره همه میدونن، نامه‌های سرگشاده، اعتراض و غیره، اما آن چیز که به گمان ما میتونه ما رو یک قدم جلوتر ببره و این در واقع خود ایرانیایی که میان تو خیابون به مناسبت‌های مختلف، مسئله طرح نوع اعدام به نظر من حائز اهمیت هستش. مسئله لغو مجازات اعدام بسیار بسیار حائز اهمیت هستش. طبیعی هستش که تا این رژیم تبهکار بر مسند قدرت هست این ادامه خواهد داشت، اما ما میتونیم در واقع کاهشش بدیم در اثر فشار و افکار عمومی و از سازمان‌های المللی، از سیاستمداران خواسته بخواهیم که در واقع قدم‌های عملی بردارن. این چه زمانی امکان پذیر است؟ زمانی که ما خود این آدم‌ها رو داشته باشیم. شما حساب بکنید که رژیمی که اعدام میکنه و جسدها رو تحویل نمیده، رژیمی که بعد از اعدام و خاکسپاری سنگای قبر رو میشکنه، این ترس و وحشت این رژیم هستش. ما بایستی با این ابزار و افکار عمومی اطلاع رسانی بکنیم، از سازمان‌ها و محافل بین‌المللی خواستار عمل بشیم. موقعی که خود مستندسازان هستن، کسانی هستن که در واقع موجودن و ما میتونیم از اینا بخوایم که در واقع دست در دست همدیگر بریم دنبال یک مبارزه عملی، باید که دادخواهی بار ایدئولوژیک نداره، دادخواهی متعلق به تمام آحاد جامعه ایرانی هستش. بنابراین این وجه مشترک هایی که ما داریم باید اینو تقویت کرد و در واقع وقتی که میگیم زندانی سیاسی آزاد باید گردد، برای ما فرق نمیکنه که زندانی سیاسی چه گروهی، چه دسته‌ای، چه عقیده و چه آرمانی داره، بلکه زندانی سیاسی هستش. درست وقتی هم که میگیم نه به اعدام، باعث اینه تبدیل به یک مانیفستش کرد که این مانیفست در تمام سطوح مطرح بشه. آن چیز که من تا به حال به ذهنم خطور کرده و در واقع در کار روزمره انجام میدیم، در واقع این هستش که جمهوری اسلامی نه تنها اعتنا نمیکنه، بلکه سعی میکنه که از زیر مسائل در بره. باید خفتش انداخت مثل کمیته حقیقتی ها، باید خفتش انداخت مثل سازمان های بین المللی که در واقع اعتراض میکنن و میگن که آقا طبق این مدارک و اسناد جمهوری اسلامی نقض صریح حقوق بشر کرده. ما اگر موفق بشیم که این کار رو ممتد ادامه بدیم و در واقع از سازمان ها، نیروها و در واقع احزاب سیاسی و حتی دولت مردان در واقع اینجا بخوایم که در این مورد اقدام‌های عملی بکنن، میتونیم در واقع جلوی اعدام‌ها رو تا اونجایی که در توانمون هست بگیریم. این کارزار نه به اعدام عملاً توانسته است به صورت عملی این صدا رو در ایران و در زندان‌های ایران انعکاس بده. همینطور در خارج از کشور همه ماها به نوبه خودمون، چه شخصی چه گروهی و دسته‌ای، مثل انجمنی که ما داریم، انجمن زن زندگی آزادی، قادر هستیم که به نوبه خودمون در اون منطقه، در اون حوزه، در اونجایی که کار میکنیم این مورد رو تبدیل به کار روزمره‌مون بکنیم. اگر موفق بشیم میتونیم اون موقع در نجات جان زندانیان سیاسی عقیدتی که در معرض خطر اعدام هستند قدم‌های مثبت و بیشتری رو برداریم. نمونه آخرش مهرابی هستش، محمود مهرابی. به هر حال تمام این ارتباطات، تمام نامه‌نگاری ها، تمام اعتراضاتی که کف خیابون انجام گرفت تونست تا حدی نتیجه بده، اما ما بایستی آن چیز که برای ما مهم هستش، منی که به حساب هر سه شنبه در کنار دوستان و رفقام هستم و ما هیچ کدوم به تنهایی قادر نیستیم، بلکه هر کاری هم میکنیم، چه شنبه‌های اعتراضی که ما انجام میدیم و چه سه شنبه ها در واقع کاریست دست جمعی با حسن نیت و در واقع همدلی، همراهی با مانیفست زن زندگی آزادی، به امیدی که بتونیم در کار عملی بیشتر و بیشتر موثرتر فعالیت بکنیم.
بله بله، همینطور که شما میگید با کار عملی و همبستگی و اتحاد به خلاصه عوض کنیم همه چیز و این و مجازات اعدام رو هم برچینیم از ایران. و الان همین کاری که زندانیا دارن میکنن در 22 زندان در سه‌شنبه های نبع اعدام و همبستگی جهانی که با همین مبارزین قهرمان ما صورت گرفته در موارد مختلف و از جمله همین لایو 24 ساعته‌ای که سازمان حقوق بشر و کارزار جهانی نبع اعدام و خیلی سازمان‌ها و نهادهای دیگه دارن برگزار میکنن، خودش جلوه از این هست. با عزتون بریم سراغ 2 ویدئو داریم برامون فرستادن دوستان عزیز. بابک یزدی عزیز اینا رو پخش میکنه واسمون و برنامه رو اینطور ادامه میدیم. I represent MCSTI in Minneapolis, which is one of the cities of Iran. Iran consists of 18 cities in United States. We are non-partisan diaspora actively involved in women life freedom. We have one goal, which is echo the voice of Iranian freedom seeker in United States. Iran's use of the death penalty against political prisoners is a long-standing method of consolidating power and eliminating political opposition. Many of those executed are accused of involvement in anti-government activities, including organized protests, expressing dissent of social media, or being part of groups the government deems subversive. These individuals are often accused of offenses that carry the death penalty under Iran's Islamic penal code, such as muharebe, waging war against God, or fasad fil ard, corruption on earth, which are broad terms used to suppress political dissent. Ethnic and religious minorities such as Kurds, Baluch, and Sunni Muslims are disproportionately targeted by Iran's judiciary. Many of these groups seek greater cultural rights and autonomy, and Iranian authorities often accuse them of separatism or terrorism, leading to harsh sentences, including execution. These charges are frequently based on minimal or fabricated evidence, and trials are conducted by the revolutionary courts notorious for their lack of transparency and due process. The execution of political prisoners in Iran is often accompanied by reports of torture and forced confessions, which are broadcast on state television and as propaganda tools to justify the death sentences. Many detainees are held in solitary confinement for extended periods, denied access to lawyers, and subjected to severe physical and psychological abuse to extract confessions. This has led international human rights organizations, including Amnesty International and Human Rights Watch, to consistently condemn Iran for its treatment of political prisoners and for its widespread use of death penalty. Recent years have been a rise in death sentences following anti-government protests, such as the nationwide demonstration in 2019 and the protests triggered by the death of Mahsa Amini in 2022. Authorities have responded with mass arrests and swift, often secretive trials, resulting in death sentences intended to create a climate of fear and deter future protests. Families of executed prisoners face intimidation, preventing them from publicly mourning or seeking justice, while international appeals for clemency are frequently ignored. Despite mounting global pressure, Iran's government continues to use executions as a means of political control, demonstrating a stark disregard for human rights standards. This demonstration is one of the examples which was held in Minneapolis capital following death of Mahsa Amini.
for dancing in the alleys and the streets, for the thrill and the fear of getting caught kissing, for my sister, my brother, and unity, for all the times we tried to change their minds and stale beliefs, for the loss of pride, for poverty, for the dream of just a normal life for you and me, for all the children who are starving for a loaf of bread, for the greed of politics and all the lies they spread, for all the mass polluted air we breathe, for all the litter in the streets and all the dying trees, for all the animals who suffer from elimination, for all the cats and dogs who love us without no conditions, for all the tears that seem to never end, for all the images that keep on turning in our heads, for a simple smile to last a little while, for the future generations fighting for their time, for empty promises of heaven in the afterlife, for all the imprisonment of beautiful minds, for all the babies who were born and for the ones who died, for all the times you told the truth and all the times you lied, for all the speeches that we heard about a million times, for all the sharks and shelters that we sold to make it done for just... ببخشید فکر میکنم که وقت ما تمام هست، با اینکه یه ویدیو دیگه به یه سخنران اونم نیومدم، ولی دیگه الان باید تحویل جناب امیری مقدم بدیم که خسته و کوفته. بله بابا جان ویدیوتون رو باز کنید شما.